عنوان با شبها با صدای تو اینجا هستی با آوای بوف، کتاب ها را به صوت در میآوری، ما همراه شبها در همه رویاها، در حس خیالی دنیا را پیشتر میبری. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقمند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید و انتشار هزاران کتاب صوتی را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت داوطلبانه و رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. 23 اردیبهشت 1402 avayaboof.com. فصل اول، گوزنها. ببین اصغر آقا، اگه رضایت دادی، اما اگه ندادی باز همدیگر رو میبینیم. بالاخره یه جوری میشه دیگه. اون وقت من میدونم و تو و یه زامندار اینقدی. جریان دختر قارمانزنه رو هم رو میکنم. حالا خود دانی. کات عالی بود. سروان شاهسوند از بیرون کلانتری به عوامل فیلمبرداری نگاه میکرد و سر تکان میداد و افسوس میخورد که چرا اجازه دادن چنین فیلمی ساخته شود. کارگردان با دقت به صحنه خیره شده و تلاشش را میکرد تا این سکانس بهتر از قبلی ها شود. سروان فکر کرد این لحظه حساسی است. شاهسوند فیلمنامه را خوانده بود و میدانست که این بخش از فیلم القا کننده بسیاری از موضوعات مد نظر کارگردان است و نباید این سکانس ضعیف به نظر برسد. کبوتران در قفس در دست نیروی سرکوب یعنی شهربانی اسیر شدند و حالا آزاد می شوند تا به پرواز درآیند. در همان سکانس صاحب خانه‌ای وجود دارد که به مستاجران بدبخت از همه جا رانده شدهش رحم نمی کند که هیچ، به دختر بدبخت‌ترین مستاجر خود هم تجاوز می کند. در صحنه‌ای که سید صاحب خانه را می زند و ناگهان کودکی وارد حیاط شده و می گوید گوشت نظری و همه مردم گرسنه ظالم را رها کرده برای گوشت نظری می‌دوند، سروان عصبانی شد. دیگر تحمل نداشت. جلو رفت و دستیار کارگردان را صدا زد و گفت چند لحظه به من وقت می‌دهید؟ مرد جوان با عجله خودش را به سروان رساند و چاپلوسانه گفت بله در خدمتم، بفرمایید. فیلم شما ضد شاه و ضد امنیت ملی و ضد مردم است. گمان نکنید کسی نفهمیده. بگذارید بگویم که خیانت شما و تعدادی از همفکران شما و عوامل ارتجاع به کشور باعث بدبختی این مردم خواهد شد. مردم تحت تأثیر حرفهای شعارگونه و بی پشتوانه بعضی از روشنفکر مآبها ملتهب شدند و گمان می‌کنند قبله آمال در انقلاب است. بدانید که شاه اشتباهات زیادی دارد ولی دلسوز و ایران دوست است.
لطفاً دست از لجبازی بردارید و نگذارید کشور در لجنزار جنگ، فقر، دروغ و خشکسالی فرو برود. این فیلم در تاریخ ثبت خواهد شد. ایرانیان آینده از حیث زیبایی شناسی از فیلم لذت خواهند برد، اما نتیجه کار شما آنارشی و حاکمیت متعصبان فرهنگ ستیز خواهد بود. دستیار کارگردان که حرفهای سربان را نمیشنید و حواسش نبود و نگاه به آسمانی داشت که کبوتران به ظاهر در قفس حالا با شیطنت پسر بچه‌ای آزاد شده بودند، اصلا نفهمید سروان شاه سون چه میگوید. کبوتران پریدند و از قفس مرد کف درباز آزاد شدند و هنرپیشه میگفت همشون جلدن. دستیار کارگردان سری به علامت تایید تکان داد و با حالتی از احترام ساختگی گفت بله بله شما درست میگویید و به صحنه برگشت تا ببیند آیا کارگردان راضی است یا نه. مرد جوان لاغرندامی که دستانش را از بغل باز کرده بود و کچ کچ راه میرفت و با لحن لاتی حرف میزد جلو آمد و به سروان شاپور شاه سون گفت آقا امری باشه. سروان نگاهی به چشمان مرد پر ادا انداخت و گفت اسمت چیه؟ کوچیک شما؟ کرم، معروف به کرم گندگوز هستم. سپس قهقهی زد و شاه سون به آرامی گفت کرم گندگوز، اگه شعور و سواد تو بالا نبری و با همین فرمون بری جلو، پسرت رو هم باید گندگوز صدا کنن و مثل تو سیاهی لشگر فیلم بشه. تلاش کن بهتر بشی، چرا که رنج تو گنج فرزندت است. تلاش کن نسل بعد از تو فهمیده تر بشه، وگرنه در کشتی در حال غرق شدن همه با هم غرق می شوند. سروان زیر لب به آرامی ادامه داد شماها دشمن شاه هستید، عوام فریب خورده. کرم گندگوز نفهمی سروان چی میگه و اون هم دوید تا در سر صحنه حاضر بشه. سروان دوباره سری تکان داد و به هنرپیشه‌ای که نقش معتاد رو بازی میکرد نگاهی انداخت و با خود گفت چرا بهروز وثوق نماد انقلاب مشتی هرج و مرج طلب شده و حیف این هنر که کجا خرج میشه. این هنر حکم مرگ ایران رو صادر میکنه. متاسف و خسته سری تکان داد و بیرون کلانتری پشت میزش نشست تا به کارش بپردازد و به معاون کلانتری گفت سلسله مراتب دستور داده این فیلم اینجا ساخته بشه، باید اطاعت کنیم. شما زحمت بکش صحنه مربوط به مأمور کلانتری رو طبق خواسته کارگردان بازی کن تا من به کار مردم رسیدگی کنم. معاون پا چسباند و احترام گذاشت و راه افتاد تا وارد حیات کلانتری بشود. شاپور ادامه داد راستی، و معاون به عقب برگشت و نگاه کرد. میخواستم بگم مرد معتاد خسته و بی کسی که مبصر کلاس بوده میخواد انقلاب کنه تا مواد فروش و صاحب خونه ظالم و دزد ناموسی که هنرپیشه تئاتر است رو سر جاشون بنشونه. معلوم نیست از این بی‌نظمی و هرج و مرج چه خونریزی به پا خواهد شد. معاون سری تکان داد و گفت قربان، سلسله مراتب خواسته فیلم ساخته شه، ما هم مجبور به اطاعت هستیم. بیرون کلانتری و خارج از محل لوکیشن تعدادی شاکی و دستگیر شده منتظر بودند فیلم برداری تمام شده تا به کارشان رسیدگی شود. همه از قلعه یا همان جمشید می آمدند. دعوا شده بود و چند نفر از حاضرین مقابل کلانتری خونریزی داشتند. پاسبان‌ها هم منتظر دستور بودند که مصدومان دعوا را با خود به بیمارستان ببرند. شاه سون برادرزن خود و اون دیگری که در خانه پدرزنش بزرگ شده بود را خونین بین حاضرین دید. از انتهای کوچه مرد جوان لاغرندام خوشقیافه‌ای دوان دوان به درب پاسگاه نزدیک شد و به سروان شاه سون گفت قاتل فیروز چشمابی من هستم، اسم من کامله، برادرم داداش مهاجر بیگناهه.
سروان با تعجب نگاهی به مرد چشم و ابرو مشکی انداخت و گفت فیروز چشمابی اینجاست، نمرده. برادرت هم اینجاست، چرا الکی حرف میزنی؟ هنوز کلام کامل تمام نشده بود که مردی با هیکل ورزشکاری و موهای صاف به مأمورین نزدیک شد و گفت قاتل فیروز چشمابی من هستم. اسم من رشیده و داداش مهاجر بیگناهه. سروان از کوره در رفت و گفت همه شما رو باید بازداشت کنم. رئیس کلانتری با خود فکر کرد کاش زودتر و بیشتر سوادآموزی انجام بشود و جماعت بی سواد خودشون و دیگرون رو گرفتار نکنند. نهیب زد فیروز بیا ببینم چه غلطی کردی. مردی لاغرندام و قد بلند که تمام سر و صورت و بازوها و سینه‌اش غرق خون بود نزدیک شد و سروان نگاهی به زخمهای او انداخت و به مأمور همراه فیروز دستور داد داداش مهاجر و فیروز چشمابی را به بیمارستان سینا ببرید و هر دو را دستبند بزنید. داداش هم زخمی شده بود. بعد از آن اختر چارلی و احمد جزامی و دختر زیبای خانه اختر و پسر چلاق را صدا زد و پرسید که چه اتفاقی افتاده. اختر چارلی جلو آمد و گفت جناب عرض کنم داداش مهاجر عاشق فرح ترکه بود. فرح پیش همسایه ما کار میکرد. داداش با خبر شد که فرح از تبریز فرار کرده و اومده تهران کارگر قلعه شده. از طرفی فیروز باجخور فرح شد. داداش میخواست آب توبه سر فرح بریزه، فیروز نذاشت و با داداش دعوا کردن و از پشت بوم افتادن توی حیاط ما و این دختر ترسید و غش کرد. برادر فیروز خیلی وقت میخواد باجخور این دختر بشه. این دختر مظلومه، تا حالا نذاشتم کسی باهاش بخوابه. اصلا این کاره نیست، خیلی پاکه. میگه که دختره. به اینجا که رسید حرف خودش رو خورد و ادامه نداد. سروان سری تکان داد و گفت خب ادامه بده، این چه ربطی به حسین داره؟ عرض کنم حسین میخواست زوری ترتیب این دختر بدبخت رو بده که این مرد جزامی میبینه و راستش احمد جزامی و این دختر عاشق هم شدن. قصه عشق این دو نفر توی کل قلعه پیچیده. حسین قوچ به احمد جزامی حسودی میکنه. اون روز هم احمد نذاش حسین کاری کنه، برای همین قوچ پرید و چاقو کشید و احمدو زد. احمدم با دست خالی دندونای حسین قوچو ریخت تو دهنش. سروان دید مرد جزامی از بازو و سینش زخمی شده و خونریزی دارد. لحظه‌ای نسبتاً طولانی شاپور و احمد به هم چشم دوختند و شاهسوان صدای قلب خودش را میشنید. حسی عجیب و غمی سنگین در تمام وجودش پیچید. یاد دیالوگ فیلم گوزنها افتاد. آنجا که پرویز فنیزاده با بازی درخشانش به فریبرز غریبیان میگوید تو رو نمیشناسم اما چیزی تو وجودت هست که به اون اعتماد دارم. همین احساس و اندیشه در شاپور هم وجود داشت اما نتوانست احساسش رو به زبون بیاره. عشق زیباترین و پاکترین دختر قلعه هم به احمد از همین جنس بود. اعتمادی بیدلیل اما مطمئن. دختر در خود فرو رفته و به هیچ کس نگاه نمی کرد و حرف نمی زد. مأمور پرسید شکایت داری؟ دختر جواب نداد. شاهسوان رو به اختر کرد و گفت این دختر چرا جواب نمیده؟ جناب این دختر خانم اتفاقا خیلی هم نجیبه اما کم حرف و غمگین. فقط با احمد اون هم چند کلمه حرف میزنه. راستش این دختر خانواده‌دار و دختر یکی از بگذارین. شاهسوان از اختر روی برگرداند و با احترام رو به مرد جزامی کرد و گفت چرا دعوا کردی؟ مرد جزامی گفت جناب من چاقو خوردم به خاطر مظلومیت این دختر نجیب چون نمیخواست تن به کثافتکاری بده. شاهسوان سری تکان داد و سیلی محکمی به حسین قوچ زد و گفت رضایت بگیر وگرنه میفرستمت بری بازداشتگاه. حسین قوچ با کینه نگاهی انداخت و خواست حرفی بزند که خون از دهانش روی زمین ریخت.
فیروز دستبند به دست داشت و سیلی دامادشان را به گونه حسین قوچ دید و کمی ناراحت شد. در خانه شاپور شاهسوند به زنش تعریف کرد که حسین قوچ را زده و می‌خواسته به بازداشتگاه بفرستد. زیبا زنش ویولون را زمین گذاشت و صدای آسمانی سازش قطع شد و با تأسف سری تکان داد و گفت: به پدر گفتم این زن و فرزندش باعث بی‌آبرویی میشن. بابا فکر میکرد همین که زنی بیپناه رو زیر سایه خودش بگیره زن بیپناه مادری میکنه، اما اشتباه کرد. مادر چقدر گفت حاجی تو برای خودت کسی هستی، این زن بی‌آبروئه، بچه‌ش هم بی‌بوته است، اما پدر زیر بار نرفت. فکر کن مادر حسین قوچ الان کارگر قلعه شده و بیرون نمیاد، زنی که خجالت نمیکشه با پسرهای همسن بچه خودش. و سکوت کرد و سرش رو پایین انداخت. ولش کن. قصه عشق دختری پاک دامن در کثیف‌ترین جای شهر به مردی جزامی که پاک باز و شجاع است رو شنیدی؟ نه، مسلماً که نشنیدی. جوانی با نگاهی به عمق دریا، دلی پاک و سری نترس که پای عشقش می ایستد و با دست خالی جلوی چاقو کشی حسین را می گیرد. مردی عجیب و شجاع، نگاه که می کند آدم هم وحشت و هم امنیت رو با هم احساس می کنه. عین فیلم پارسیا تبلیغ می کنی. یاد فیلم گنج قارون افتادم. جوونی درستکار که پدرش رهاش کرده، اکنون زمان انتقامشه، اما اون. زن و شوهر خندیدن. شاپور رادیو را روی موج BBC تنظیم کرد تا اخبار را گوش بدهد. اینجا رادیو BBC، رسانه مستقل صدای مردم. شنوندگان عزیز، توجه فرمایید. شاه برای خرید هواپیماهای جدید جنگی با دولت آمریکا قرارداد جدیدی منعقد نمود و این در حالی است که منتقدان داخلی شاه معتقدند توسعه کشور همه جانبه نیست و خرید تجهیزات نظامی توسط شاه موجب تقویت حکومت خود او خواهد شد، موجب توسعه نیست. زیبا جان، میبینی BBC چطور واقعیت رو وارونه جلوه میده؟ اسلامگراهای تندرو مقلد خمینی و چپهای کمونیست و روشنفکران ساده‌لوح این کشور رو به فلاکت میکشونن. همین رادیوهای خارجی هم طرفدار اغتشاشگران شدند، چون شاه گفته من به چشم آبیهای موزرد باج نمیدم. شب هنگام زیبا لباس خواب پوشید، در آغوش شوهرش غلتید و دست نوازش به صورت مرد کشید و گفت: شنیدم رخت خواب زن و شوهر جای حرفهای جدی اونهاست. حالا شیطون بلا دغدغه کشور رو ول کن و بچسب به من تا بچه دار بشیم. گرم در هم فرو رفتند. صبح زود شاپور خانه را به سمت محل کار در کلانتری جمشید ترک کرد. قرار بود همان روز فیلمبرداری تمام شود و کلانتری برای امور جاری در اختیار شهربانی قرار بگیرد. شاهسوند پشت میزش نشست. حدود ظهر بود که گروه فیلمبرداری آخرین بخش از تجهیزاتشان را هم بردند. کارهای روزمره کلانتری مطابق روال شروع شد. اختر چارلی با 2 نفر دیگر به کلانتری آمدند و از مأمورین خواهش کردند که شاپور شاهسوند رئیس کلانتری را ببینند. هماهنگی شد و شاپور پشت میزش مقابل 3 نفر از ساکنین و شاغلین جمشید نشست و منتظر شد تا ببیند چه حرف مهمی دارند. جناب سروان، دختری که چند روز پیش حسین قوچ بهش حمله کرد و احمد جزامی بالاهاش در اومد، دختر سرهنگ ابراهیم محمدی از ارتش شاهنشاهی هستند. دختر از دست شوهر عمه کچلش فرار کرده اومده قلعه. دختر نجیب و خوبیه. نباید اینجا باشه، اما خودتون میدونید که جای دیگه ای نمیتونسته فرار کنه. حالا حسین قوچ دنبال این بیچاره است. الان 3 هفته از آسیه فرار کرده، با داداشش اومده تهران. خونهشون نزدیک اردبیل بوده. همسایه فراریشون داده. احمد جزامی هم مواظب آسیه است. بالاخره اون تفلک هم ناقص و خوب چشمش خوب نمیبینه.
و خوب کار نمیکنه. احمد خیلی مرده، وایساده تا آسیه پاک بمونه. چرا الان اینو میگی؟ دختر سرهنگ ارتش توی قلعه، پدرش کجاست؟ به شما چیزی گفته؟ گفته پدرش رو فرستادن آمریکا درس بخونه. انگار سرهنگ محمدی جای یک گنج رو بلد بوده و به شاهنشاه میگه که جای گنج بزرگی رو بلدم و ارتش هم برای این که سرهنگ محمدی بتونه گنج رو از خاک بکشه بیرون میفرستن آمریکا تا دوره ببینه. بعد از رفتن پدرش مادر آسیا میمیره. بیشتر از این نمیدونم. خیلی خب، بریم خونه شما. سروان شاهسوند دستور داد ماشین کلانتری آماده شد و به اتفاق اختر به سمت خانه او حرکت کردند. مقابل خانه چندین مرد صف بسته بودند تا داخل شده و از خدمات جنسی زنان ساکن آنجا بهره ببرند. احمد جذامی چرخی پر از میوه و سبزی رو کنار کوچه نگه داشته و منتظر مشتری بود و حسین قوچ هم دم در خانه مقابل نشسته و به احمد دندون قروچه میرفت و جرأت درگیر شدن با مرد جذامی رم نداشت. دفعه قبل کتک مفصلی خورده بود. اختر با دیدن هر دو جوان مقابل خانه‌اش رو به شاهسوند نمود و گفت ببینید جناب چطور مثل 2 تا گرگ منتظر دریدن هم هستن؟ احمد به بهونه میوه فروشی صبح تا شب اینجا مواظب آسیه است و حسینم منتظر غفلت احمد تا بیاد خونه من و آسیه رو با خودش ببره. داداش آسیه کوچیک و پاهاشم چلاقه، نمیتونه کاری بکنه. ضمناً خیلی بدذات و با همون چلاقی و بچگیش هر کاری ازش برمیاد. حسین با دیدن شاهسوند به داخل خانه روبرو رفت و از پشت بام فرار کرد و احمد هم خیالش راحت شد و نگاه گرم و پرمحبتی بین او و شاهسوند رد و بدل شد. انگار سالها بود همدیگر را میشناختند. هر دو با دیدن هم حسی مملو از امنیت و آرامشی در وجودشان ریشه می‌دواند. شاهسوند دید آسیه از لای در خانه به احمد اشاره می‌کند. اختر با دیدن اشارات عاشق و معشوق خنده‌ای دلنشین کرد و به شاهسوند گفت دلخوشی این دو دلداده سینما رفتن و فیلم دیدنه. میرن سینما توسکا یا شیرین سر پل جوادیه فیلم میبینن. اونجا یه زن ترک هست، زن همین کامل که دیدی اومده بود و میگفت قاتل فیروز چشمابیه و شما دعواش کردی و رفت. زن همون کامل که میدون کار میکنه، به احمد بار میده، احمدم میفروشه. زن کامل ترک، فارسی بلد نیست، اما دوست داره بره سینما. با آسیه دوست شدن. خیلی هم خوشگله. آسیه باهاش ترکی حرف میزنه. الانم دختر نجیب ما میخواد با احمد برن فیلم ببینن. شاهسوند با اختر هم قدم شد. داخل خانه رفت و قبل از اینکه آسیه فرصت پیدا کنه جایی بره، اونو خطاب داد و گفت برو توی یه اتاق خلوت، چند تا سوال دارم، اختر تو هم بیا. آسیه مطیع و خجل سر به زیر انداخت و منتظر ماند. اخترچاله که مسئولیت خانه را به عهده داشت دستور داد اتاق خودش را خلوت کنند تا آسیه بازجویی شود. چند مردی که ژتون خریده و منتظر بودند به اتاق زن دلخواهشان بروند، با دیدن مأمور شهربانی دست و پای خودشان را جمع کردند. کاری به کار مراجعین به خانه‌های جمشید را نداشت. اخترچارلی زنی با دندانهای سیاه و صورتی بیرنگ و رخ زنان زیادی را دیده، مردان متعددی را تجربه کرده و بیشتر مشتریان خود را می شناخت. از همان لحظه اول که آسیا و برادرش به خانه او آمدند فهمید که دخترک به آنجا پناه آورده و مظلوم است و برای سکس و رابطه جنسی با مردان ساخته نشده و اصلا درکی از فاحشگی ندارد. از او مراقبت میکرد تا حسین قوچ سر و کلش پیدا شد و چشمش به آسیه افتاد. دیو حمله کرد و احمد هم فرشته نجات از راه رسید. پاکی نجات پیدا کرد. شاپور دخترک را به اتاق اخترچالی برد و زیر نگاه برادرش او را خطاب قرار داد و گفت مشخصات دقیق خودت را بنویس.
در فاصله‌ای که آسیه در حال نوشتن روی برگه بود، شاپور پسر کوچک را صدا زد و نزد خود خواند. پسرک لنگان اما سریع نزد سروان آمد و به شاپور چشم دوخت. سروان دور از چشم خواهر از برادر سوال کرد: از کجا اومدید؟ اسم پدرت چیه؟ شغل باباتو بگو. چند سالته؟ چرا اینجاییم؟ خونه ما در اردبیله. پدرم در ارتش خدمت میکنه. چند ماه پیش برای آموزش به آمریکا رفت. بعد از رفتن پدرم من افتادم توی چاه، پام شکست و شل شدم. بعد مادرم مریض شد و مرد و عمه و شوهر عمه آمدن خانه ما تا از ما مراقبت کنند. 2 ماه بعد عمه‌ام سکته کرد. لهجه ترکی و نوتوانی در درست فارسی حرف زدن اجازه نداد تا موسی برادر آسیه بیشتر حرف بزند. شاپور شاهسوند به اخترچالی گفت به یکی بگو بیاید با این ترکی حرف بزند تا اطلاع بیشتری بگیرم. پیرمرد معتاد ژتون فروش جلو آمد و گفت جناب من ترکم، شما بپرس من جوابش رو میگیرم. شاپور گفت فارسی میفهمه، فقط گاهی نتونست فارسی بگه. ترکی میخوام که بگه، معنی کلمه های ترکی رو بگه. موسی ادامه داد پدرم نقشه گنجش رو داد آسیه، اون میدونه کجاست. عمه و شوهر عمم ما رو اذیت میکردن، فرار کردیم. بابام نمیدونه ما کجا هستیم. مادرم مریض شد، همسایه ها به ما غذا میدادن. قربان خلخالی خیلی خواهرم و من رو اذیت کرد. بچه ها به من گفتند بی غیرت. خواهرم قربان رو هل داد تا بهش دست نزنه. عمم زمینگیر شد و قربان عمه رو دکتر نبرد و همسایه دلشون سوخت، بردن پزشک روستا. ما خیلی ترسیدیم. قربان همش من رو میزد. حرفهای پراکنده موسی که تون میگفت شاپور شاهسوند رو به خود مشغول نمود. سرهنگی که به آمریکا فرستاده میشه و نقشه گنجی رو داره و نزد دختر رفت و مشخصات مختصری که نوشته شده بود رو از او گرفت و گفت خب درست حسابی تعریف کن ببینم کی هستی. پدر من سرهنگ ابراهیم محمدی در ارتش خدمت میکنه و خونه ما در اردبیله. قبلا جاهای زیادی زندگی کردیم، اما چون پدرم خدمتش تمام شده و میخواست بازنشسته شود، او را به اردبیل که زادگاهش بود فرستادم. پدرم در نیروی زمینی خدمت کرده و همه جای ایران رو دیده و نقشه کشور رو کشید و یک روز نامه‌ای به فرماندهش نوشت و گفت می‌داند ایران دارای گنجی بزرگ است و توضیح داد که گنج کجاست و بعد نامه را فرمانده ارتش به دربار شاه فرستاد و بعد هم دستور رسید پدرم برای اینکه بتواند راه گنج را پیدا کند به آمریکا برود و آموزش ببیند. اول میخواست ما را هم با خودش ببرد، اما مادرم حاضر نشد که برویم. پس بابا سرهنگم ما را گذاشت و به آمریکا رفت. چند وقت بعد از رفتن بابام موسی افتاد داخل چاه و پایش شکست و مدتی زمینگیر شد. مادرم دلدرد گرفت و از دنیا رفت. گفتند اگر شکمش را عمل می‌کردند زنده می‌ماند، اما کسی نبود مادر را به بیمارستان ببرد. عمه من آمد تا مراقب ما باشد تا بتوانیم به مدرسه برویم و درس بخوانیم، اما عمه همزن بداخلاق و چاقی بود. با شوهرش بداخلاقی میکرد و مدام دعوا میکردند. عمه من قربان شوهرش را نمیخواسته، زوری شوهرش دادند به قربان خلخالی. بعد یک مدت شوهرش از همه متنفر شد و میخواست از ما انتقام بگیرد. چند بار میخواست به من تجاوز کند که زورش نرسید. به عمه گفتم. عفت عمه عصبانی شد و دعوا کردند و قربان را بیرون کرد. فردا صبح که از خواب بیدار شد دیگه نمیتونست حرف بزنه. دهنش شکست شده و بدنش لمس شده بود. فردا صبح قربان به خانه ما برگشت و دید زنش فلج شده. دلش سوخت و زنش رو به درمونگاه برد. دکتر گفت عمه سکته کرده و تا آخر عمر هم نمیتواند دیگر حرف بزند و تکان بخورد. بعد از آن قربان مثل گرگ افتاد به جان من و برادرم. قربان تریاک میکشید و زمینهای پدرم رو اجاره میداد و پولش رو برای خودش برمیداشت.
بعد از سکته عمم چند بار به من حمله کرد تا تجاوز کند که اجازه ندادم و کتکش زدم. قربان برای اینکه مرا ناراحت کند مدام موسی را میزد. موسی زورش به قربان نمی رسید. بعد از اینکه عفت نتوانست کارهای روزمره‌اش رو انجام دهد، همسایه ها غذا میپختند و برای ما می آوردند و عفت هم بیشتر مواقع گریه میکرد و بیتابی میکرد. قربان بیشتر روز رو در قهوه‌خانه کویو میگذراند و همونجا هم غذا میخورد. اجاره زمین‌های پدرم رو میگرفت و خرج خودش میکرد تا اینکه ژاندارمری با گزارش اهالی و پزشک کویو قربان خلخالی رو به پاسگاه بردن و فرمانده ژاندارمری قربان رو خطاب داد و گفت حواست باشد مواظب زنت و 2 کودک سرهنگ محمدی باش وگرنه میفرستم بری دادسرا به جرم آزار و اذیت زن و بچه‌های بیگناه. ضمناً سرگرد اسماعیل محمدی همکار ما و برادر سرهنگ ابراهیم محمدی در چابهار پیگیر وضعیت خانوادش است. او برگردد و ببیند که خواهر و بچه‌های برادرش را اذیت کردی، با تو برخورد بدی خواهد کرد. قربان سرش را پایین انداخت و حرفی نزد. برادرم از قربان وحشت داشت و با قربان حرف میزد و او را عمو ارباب صدا میزد. قربان از ترس و چاپلوسی موسی لذت میبرد و برای همین به موسی یاد میداد به هیچ کس رحم نکند. میگفت هر وقت تونستی مال کسی رو برداری حتما بردار و دلسوزی نکن. داداشمو بد تربیت میکرد. یک روز همسایه ها از ظلم و برخورد قربان با ما ناراحت شدند. یکیشون کتک مفصلی به قربان زد و دست ما رو گرفت و همراه 2 پسر خودش به نام نعمت و محبوب به ترمینال رفتیم و به تهران اومدیم تا بریم ارتش و از مسئولین بخواهیم ما رو بفرستند پیش پدرمون یا فکری برای ما کنند. راننده‌ای در ترمینال ما را آورد اینجا و تحویل خاله اختر داد و خاله قرار شد ما رو ببره پیش یکی تا مشکل ما رو حل بشه. احمد رو از کجا میشناسی؟ چه رابطه‌ای باهاش داری؟ همیشه مواظب تو هست؟ آسیه سرش رو به زیر انداخت و برق عشق در چشمانش نمایان شد و گفت اون جوان خیلی خوبیه، پاک و مهربونه. چند بار با هم رفتیم سینما. آخرین بار از من خواستگاری کرد و گفت خودش میره پادگان ارتش و راجع به بابام تحقیق میکنه. گفت بابام رو پیدا میکنه، اگه بابام سرهنگ راضی بود ازدواج میکنی. خیلی خوب، لازم نیست کسی کاری کنه، خودم میدونم چه کنم. دیگه از خانه خارج نشو، راجع به گنج و پدرت هم به کسی چیزی نگو. سینما هم نرو. با احمد حرف بزن، مشکلی نداره، اون مرد خوبیه. شاپور شاهسوان از اتاق بیرون آمد، رو به اختر چارلی کرد و گفت حواست باشه چند روز دیگه این برادر و خواهر امانت و مهمون پیش تو باشن تا خبر بدن و بیان و تکلیفشون روشن بشه. کسی هم کاری به کار اینها نداشته باشه. متوجه شدی؟ بله رئیس، مراقبشون هستم، نگران نباشید. موسی شاهد رابطه مردان مشتری با زنان روسبی بود، اما آسیه هیچ وقت کنجکاوی نکرد. چشم بر آنچه بود می‌بست. اختر آسیه را دوست داشت، اما به موسی بدبین بود و چپ چپ نگاهش میکرد. یک بار که موسی 5 ریال از پول نان را برای خود برداشت و اختر فهمید و گفت پسر تو بیرحم و خطرناکی، اگر تیغت ببره تا ته میبری و قطع میکنی و اگه زورت نرسه نوکری میکنی. خدا به دادت برسه. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com معذرت مرا بپذیرید، کمکاری کردیم. رئیس کلانتری گزارش مفصلی نوشت و به قید فوریت به سر کلانتری فرستاد
و گزارش سریعاً به سلسله مراتب ارسال شد و ارتش آخرین مقصد نامه بود. دوره آموزشی سرهنگ محمدی به اتمام رسید. سرهنگ قبل از اعزام به آمریکا زبان انگلیسی را یاد گرفته بود و دوره‌های مختلف آموزشی را به خوبی سپری کرد و زمینشناسی، حفظ منابع آب و اقلیم شناسی، راهسازی نظامی را یاد گرفت و با مقدار زیادی کتاب به ایران بازگشت. دلتنگ زن و بچه‌هایش بود. می‌خواست زودتر به خانه برسد. در طی 6 ماه دوری هیچ خبری از آنها نداشت. در گزارشی که در پایان دوره نوشت به کوتاه بودن دوره اشاره کرد و بیان داشت البته هر کدام از کتاب‌ها و علومی که خواندم نیاز به سالها مطالعه و ممارست دارد، ولیکن برای تحقیق و استخراج گنج ایرانی همین مقدمات فعلا کافی به مقصود است. هرچند در تمام طول خدمت سعی وافر نمودم از این اطلاعات بهره برده و خوشه‌چین علم باشم و همین یافته‌های مختصر امدادرسان این نظامی فدای کشور بود تا در یادگیری مطالب جدید، آن هم به زبان فرنگی، شرمنده نباشم. ابراهیم محمدی همین که از هواپیما پیاده شد می‌خواست به اردبیل برود، اما فرمانده ارتش به استقبال او آمد و از سرهنگ خواست تا فعلا در ستاد ارتش در تهران بماند تا زمان مناسب برای حرکت را به او بگوید. ناچار اطاعت نمود و همراه فرمانده و رئیس رکن دوم ارتش به سمت ستاد راهی شدند. در اتاق فرمانده ارتش از جا برخاست و در حالت نظامی مقابل ابراهیم محمدی ایستاد و در حضور رؤسا و فرماندهان ارتش با صدای بلند گفت: جناب سرهنگ محمدی، پیش از آغاز هر سخنی جا دارد که از شاهنشاه، ایرانیان با افتخار، ارتش وفادار و قدرتمند کشورمان، شما و خانواده تان عذرخواهی کنم. من مسئول کوتاهی و قصور پیش آمده هستم و اگر بخواهید حاضر به تحمل هر مجازاتی هستم. ابراهیم محمدی هاج و باج به فرمانده نگاه می‌کرد و منتظر بود ببیند چه اتفاقی قرار است بیفتد. او در خواب هم نمی‌دید که چه بلایی سرش آمده. در سکوتی دلهره‌آور به فرمانده چشم دوخت تا نتیجه را ببیند. رئیس رکن دوم به کمک فرمانده آمد و گفت: بنده رئیس رکن دوم و مسئول حفاظت از پرسنل در برابر جاسوسان و اجنبی ها هستم و خودم را در اتفاقات پیش آمده مسئول می دانم. متاسفانه بعد از رفتن شما همسرتان بر اثر بیماری آپاندیس از دنیا رفتند و این فقدان داغ بزرگی بر دل همه ماست. تسلیت عرض می کنم. و متاسفانه فرزندان شما به شخصی نالایق سپرده شدند و پسرتان دچار شکستگی از ناحیه پا شده و بعد از درمان ناقص به علت فشارهای به عمل آمده از ناحیه شوهر خواهرتان به نام قربان خلخالی دختر و پسرتان از خانه فرار کرده و در تهران ساکن شدند. پس از تلاش زیاد آنها را پیدا کردیم. در حال حاضر هم جای آنها را می‌دانیم و در امنیت هستند. ابراهیم محمدی سردرگم و بهت زده به حاضرین نگاهی انداخت و به برگه‌ای که آدرس فرزندانش در آن نوشته شده بود چشم دوخت و بی گفت و شنودی از جا برخاست تا به محل آدرس محل برود. ماشین ارتش سرهنگ را با خود به جمشید برد و در طول راه ابراهیم از شوک پیش آمده خارج و متوجه شد چه بلایی سرش آمده. انگار تازه فهمید همسرش را از دست داده. طول راه را اشک ریخت. در اثنای حرکت سرهنگ به سمت جمشید، حسین قوچ مست و چاقو به دست به خانه خال اختر حمله کرد و شیشه ها را شکست و روی چند نفر چاقو کشید و آسیه را که گریه می کرد و نمی خواست به اتاق برود با خود به طرف اتاق خالی می کشید.
موسی با ترس و لرز میدید حسین قوچ مست چاقو به دست موهای قهوه‌ای موجدار خواهرش را در دست گرفته و با خود میکشد تا ببرد. اختر جلوی حسین ایستاده و فریاد میکشید. پیرمرد معتاد ترک زبانی که جلوی در خانه اختر مینشست هم به حسین حمله کرد، اما با ضربه مشت دوست حسین نقش بر زمین شد. خودش را به زحمت از روی زمین جمع کرد و با دماغ شکسته که خونش روی کت دوده زده و کهنه‌اش میریخت لنگان به بیرون خانه رفت. دید احمد در حال چرت زدن کنار چرخ دستی است. احمد متوجه سر و صدا و حمله حسین به خانه نشده بود تا پیرمرد به احمد رسید. موضوع را با هیجان و لرزان به مرد جذامی توضیح داد و گفت تو ناجی آن دختر بیچاره هستی. احمد از جا پرید و هراسان به سمت خانه دوید. هنوز اخترچالی جلوی حسین ایستاده و هر چند بازوی زنانش از ضرب چاقو خراش برداشته و خونریزی داشت، اما سرپا ایستاده بود تا دختر سرهنگ ابراهیم محمدی را از دست حسین قوچ نجات دهد. مرد مست با چاقوی خونی فریاد می‌کشید و 2 زن را اسیر خود کرده بود و 2 تا از دوستانش هم شیشه ها و گلدان های سفالی دور حوض وسط خانه را می‌شکستند. درد جانسوز در وجود خاله روسپی خانه می‌پیچید. ناچار اخترچالی عقب کشید و با خشم فریاد زد اینجا یه مردی نیست جلوی این نامردو بگیره؟ احمد از دیوار خانه پایین پرید و با دست خالی در مقابل حسین قرار گرفت. حسین قوچ ترسید، خودش را جمع جور کرد و فریاد کشید الان وقت تسویه حسابه. تو یکی رو میکشم و این دختر رو با خودم میبرم. آسیه از دیدن احمد امیدوار شد. او که تا حالا دست حسین را گرفته بود تا موهایش را نکشد از جا برخاست و میخواست بچرخد، اما دستهای حسین موهای او را بیشتر کشید. یکی از همراهان حسین به احمد حمله ور شد. چاقوی او به سمت صورت مرد جذامی پرتاب شد. احمد جا خالی داد. مهاجم متوجه چالاکی و قدرت احمد شد. در لحظه‌ای کمتر از چشم برهم زدن مشتی در پاسخ به چاقو پرتاب شد. مشت محکم احمد به صورت دوست حسین برخورد کرد. فک جوان صدا داد و چانه از جا در آمد. دوست حسین بیهوش روی زمین افتاد. همراه دیگر حسین حمله ور شد و قبل از اینکه به احمد برسد، احمد در لحظه‌ای با پرشی بلند با سر و صورت مهاجم را کوبید و دومی هم نقش زمین شد. ضربه سر احمد چنان قدرتمند بود که خودش هم گیج شد. حسین قوچ حمله ور شد. احمد گیج از ضربه قبلی غافلگیر شد. چاقوی حسین سینه ستبر احمد را هدف قرار داد. صدای شکافتن گوشت سینه احمد در جان آسیه نشست. او هم سوزش زخم را در جان خود لمس کرد. اختر هم صدا را شنید. او هم مادرانه زجه زد، انگار جان اختر هم شکاف برداشته باشد. لحظه‌ای بعد مهاجم و مدافع زخمی با یکدیگر گلاویز شدند و ضربات مشت احمد و نوک تیز چاقوی حسین رد و بدل شد. سینه، صورت و گردن احمد شکافته و خون روی زمین میریخت و بینی، چشم و لب‌های حسین هم ترکیده و صورتش له شده بود. در همین حین در باز شد و سرهنگ محمدی وارد شد و در اثنای ورود شاهد زد و خورد بین 2 مرد شد. پیش از همه آسیه پدر را دید و باورش نشد. در خواب هم نمیدید که ناگهان در باز شود و فرشته‌ای به نام بابا سرهنگ وارد شود. آسیه در حال دویدن به سمت پله‌های منتهی به ورودی از دالان بلند و تاریک به حیاط خانه میشد، پدر را روی پله‌های مشرف به حیاط دید. نیم نگاهی به نزاع احمد و حسین انداخت. به حسین حمله ور شد و با دستان کوچک گره کردهش به سینه قوچ مشت میکوبید. حسین بی خبر از مقصود آسیه از این حمله از احمد فاصله گرفت و دست آسیه را گرفت تا به سمت خود بکشد که مشت محکم و دست سنگینی صورتش را کوبید.
حسین متوجه شد طعم این مشت تلختر از مشت‌های احمد است. تحمل نکرد. تلو تلو خوران وسط حیاط داخل حوض آب افتاد. پیش از شروع ماجرا جوانی به اصرار اختر به شاپور شاه سون خبر داده بود که حسین آمده تا آسیه را ببرد. سروان بلافاصله خود را به محل نزاع رساند، اما درگیری تمام شده و 3 نفر بیهوش افتاده بودند و احمد هم خونریزی داشت. اختر در حال بستن زخمهای او بود. سروان در خانه اخترشالی سرهنگ محمدی را دید و متوجه شد گزارشی که نوشته اثر بخش بوده و پدر این دختر و پسر نوجوان آنها را یافته است. مأمورین افراد بیهوش را بیمارستان بردند. سایرین را به کلانتری هدایت نمودند. در کلانتری سرهنگ محمدی تعریف کرد که دیده دخترش با مرد جوانی درگیر بوده. او هم آن شخص را زده است. اختر موضوع را توضیح داد و پرونده‌ای تشکیل شد. بعد از نیم ساعت که کارهای اداری انجام شد، شاپور سرهنگ ابراهیم محمدی را در اتاق خودش پذیرایی نمود و 2 نظامی به گپ زدن مشغول شدند. سرهنگ به گلایه گفت: جناب سروان، 6 ماه از زن و بچه هایم دور بودم. وقتی بازگشتم فرمانده ارتش از جایش برخاسته و میگوید عذرخواهی میکنم و جوری این را میگوید که میخواهد القا کند شجاع است که عذرخواهی میکند. قصد داشت بگوید مسئولیت کارش را میپذیرد و چاره‌ای هم غیر از بخشیدنش ندارد. خب این چه کاری است؟ یک مشت بی عرضه توجیهگر در این مملکت جمع شدند. اینها مملکت را به باد میدهند. کسی نیست و آنها بگوید چرا کارتان را درست انجام نمیدهید که مجبور به عذرخواهی نشوید. چه کسی باید مراقب خانواده من می بود؟ سروان شاه سون سری با تأسف تکان داد و گفت: متاسفم، باید بگویم حتی دنبال خانواده شما هم نبودند. اگر اختر چارلی به من خبر نمیداد کسی نمیفهمید دختر و پسر شما دچار چه بلایی شده بودند. انگار این زن گرداننده روسپیخانه شرافتش بیشتر از آخوند پیشنماز و ارتشی خائن است. اینها امانتدار خوبی نبودند. من خانواده‌ام را به ارتش و امام جمعه شهرمان سپردم، ولیکن هر دو خیانت در امانت کردند. بعد از کمی حرف زدن سرهنگ یادش افتاد فرزندانش را در آغوش نگرفته و از آنها احوالی نپرسیده. هر 2 فرزند را در آغوش خود جای داد و 3 نفری در راهروی کلانتری در داغ مادر و رنجی که کشیده بودند اشک ریختند. کمی بعد هم عزم رفتن نمودند. اختر چارلی و احمد را به بیمارستان بردند تا زخمهایشان را بخیه زده و پانسمان کنند. سرهنگ محمدی و سروان شاه سون و آسیه و موسی هم به بیمارستان رفتند تا شاه سون هم پرونده را تکمیل کند و سرهنگ محمدی از آنها تشکر کند. احمد نیمه هوشیار روی تخت در بیمارستان دراز کشیده بود. چند دقیقه بعد آسیه کنار احمد آمد و به آرامی گفت: نامه بنویس، این آدرس. کاغذی هم به احمد داد و در ادامه گفت: نامه می نویسم میفرستم به آدرس خاله اختر و از احمد فاصله گرفت. مرد زخم خورده چشمهایش را بست و بیهوش شد و متوجه نشد که سرهنگ بالای سرش رفته و دستی به محبت بر موهای او کشیده است. وقتی موسی دید پدرش احمد را نوازش کرد و رویش را بوسید، جانش یخ کرد و به شدت ناراحت شد. چند روز بعد سرهنگ از ستاد بیرون رفت و راهی شهرستان کوچک کویو گردیدند. در بین راه وقتی آسیه خواب بود، موسی پدر را خطاب قرار داد و گفت: همه می‌خواستند با خواهرم کار زشت کنند. سرهنگ رنجید و نگاهی به پسرش انداخت. می‌خواست مانع حرف زدن پسرش شود، اما موسی ادامه داد: آسیه با آن پسر که چشمش قیمی بست و شانش کج بود و شما او را بوسیدید می‌رفتند سینما. اون از همه عوضی تر بود و می‌خواست خواهرم را اذیت کند.
سرهنگ نگاهی دقیق به صورت پسرش انداخت و گفت موسی جان، او که خواهرت را از بی‌عصمتی نجات داد، هوای شما را هم داشت، چطور میگی آدم بدی بود؟ برای دفاع از شما چاقو خورد. موسی ساکت شد و نتوانست حرفی بزند. ابراهیم خم شد و چهره فرزندش را دوباره نگاه کرد. در صورت پسرش سایه‌ای از پدرش را دید. سرهنگ یادش آمد مادرش به پدرش میگفت تو مرد نمک نشناس و بدجنسی هستی، خوبی و لطف دیگران را حقیر میکنی، همیشه طلبکاری، کافی کسی خواسته تو را انجام ندهد، کینه به دل میگیری، با نیش و کنایه یا غیبت و تهمت و بدگویی آبرویش را میبری. ابراهیم همان بدجنسی، کینه‌جویی و بدخواهی را در وجود فرزند خودش هم دید. فردای آن روز سرهنگ به دخترش گفت پدرم چشم دیدن من رو نداشت، مردی حسود و تنگ نظر بود. شاید فکر کنی چرا راجع به پدرم بد میگویم؟ به خاطر اینکه بدترین کارها رو در حق من و مادرم انجام داد. عفت و اسماعیل هم ضربه خورده اون بودن. عفت رو زوری شوهر داد، عمتون اصلا قربان رو دوست نداشت. اسماعیل فرار کرد، رفت ژاندارمری تا از زخم زبون بابام در امان باشه. ایراد اسماعیل اون بود که یادش رفت بابام چه آدم ظالم و بیرحمی بود. اون با من و عفت قهر کرد چون فکر میکرد ما به پدرمون رسیدگی نکردیم. وقتی بابام مرد اسماعیل رفت تا دیگه ما رو نبینه. همون خصلتی که پدرم داشت رو توی وجود موسی میبینم. بابای من از قحطی نجات پیدا کرد، چشم تنگ و حسود و بدخواه شد. نمیدونم چرا موسی همه بدی پدرم رو داره. پدر من از بدبختی بدکردار شد، اما نمیدونم چرا موسی این همه بدجنسی میکنه. ابراهیم نگران به فکر فرو رفت و کمی بعد رو به فرزندش نمود و گفت آها فهمیدم. یه روز ایراد گرفتم که چرا بابام با همه دعوا میکنه و فحش میده، در حالی که یه تیکه گوشت شده بود و هیچ کاری از دستش بر نمی اومد، ولی مدام با من، مادرم، عفت، اسماعیل و همسایه ها دعوا میکرد و فحش میداد. خلاصه ایراد گرفتم. بابام هم دستش رو به سینش کوبید و گفت امیدوارم بچه‌تم مثل من بشه. نمیدونم نفرین پدرم دامن منو گرفت یا ذات بد نیکو نگردد آنکه بنیادش بد است. آسیه نگاهی به پدر انداخت و گفت بابا جان، موسی بد نیست. اون هم از طرف قربان اذیت شد، پاش ناقص شده، همش توی سر ما زدن، حالا دلش پر از درد شده. شما نبودی مادر جلوی چشم ما مرد و کاری از دست ما بر نمی آمد. خیلی سخت گذشت. پاییز با سرمای سوزان دوری. در پاییز سال 1356 احمد دلتنگ و کلافه، حوصله کار کردن هم نداشت. تمام رنج‌هایی که پیش از آن کشیده بود در مقابل دوری از آسیه هیچ بودند. دلش می‌خواست عرق سگی بخورد و تا صبح در کوچه‌های جمشید راه برود و اشک بریزد. جواب نامه‌اش نیامده و انتظارش برای پاسخ به نامه‌های بعدی هم طولانی شد. دلش شور می‌زد. چشم انتظاری دیوانش کرده بود. در جمشید معروف شده بود احمد عاشق از دوری آسیه به خانه اختر چارلی پناه میبرد. اختر برای او غذا درست میکرد و مادرانه دوستش داشت. اختر که ته صدایی داشت آوازهای عاشقانه میخواند. گاهی هم از رادیو آهنگهایی پخش میشد که احمد با آنها اشک میریخت. اختر با احمد اشک میریخت و نمیدانست برای این مرد چه کند تا دردش آرام شود. شاپور شاهسوان هم گاهی احمد را به کلانتری می برد و ساعتها با هم سخن می گفتند. احمد پاک و راستگو بود و شاپور از این همه صداقت و پاکبازی احمد لذت می برد. قلب پاکش شاپور را علاقمند کرده بود.
بیشتر مواقع احمد در میان غم و تنهایی تک و تنها در اتاق اجاره‌ای خودش می نشست، از پنجره کوچک خانه به برگ‌های زرد درخت مقابل خانه چشم می دوخت. روزهای دوری از عشقش را همان گونه زرد، سست و سرد می دید. در تنهایی آواز می خواند و گریه می کرد. در میان مستاجران پرتعداد خانه زن و شوهر معلمی هم بودند که صاحب اولاد نمی شدند. دیوار به دیوار اتاق احمد به صدای پرحزن جوان عاشق گوش می دادند. آقا معلم همشهری سرهنگ ابراهیم محمدی بود و او را می شناخت و داستان عشق آسیه و احمد را هم از درد دلهای جوان عاشق می دانست. یک روز آقا معلم به اتاق احمد آمد و کنار او نشست. معلم گفت: می‌خواهی نامه‌ای به خواهرم در اردبیل بنویسم و از او خواهش کنم با سرهنگ محمدی حرف بزنه؟ احمد سرش رو پایین آورد و گفت: در حق من بزرگی می‌کنید. چرا پدر یا مادرت رو نمی‌فرستی خواستگاری؟ احمد گفت: میدونی مدت زیادی از پدر و مادرم خبر ندارم. مرا دور انداختن. آخه مگه میشه که آدم از بچه خودش بگذره؟ بله، پدر من 11 تا بچه داشت. من یکی به آخری بودم. پدرم باغبان کاخ حجبر یزدانی بود. یک روز چند نفر چوپان اهل سنگسر به کاخ حجبر آمدند تا حرف بزنند و از کشاورزان منطقه به بزرگترین دامدار ایران در کاخ محل زندگیش شکایت کنند. یکی از اونها روی انگشتان دستش زخم زده بود. حجبر با دیدن بیمار اون رو احترام گذاشت. پول داد و گفت: سریع برو بیمارستان. 9 سال داشتم و در محبته کاخ به پدر کمک می کردم. مرد بیمار چند ساعتی بیرون کاخ منتظر شد تا دوستاش بیایند. به او آب و غذا دادم. مرد هم دستی از محبت به سر و صورتم کشید و به پدرم گفت: حجبر گفت برم دکتر. نمیدونم چرا این حرفو زد. این زخما که چیزی نیست. توی بیابون اینجوری شده. چند روز بعد تب کردم. درد توی انگشتای دست و کمر و شونه هام میپیچید. چشم هام و فکم هم درد میکردن. بعد از چند ماه دیگه نمیتونستم تکون بخورم و زخم ها گوشت دست و پاهام رو آروم آروم از بین میبرد. پزشک سنگسر به اصرار مادرم من رو دید و گفت به علت سوء تغذیه و کمبود ویتامین و تماس با فرد جذامی مجذوم شده‌ام. گفت اول ببرید بیمارستان فارابی تا چشمش را درمان کنن. غذای بیشتر و بهتر بدهید تا بخورد. پدرم وقتی متوجه شد من بیماری واگیردار جذام گرفتم به مادرم گفت ببرش ورودی بازار سمنان تا همونجا بشینه گدایی کنه. مادرم گوش نداد. از داماد بزرگمون و برادر بزرگم مجید پول گرفت و من رو به تهران آورد تا درمانم کنه. وقتی راه افتادیم پدر خانه نبود. توی باغ آبیاری میکرد. به تهران رسیدیم. توی ترمینال جنوب از پاسبان آدرس بیمارستان فارابی را پرسید. پاسبان ما راهنمایی نمود و گفت با اتوبوس 2 طبقه به میدان گمرک برویم. بیمارستان شلوغ بود. خیلی ها از شهرهای مختلف اومده بودن دکتر. دکتر گفت باید جراحی بشم و دستور بستری داد و مادرم دیگه پولی نداشت تا برگرده سمنان. منو گذاشت توی بیمارستان و خودش رفت سمنان. فردا صبحش یک مرحله جراحی انجام شد. 1 هفته بیمارستان بودم. پدرم اومد منو برد و گذاشت توی حمام عمومی پیش یکی از همشهری های خودمون توی میدان راه آهن تهران و به سمنان برگشت. 1 ماه در گوشه‌ای می نشستم و صاحب حمام به من غذا می داد. کسی از خانواده‌ام سراغ مرا نگرفت و 1 ماه تبدیل به 3 سال شد. دیگه انتظار برگشتن به خونه رو نداشتم. جلوی در حمام عمومی دست فروشی می کردم. صاحب حمام که مرد از اونجا رونده شدم. مدتی نزدیک میدون گمرک نزدیک محله جمشید یا توی شوش و دروازه‌قار زندگی می کردم.
2 سال کف خیابانها بودم و با دست فروشی و کارگری زندگی می کردم تا اینکه شهربانی مرا گرفت. پزشک شهربانی متوجه بیماری جذام شد و من رو به تبریز محله جذامیان بابا باقی فرستادن. جذامخانه بابا باقی خونه من شد و بیشتر خاطرات زندگی را از اونجا دارم. چوپانی و کارگری می کردم. توی جذامخانه مردمانی بیچاره و سختی کشیده که مردم اونها را از خودشون رونده بودند با هم زندگی می کردند. با خانواده‌ای 5 نفره زندگی می کردم. چوپان بودم و در اتاق کوچک گلی نزدیک آغل گوسفندها می خوابیدم. همه اعضای خانواده مجذوم بودند. در جذامخانه چند معلم حضور داشتند. با اینکه بزرگتر از بقیه بچه‌ها بودم، شروع به خوندن پایه 4 ابتدایی کردم. خوب درس می‌خوندم. یک روز هم زنی بسیار زیبا و تمیز با گروهی از فیلمبردار و صدابردار و چند نفر دیگر به جذامخانه آمد و شروع به ساختن فیلم کردند. بعدها نام فروغ فرخزاد را شنیدم. فروغ فیلم این خانه سیاه است رو از زندگی ما ساخت. جذامخانه بابا باقی جمع شد. دوباره به تهران برگشتم. از ترمینال شهیاد به دروازه غار رفتم و توی همین خانه ماندگار شدم و کار میکنم. معلم سری تکان داد و با لبخند گفت حالا هم که عاشق شدی. احمد آقا نامه بنویس بده به من. نامه رو هم خودم میفرستم برای خواهرم و ازش خواهش میکنم نامه تو رو به آسیا بده و بعد از آسیه نظرش رو در موردت بپرسه. اگه دختر تو رو دوست داشته باشه با هم میریم خواستگاری. نگران نباش. شما برام پدری میکنید. محبت شما رو فراموش نمیکنم. معلم رفت و احمد کاغذ و خودکاری برداشت و شروع به نوشتن نمود. روزی در میان کوچه های بی‌وفایی، غم و اندوه، زجر و درد، بی‌اعتنایی، همه نور چشمهایت راه را برایم روشن کرد. به خودم آمدم، دیدم عاشق دختری با قلبی به اندازه دریا شدم. شاد بودم که هستی. نسیم خوشبختیت وزید، نام نسیم را آسیه گذاشتم. بی خبر از اینکه نسیم می رود خواستم تو قاصد خوشبختی باشی. تو که قاصدک خبر خوشحالی من بودی. رفتی، حالا تحمل این زندگی برایم غیر ممکن شده. کجایی؟ اگر دوستم نداشتی چرا دلم را بردی؟ یک بار برایم بنویس فراموش کردی تا با درد تو بمیرم و خلاص شوم. چرا جواب نامه‌هایم را نمی دهی؟ تمام دلخوشی من برگ کاغذی آغشته به بوی تو بود. حالا دلخوشی من شده رد شدن از کوچه‌ای که روزگاری از آن رد شدی. تو را به همه مقدسات جوابم را بده. از انتظار مرگم فرا رسیده. نامه‌هایم را کجا میبرن که نمیبینی یا میبینی و جواب نمیدهی؟ میخواهم بیایم خواستگاری. اگر پدرت موافق باشد تمام دنیا را برایت میآورم. روزها در کوچه ها سرگردانم و شبها خواب ندارم. گاهی هم شب و روز را گم می کنم. شبها سرگردانم و روزها ناتوان از قدم زدن. لقمه نانی از گلویم پایین نمی رود. شده‌ام درد بیدرمان. دردم به قدری زیاد شد که از صدا زدنت و دوریت همسایه ها خسته شدند. از من خواستند تا پیک نامرسان باشند و اندوه بی پایان مرا به تو برسانند. این کاغذ را از طریق همسایه به تو میرسانم. نامه که تمام شد احمد اشک ریخت و گوشه‌ای نشست و به هلال ماه نمایان از گوشه پنجره خیره شد. آقا معلم کاغذ احمد را گرفت و بدون اینکه نگاهی به آن بیندازد با خود برد تا همراه نامه خودش برای خواهرش در کویو شهر کوچک محل زندگی سرهنگ محمدی در استان اردبیل بفرستد. آسیه هم در پاییز سرد کویو کنار چاه محل بازی دوران کودکیش و سنگ صبور فعلیش می نشست و برای نبود مادر و بیخبری از احمد اشک می ریخت.
هیچ کدام از نامه‌هایش جواب داده نشده بود. هرقدر به خانه خال اختر نامه نوشت جوابی از عشقش نرسید که نرسید. موسی برادرش شاهد اشک ریختن و انتظار خواهر بود. زیر پوستی لبخند میزد، از انتظار خواهر و رنج بی پایانش لذت می برد. برادر وقتی دید پدرش نگران دخترش است و سرهنگ هم از درد دخترش رنج میبرد، خوشحال میشد که هر دو نفر پدر و دختر اذیت میشوند و هم حسودیش میشد که چرا پدر نگران دخترش است. پدر دخترش را غمزده و ناراحت میدید، گاهی غصه‌دار میشد، گاهی چنان درگیر کارش میشد که کمتر وقت میکرد به دو فرزندش توجه کند. قربان خلخالی بعد از مرگ عفت خواهر سرهنگ محمدی و با خبر از حضور سرهنگ در خانه خودش گریخته و در اردبیل زندگی مخفیانه ای داشت. آسیه روزها به انتظار می نشست و شبها خواب احمد را می دید. احمد را در حالی می دید که روی زیبای آسمانی آسیه را ناز و نوازش می نمود. دختر می دانست احمد با وفا و عاشق است، اما نمی دانست چرا هیچ جوابی حتی از خال اختر هم به او نمی رسد. پاییز غم‌انگیز رو به اتمام بود. سوز سرد زمستان می وزید. عشق این دو نفر مانند قصه ها شده بود. دوری برایشان سینه سوز گردید. در روزهای پایانی پاییزی که جان آسیه را هم سرد کرده بود، سرهنگ محمدی با عجله به خانه آمد و مضطرب دور برش را گشت و جایی پیدا نکرد. سرگردان زیر درخت یخزده از سوز سرما کنار چاه نشست و به فکر فرو رفت. آسیه از پنجره کوچک داخل پذیرایی بزرگ خانه اضطراب و تشویش پدر را دید و به آرامی بیرون رفت و بی هیچ گفت و شنودی کنار پدر نشست. کمی تأمل نمودند. در میان بهت و سرگردانی پدر به گرمی و مهربانی او را خطاب داد و گفت: دادا نه اولو. سرهنگ لبخند زد و گفت: کزم. ادامه داد: عزیزم، در خانه‌ای که پدر خودکامه باشد فرزندان برای خانه دلسوزی نمی کنند. شاه فقط حرف خودش را میزند و همه در کشور به بی‌تفاوتی گرفتار شده‌اند. گنجی را میشناسم که کشور ما و همسایگانمان را بی‌نیاز میکند. ثروت و قدرت را برای ایران و دیگر کشورها به ارمغان میآورد. آن را به سلسله مراتب دادم، متاسفانه همکاری نمی‌کنند تا موضوع به دربار برده شود. افسوس و صد افسوس و میخواهند آن را از من بگیرند و از بین ببرند و دستور دادند دیگر تحقیق نکنم و به کار خودم برسم. گفتم شما که موافق بودید، حالا چی شده امر میکنید بیخیال شوم؟ فریاد کشیدم: برای این گنج زندگی مرا به نابودی کشیدید، زنم را کشتید، حالا چرا نباید ادامه بدهم؟ بی‌معرفت‌های نامرد میگویند هرچی نوشتی و تحقیق کردی یا بسوزان یا بده به ما که بایگانی کنیم. میگویند تحقیقات کافی نیست. گفتم 6 ماه فرصت بدهید تکمیل میکنم. دختر نگاهی به چهره غمگین پدر انداخت و ساکت نگاهش کرد. سرهنگ ادامه داد: نمیدانم نقشه گنج یا همان طرح را کجا مخفی کنم که دست نااهل به آن نرسد. همینجا توی همین چاه قایمش کنیم. دیواره چاه چاک دارد، کسی هم ازش خبر ندارد. آسیه به خانه دوید و چند پارچه کهنه و نایلون بزرگی آورد و به پدر داد و سرهنگ مردد نگاهش کرد و چاره‌ای غیر از پذیرش نداشت. چندین برگه دستنویس را درون پارچه ها پیچید و داخل نایلون و در دیواره چاه مخفی نمودند. سرهنگ از جا برخاست و با خودرو ارتش به محل کار بازگشت. بعد از رفتن او موسی لنگ لنگان به خانه آمد و در چهرهش خراش و زخم دیده میشد. از کنار آسیه بی تفاوت گذشت و خواست که برود. خواهر صدایش کرد و گفت: باز دعوا کردی؟ چرا همیشه با مردم ناسازگاری میکنی و مدام هم کتک میخوری؟ این بار به بابام میگم.
موسی با نفرتی عجیب و خشمی آتشین به خواهرش گفت من هم میگویم در خانه اختر با احمد جذامی چه غلطی میکردی. بند دل آسیه پاره شد و ساکت در خود فرو رفت. غم احمد او را میکشت. ساکت و غصه‌دار نشسته بود و فکر میکرد که در خانه به صدا درآمد. در را باز کرد. زن همسایه را دید. زن احوال پرسی کرد. این زن در روزهایی که قربان خلخالی و عفت خواهر و برادر محمدی را اذیت می‌کردند بارها دخالت کرده و به قربان پرخاش کرده بود. برای همین آسیه او را دوست داشت و خودش را مدیون او می‌دانست. زن همسایه مخفیانه کاغذی را در دستان دختر گذاشت. آسیه متعجب نگاهش کرد. زن پرسید سرهنگ محمدی خونه است یا نه؟ دختر گفت نه و به نامه اشاره نمود که چیست و زن لبخندی زد و گفت سوادداری بخون و با عجله رفت. آسیه نامه را باز کرد و در انتها نام احمد را دید که نوشته بود با اشک چشم و خون دل منتظر جواب هستم. شادی، غم و ترس ناگهان وجودش را پر کردند. احمد نامه را داده بود، آن هم توسط زن همسایه. راستی مگر آدرس نداشت؟ یعنی چی شده؟ چند ماه این نامه در راه بوده و حالا به او رسیده، چون احمد نوشته بود پاییز تهران با 1000 رنگ شروع شده. چند بار نامه را خواند و اشک شوق و دوری ریخت. در نامه نوشته بود چندین بار برایش کاغذ فرستاده، یعنی نامه نوشته. پس چرا آسیه ندیده؟ چه اتفاقی میتوانست بیفتد؟ با خود اندیشید پس نامه های من هم نرسیده. پس چه شده؟ غرق در افکار خود بود که برادرش را دید. همه چیز برایش در چشم برهم زدنی روشن شد. پستچی نامه ها را به موسی میداد و آسیه هم از موسی میخواست تا نامه هایش را به تنها صندوق پست شهر ببرد. بله، همین برادرش همه چیز را خراب کرده بود. شب که پدر بی‌حوصله و کلافه بازگشت دور هم نشستند و قبل از اینکه آسیه گلایه کند پدر گفت مدتی به آبادان می رویم، شاید 2 سال، شاید هم کمتر، بعد هم از ایران می رویم. غم و اندوه بیمهری به پدر در کلام و چهرهش نمایان بود. هر سه سکوت نموده و به فکر فرو رفتن. چند دقیقه بعد سرهنگ رو به موسی نمود و گفت درسهایت را خوب می‌خوانی؟ پیش از اینکه پسر حرفی بزند آسیه گفت پدر، موسی نامه‌های مرا برداشته و به من نداده و نامه‌های هم که فرستادم به صندوق پست نمی‌اندازد. پدر سرش را پایین انداخت و منتظر پاسخ موسی ماند. پسر جوان اوضاع را برانداز کرد و متوجه شد شرایط به ضررش است. خواست داد و فریاد راه بیندازد، اما وجود پدر و سکوت معنادارش مانع اقدام پیش دستانه بود. از جایش برخاست و اتاق را ترک کرد. موقع رفتن سرهنگ صدایش کرد و گفت پسرم، یادت باشد بدبختی آدم از جایی شروع می شود که خودش را بی خودی بزرگ ببیند. موسی بی اعتنا رفت. پدر و دختر تنها شده و سرهنگ سرش را بلند کرد و به دخترش گفت مطمئنی موسی نامه‌های تو را برداشته و نداده؟ بله. رفتار و افکار موسی خوب نیست و نگران او هستم. این همه بدجنسی نتیجه خوبی نخواهد داشت. پدر من آدم حسود و تنگ نظری بود. او حتی به فرزندان خودش هم حسادت میکرد و به هر شکل ممکن که میتوانست مانع پیشرفت و شادی بچه هایش میشد. اصلا فشار پدر و آزارهای او باعث شد به ارتش بروم تا از شر او خلاصی پیدا کنم. موسی هم شکل پدرم رفتار می کند. البته پدر من محروم و بیکس بود. در قحطی بزرگ ایران همه قوم و خویش خودش را از دست داده بود. ترسو و تنگ نظر و حسود شده بود، چون برای یک لقمه نان به همه التماس می کرد. دد موسی هم روزگار سختی را دید و قربان شوهر خواهر شما حرفها و کارهای بدی را به داداشم یاد داد.
دختر خوب و فهمیدم، پس تو هم او را ببخش تا با برادرت حرف بزنم و اخلاقش را درست کنم. همین هفته هم کوچ میکنیم میریم آبادان. از محیط که برویم موسی بهتر خواهد شد. آسیه شاد و امیدوار جای خواب پدر را انداخت و کاغذ و قلمی برداشت و نوشت: اینجا هوا سرد است. سرمای استان ما استخوان شکن است، اما در دلم چیزی دارم که یخ و برف زمستان را به گرمی تابستان آبادان تبدیل می کند. انتظارم برای خبری از تهران طولانی شد. ناامید نشدم. بعد از اینکه نامه را از همسایه گرفتم متوجه شدم همه کاغذها جایی در میان حسادت و نفهمی گم شده است. آدرس ما از سرما به گرما تغییر خواهد کرد. از آنجا برایت می نویسم و تو هم اشک و آه و ناله نکن. پاشو بیا به حرارت کوره های داغ نفتی و مرا از پدرم خواستگاری کن. دختر نامه را از دو سر چسباند و به انتظار صبح چشم به پنجره پذیرایی دوخت و نزدیک صبح سرهنگ می‌خواست از خانه خارج شود که آسیه شرمگین و خجل نامه را به سمت پدر گرفت و خواست تا آن را پست کند. ابراهیم لبخندی زد و نامه را گرفت و به آدرس پشت کاغذ پست کرد. بعد از ظهر به خانه بازگشت و با غم و صدای لرزان گفت: بچه‌ها فقط لباسهایتان را جمع کنید. فردا راهی آبادان می شویم. چند ماه آنجا می مانیم و تابستان سال بعد می رویم آمریکا. قرار شد وابسته نظامی ایران در آمریکا بشوم. آن روز صبح زمستانی و سرد سال 56 پدر و دو فرزندش با ماشین خودشان راهی جنوب گرم کشور شدند. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آبای بوف. abayaboof.com آفتاب تنبل زمستونی. احمد به روزهای سخت انتظار و بیخبری از عشقش که انگار پایانی نداشت باور کرد. گمان می‌کرد آسیه فراموشش نموده. با این حال هر روز به خانه اخترچالی می‌رفت و می‌پرسید که آیا نامه‌ای دارد یا نه. یک روز صبح سرد زمستانی با چرخ میوه فروشی در حال گذر از میدان گمرک به سمت جمشید بود که مردی با ریش بلند و پیراهن بی‌یقه و نعلین آخوندی هراسان خودش را پشت چرخ احمد رساند. وانمود کرد در حال هل دادن چرخ به همراه احمد است. در پی مرد چند نفر با کت و شلوار شیک و هیکل‌های تنومند می‌دویدند و وقتی نزدیک احمد و مرد ریشو رسیدند مکث کرده و نیم نگاهی به آنها انداختند. چرا فرار کردی؟ چی گرفتی؟ چی کاری؟ اون شیخ رو میشناختی؟ جناب، من با چرخ کار میکنم. این پسرعموی منه. بپرس، داشتم میومدم بریم سر کار که اون مرد از من آدرس خواست. یکی از آنها جلو آمد. احمد به آن مرد را گشت، چیزی پیدا نکردند و رفتند. بعد از اینکه کت شلواری ها رفتند، مرد ریشو نفس عمیقی کشید و از بین گونی های سیب زمینی روی چرخ نوار کاستی را برداشت. احمد از تعجب دهانش باز ماند و خیره نگاه میکرد که مرد ریشو گفت: من هادی هستم. بعد از ظهر بیا مسجد جامع بازار بزرگ تا بهت بگم چیکار کنی. من چیکار کنم؟ من که میدونم چیکار کنم. دارم کار خودمو میکنم. تو باید بگی چرا نوار رو بین بار من قایم کردی. اصلا نوار چی هست؟ سخنرانی آیت الله خمینی در مورد ظلم و ستم شاه و اسرائیل و آمریکا و اینکه شاه دست نشانده است و ایران رو وابسته کرده و باید سرنگون بشه.
بعد از گفتن این حرفها شیخی که لباس شخصی پوشیده بود از کنار احمد رفت و تکه کاغذی داد و گفت بیا به این آدرس. احمد که هنوز متعجب و وحشت زده بود به جمشید رفت و مستقیم راهی خانه اختر شد و از دم در بلند داد زد نامه دارم؟ صدایی از داخل خانه آمد امروز کاغذ داشتی بیا بگیر. باورش نشد، گمان کرد کسی سر به سر او گذاشته. با این حال داخل شد و به اتاق اختر رفت و دید او نشسته و پولهایش را می شمارد. با دیدن احمد گفت بیا نامتو بگیر. احمد هراسان و دست پاچه و مضطرب جلو رفت و نامه را گرفت و شروع به خواندن نمود و چنان می لرزید که اصلا نفهمید چی نوشته. فقط آخرین خط رو دید که نوشته بود بیا خواستگاری. مات و مبهوت به اختر نگاهی انداخت و گفت آسیه نوشته بیا خواستگاری. از شادی شروع به رقصیدن نمود، رقصی که اشک، شادی و رقص را معنی می کرد. زن مسئول روسپیخانه خیره به او به حال آسیه قبطه می خورد که مردی چنان عاشقش شده که برای نامه‌ای می رقصد. احمد آرام گرفت و نشست کنار اختر و بی هیچ گفت و شنودی به هم خیره شدند و در یک لحظه هر دو گفتند پول لازمه. هر دو هم خندیدند. احمد گفت پول میخوام. اختر نگاهی به پولهای پخش شده انداخت و گفت اینها رو بردار، کم است، باید بیشتر جور کنی، بری خواستگاری و خرج عروسی و پول پیش خونه و خرجهای دیگم هست. کار میکنم، خدا از خواهری کمت نکنه، تو خواهر منی، حتما کار میکنم و قرضی که دادی رو میدم. راستی مسجدی در بازار هست که وام میده، میتونی بری اونجا و بگی امر خیر پیش رو داری، بهت قرض الحسنه میدن. راستی یکی امروز اومد پشت چرخ من گفت برم مسجد جامع بازار، گفت شیخه از دست ساواک فرار میکرد، بعد از ظهر میرم پیشش. احمد چرخ رو گذاشت سر کوچه و پولها رو شمرد و روی کاغذ به زن رسید داد که قرض گرفته، اما زن رسید را نگرفت و گفت مشکلی ندارم، هر وقت داشتی خودت میاری میدی. تا بعد از ظهر نیمی از بار رو فروخت و نزدیک غروب به سمت بازار راهی شد و دقیقاً موقع اذان به آدرس مسجد رسید. کمی در محوطه مسجد چشم گرداند و هادی را در لباس ملایی دید. هادی هم احمد را دید و به سمتش رفت و به گرمی از او استقبال نمود و گفت بیا بریم نماز بخونیم، تو دوست من هستی. با هم داخل مسجد شدند. نماز شروع شد. بعد از تعقیبات و ذکر و دعا هادی دست بر شانه احمد گذاشت و گفت خب بیا بشینیم صحبت کنیم، دوستان دیگه هم هستن. گوشه ای از صحن مسجد خالی بود و با احمد 7 نفر دور تا دور هادی نشسته و مشغول صحبت شدند. مردی که ظاهری مذهبی و شیک داشت و معلوم بود از بازاریان بنام است رو به شیخ نمود و گفت خب شما از ما پول می‌خواهید تا انقلاب کنید و شاه را سرنگون کنید. ما هم می‌دهیم، در هر حال ما تاجر هستیم، بعد از انقلاب تکلیف سرمایه‌ای که دادیم چه می‌شود؟ اولا شما در راه رضای خدا و برای نابودی طاغوت پول می‌دهید. ثانیاً پول شما هدر نمی‌رود. آیت الله خمینی قول دادند هر کسی در راه اسلام قدمی بردارد اجرش در این دنیا و آن دنیا محفوظ است. ضمن اینکه تمام تجارت کشور با شما خواهد بود. تضمین هم می‌دهیم، نوشته، سند، قول، قرار و هر چیز دیگه که خواستید. بعد از سرنگونی شاه تمام خرید و فروش و بازار با شما که مسلمان و مقید هم هستید خواهد بود. یکی از حاضرین رو به بازاری شیک نمود و گفت حاج آقا نمک نشناسی هم حدی داره. اگر شاه و دربار از شما و خانواده تان حمایت نمی کرد الان کارگر حجره هم نبودی. شما این ثروت و قدرت رو از شاه دارید. هادی من کرد و گفت بالاخره شاه طاغوت است و باید نابود شود. شما هم اگر ناراحتی بفرما برو بیرون.
مرد معترض از جا برخاست و رفت. هادی به بازاری شیک گفت حاج آقا ایشان رقیب شماست، بنده مجوز دارم به انقلابیون کمک کنم، شما هم انقلابی هستی و رقیبتان آدم خوبی نیست، پس فردا صبح رقیبتان دیگر وجود ندارد. گفتگو به درازا کشید و احمد خسته شد و میخواست از جا برخیزد که هادی دستش را گرفت و گفت بیا بریم تا با هم بیشتر آشنا شویم و از حاضرین دور شدند. راستش من با دختر سرهنگ محمدی آشنا هستم و میخواهم با او ازدواج کنم، ولی پول ندارم، دنبال وام هستم تا ازدواج کنم. هادی با شنیدن نام سرهنگ و نیت احمد گوشهایش تیز شد و چند سوال پرسید و وقتی نامه آسیه را دید دست احمد را گرفت و نزد بازاری شیک برگشت و گفت حاج آقا این برادر به احمد اشاره کرد و ادامه داد از چریک‌های انقلابی هستند و قرار است کار رقیب شما را بسازند، ولی متاسفانه مشکل مالی دارند. شما به او قرض بدهید تا ازدواج کند. من و او هم به آقای خمینی میگویم که شما چقدر تلاش کردید تا انقلاب مستقر شود. به این ترتیب احمد موقع بازگشت با چندین برابر نیازش پول نزد اختر بازگشت و همه چیز را تعریف کرد. موقع رفتن اختر به احمد گفت از زمان رسیدن نامه آسیه به آدرس ما 40 روز گذشته، حواست باشه قبل از رفتن مطمئن شو که آسیه شوهر نکرده باشه. چند روز بعد احمد از اختر و هادی خداحافظی کرد و با دست پر به سمت اردبیل راهی شد. وقتی به کویو رسید بیش از 24 ساعت در راه بود. خسته و خواب‌آلود به سمت آدرس خانه راه افتاد و بعد از پرسجو از چند نفر خانه را پیدا کرد، اما همه به او گفتند خانواده محمدی از آنجا به آبادان رفتند. احمد کلافه و ناامید تا در خانه معشوق رفت و مقابل خانه نشست و نامه آسیه را دوباره خواند و دید دختر مورد علاقه‌اش نوشته آدرس ما از سرما به گرما تغییر خواهد کرد. متوجه شد قبلا آسیه گفته ولی احمد توجه ننموده. کمی نشست و میخواست راه بیفتد که نگاهی به پشت خانه منتهی به کوچه خلوت انداخت و دید مردی لاغرندام و کچل میخواهد از دیوار خانه بالا برود. احمد به سمت مرد رفت و با عتاب و عصبانی گفت کجا میری کچل؟ مرد به ترکی گفت خانه خودم است، تو کی هستی؟ به تو چه؟ احمد نفهمید چه میگوید. دوباره گفت برو گم شو، اینجا جای دزدی نیست. مرد با لهجه ترکی و به زحمت به احمد گفت من قربان خلخالی شوهر خواهر سرهنگ محمدی هستم، اینجا خانه من است، تو چی کار هستی؟ برو گم شو. احمد میدانست قربان خلخالی چقدر آسیه و موسی را آزار داده، پس معطل نکرد، کتک مفصلی به قربان زد و گفت این دور و بر پیدات نشه، اینجا خانه است که نگهبانش من هستم. قربان فرار کرد و در حال گریز گفت الان میرم ژاندارمری از تو شکایت میکنم. احمد بی تفاوت نشست و دور شدن قربان را نظاره‌گر بود. چند ساعت بعد از رفتن قربان احمد از جا برخاست و لباسش را تکان و از یک نفر در مورد ترمینال سوال کرد و راهی آدرس دریافتی شد تا به تهران بازگردد. روز بعد خسته و منگ به تهران رسید. در فکر بود که یک روز استراحت کند بعد راهی آبادان شود. کلافه و سردرگم میخواست از عرض خیابان رد شود که ماشین کادیلاک آمریکایی با سرعت در حال عبور بود. راننده احمد را ندید، به او زد و نقش بر زمینش نمود. مرد بیهوش افتاد. مردم جمع شدند. راننده زنی جوان و زیبا بود. مردم دور تا دور مصدوم جمع شدند و هر کس چیزی میگفت. راننده به خود فائق آمد و از خودرو گران قیمتش پیاده شد و رفت بالای سر احمد و نگاهی به وضعیت مصدوم انداخت و مرد را معاینه کرد.
بلافاصله از صندوق عقب کادیلاک کیف کمک‌های اولیه و پزشکی خود را آورد و گوشی ضربان قلب و دستگاه فشار خون را روی سینه مرد گذاشت و صدای قلبش را گوش داد. ضربان قلب در حال کاهش بود و قلب به شدت نامنظم کار می‌کرد. زن با دست زیر گلوی احمد را معاینه نمود و متوجه شد در تصادف به حلقوم احمد ضربه وارد شده و بیمار در حال خفگی است. نگاهی به اطراف انداخت و مرد جوانی را دید. او را صدا زد و گفت بیا و کمک کن. مرد زانو زد و نشست. زنی با دیدن آن وضعیت گفت خانم کاری نداشته باش، ببریمش بیمارستان. راننده بدون اینکه نگاه کند گفت من دکتر اکرم بانومینایی جراح هستم. خودم میدونم چه کار کنم. مردم ساکت و وحشت زده کمی به مصدوم و دکتر نزدیکتر شدند و پزشک به مردی که نزدیکش نشسته بود گفت زیر سر بیمار رو بیار بالا به نحوی که گردن بالا و سر رو به پایین باشه و به من نگاه نکن. روی خودت رو از من و بیمار برگردون و تحت هیچ شرایط بیمار رو رها نکن. و به 2 نفر هم گفت دست و پای مرد مصدوم را نگه دارند و بلافاصله و در چشم برهم زدنی حلقوم بیمار را عمودی برید و یک شلنگ در گلوی احمد فرو کرد و گوشی را روی سینه مصدوم گرفت. ضربان قلب برگشت و منظم شد. خونریزی و سرعت عمل دکتر به تماشاچیان حالت تهوع داده بود و پزشک جای زخم را سریع بخیه زد جوری که شلنگ در گلوی احمد باقی ماند تا نفس بکشد. خونریزی قطع شد. پانسمان نمود و با کمک 3 نفر بیمار را توی ماشین گذاشتند و به بیمارستان سینا منتقل کردند. کار جراحی دکتر در خیابان به قدری خوب و تمیز انجام شد که تمام بینندگان و حاضرین از دوروبر ماشین کنار رفتند تا سریعتر ماشین به بیمارستان برود. آزمایشات پزشکی شروع شد و کارهای اولیه درمان نتیجه داد. وضعیت بیمار رو به بهبود رفت و مسئول بیمارستان که مردی تحصیل کرده از دانشگاه پزشکی آمریکا بود، جراحی انجام شده روی حلق بیمار را تایید کرد و گفت جراحی کاملا به موقع انجام شده و توانستید جان بیمار را نجات دهید. رئیس بیمارستان در حین درمان متوجه چشمان احمد شد و از آنجا که تخصص او در بیمارستان جراحی چشم بود، در معاینه اول تشخیص داد چشمان احمد در آستانه نابینایی قرار دارند و با جراحی قابل درمان است. پزشک دیگری هم که جراح فک و صورت بود، فک احمد را جراحی کرد و دهان و صورتش هم تا حد زیادی صاف شده تا احمد راحت غذا بخورد و سخن بگوید. به این ترتیب احمد در حدود 2 ماه بهبودی صورت و مشکل قی بستن چشمش را حل شده یافت. بعد از ترخیص از بیمارستان به خانه اختر رفت. در این مدت ریشش بلند. اختر با دیدن احمد جیغ کشید، او را در آغوشش گرفت و گفت کجا بودی؟ چقدر خواستنی و شیرین شدی؟ از نگرانی دق کردم، چرا بیخبر؟ مگه نرفته بودی خواستگاری؟ چرا این شکلی شدی؟ احمد همه چیز را تعریف کرد و گفت در این 2 ماه در بیمارستان بستری بودم، ضمن اینکه آسیه و خانواده‌اش به آبادان رفتن. بله 2 نامه از آبادان برای تو اومده، بگیر و بخون. احمد با اشتیاق نامه ها رو گرفت و شروع به خواندن نمود. حالا میدونست آسیه کجا و چگونه می نویسه. نامه اول: گفته بودم به آبادان میایم، اما نگفته بودم کجای این شهر. زودتر از اون که فکر میکردم راه افتادیم، برای همین انتظار نداشتم که بتونی ما رو پیدا کنی. در خواب میدیدمت و برات از دلتنگی ها و ترس ها میگفتم و انتظار داشتم تا از امید و روزهای بهتر برایم بگی، اما تو فقط در رویا بودی. حالا با این نامه آدرس ما رو داری، بیا و مرا بگیر. خنده هایم را نتوانستم بنویسم، البته شاید روزی برسد که بشود خنده ها یا گریه ها را هم نوشت. منتظرت هستم. خداحافظی نمی کنم تا بیایی.
و نامه دوم. تا حالا که شمردم روزهای طولانی سپری شده. میدانم نامه‌ام به تو رسیده. البته قبل از شمردن روزی که بتوانم نامه تو را ببینم، نامه دوم را نوشتم. امیدوارم خوب و خوش و سر و حال باشی. منتظرت هستم. احمد به اداره پست رفت و با پست سفارشی نامه‌ای فرستاد و تأکید کرد که شخصاً به آسیه تحویل شود و سریع هم ارسال گردد. در نامه‌اش هر چه شده بود را نوشت و توضیح داد حتما در همین اثنا به آبادان خواهد رفت و هر جور هست او را خواستگاری می کند. نامه را ارسال کرد و از اداره پست به مسجد جامع بازار رفت تا شیخ هادی را ببیند. وقت نماز رسید، وضو گرفت و به صف نمازگزاران پیوست. هادی را پیدا کرد. شیخ احمد را در آغوش گرفت و با تعجب گفت چقدر تغییر کردی و چهرت خوب شده. و ادامه داد خبر داری انقلاب ما در حال پیروزیه؟ یکی از کسایی هستی که باید همکاری کنی و اگر موافق باشی 2 ماه برای آموزش نظامی برو لبنان. وقتی برگشتی باید با رژیم شاه بجنگیم. اگر بری پولی که گرفتی مال خودت، تازه بیشتر هم میدهیم. احمد بدون تأمل قبول نمود و با خود فکر کرد خانه‌ای میخرد و آسیه را به خانه خودش میآورد. 2 ماه هم زمان زیادی نیست. دست دادند و قرار شد مدارکی برای احمد تهیه شده و او را به سرعت به لبنان بفرستند. همه چیز در چشم به هم زدنی انجام شد و 3 روز بعد احمد با هویت عراقی با عنوان کنعان ابوزید با هواپیمایی ملی ایران هما عازم لبنان شد. در آنجا مسئول آموزش یکی از رزمندگان شیعه لبنان و شخصی ایرانی که دکتر خطاب میشد بودند. چند نفر هم از داخل کشور آماده و مشغول طی آموزش‌های چریکی شدند. دوره به قدری خوب و کاربردی بود که احمد در 2 ماه تبدیل به چریکی جنگجو، موقعیت شناس و تیراندازی کارآزموده شد. احمد در لبنان بود که نامه‌اش به عشقش رسید. آسیه با دیدن نامه احمد از شادی در پوست خود نمی گنجید و آنجا که دید احمد قربان را زدست را به پدر نشان داد و برای موسی خواند. افتخار میکرد از اینکه احمد چنین برخوردی با قربان داشته. پدر به فکر فرو رفت و به ژاندارمری کویو زنگ زد و گفت قربان بدون حسن نیت و مخفیانه به خانه آنها می رود و از رئیس ژاندارمری خواست موضوع را پیگیری کند. احمد نامه دوم را از لبنان به خانه اختر فرستاد و از او خواست آن را با پست سفارشی برای آسیه بفرستد و خیلی مختصر و اشاره‌گونه به آسیه نوشت برای کار و درآمد بهتر به لبنان آمده و به زودی با پول فراوان عشقش را خواهد دید. مدتی که قرار بود احمد در لبنان بماند سپری شد. در پایان دکتر به احمد گفت بمان و کمک کن تا آموزش‌های دقیق تری داشته باشیم، ضمن اینکه اگر برگردی ساواک تو را میگیرد. احمد امکان مخالفت نداشت. شرایط خروج از کمپ آموزشی هم وجود نداشت. علی‌رغم میل باطنیش چند ماه دیگر هم ماند و هر شب با دلتنگی در خود فرو می رفت و انتظار رهایی از محل آموزشی را می کشید. تیر ماه سال 57 دوره نظامی احمد در لبنان تمام شد و به ایران بازگشت و نزد شیخ هادی رفت و شیخ به او گفت مأموریت‌های مختلفی برایش دارند و فعلا مخفی بماند چون احتمالاً ساواک دنبال او می گردد و با خبر هستند احمد هم دوره نظامی دیده است. احمد وسایلش را جمع کرد و با آقا معلم و همسرش که همسایه او بودند خداحافظی کرد و به آدرس باغی در اطراف تهران رفت و آنجا با چند نفر دیگر مخفی شدند و هر روز تعدادی از جوانان به آنها اضافه می شدند و گاهی سلاح و مهمات می آوردند. در روزهای ابتدایی شیخ هادی و 2 نفر از انقلابیون دیگر به جمع پنهان شدگان در باغ اضافه شدند و جلسه‌ای برگزار گردید و شیخ توضیح داد
رژیم شاه اسلام ستیز و دشمن مردم و نوکر استعمار است. آبادانی و کشور را در نظر ندارد و فقط به فکر گسترش فساد است. سینما بزرگترین ابزار او برای اسلام ستیزی است. وظیفه داریم با این رژیم و شخص شاه بجنگیم. از علمای شهر آبادان خبر آمده که با طرح ما برای بدنام کردن شاه موافقت نموده‌اند. قرار شده در آن شهر کارهایی کنیم و بدنامی و رسوایی آن را به شاه نسبت دهیم. انقلاب نزدیک است و ما پیروزیم. احمد وقتی شنید قرار است در آبادان اقداماتی صورت گیرد مضطرب شد و با خود اندیشید نکند آسیبی به عشقش برسد. نیمه های شب از خواب بیدار شد و به محوطه باغ رفت و کمی نشست. حس عجیبی در وجودش او را آزار میداد، اما نمیتوانست بیش از آن صبر کند. در باغ باز شد و چند نفر وارد باغ شدند و احمد توجهش به آنها جلب شد. نفرات تازه وارد به خوابگاه نزدیک شدند و در بین آنها حسین قوچ را دید و شناخت. خشمش چند برابر شد. احمد در تاریکی پنهان شد تا نفرات جدید داخل خوابگاه شده و در را بستند همانجا نشست و به فکر فرو رفت. فردا صبح حین صبحانه که همه دور هم نشسته بودند، حسین قوچ هم احمد را دید و از تغییرات به وجود آمده در هیکل و قیافه و لباس احمد شوکه شد. با سر سلام داد و متواضعانه جلو رفت و بدون اینکه جرأت کند به چشمان احمد نگاه کند دست دراز کرد. احمد نیم نگاهی انداخت و گفت علیک السلام. یاد بگیر دست از بزرگتراست. مگه من دست دراز کردم که شما میخواهی دست بدهی؟ من مسئول و ارشد شما هستم. دستت رو بنداز. حسین شرمنده و خجل دستش رو انداخت. بعد از ظهر شیخ هادی آمد و گفت آیت الله خمینی دستور دادن و گفتن مردم سریعتر علیه شاه قیام کنند و او را سرنگون نمایند. برادران باید آماده باشید، در ضمن بهایی ها دشمن ما و انقلاب ما هستند و باید از بین بروند. بعد از جلسه شیخ احمد را به کنار کشید و شروع به حرف زدن کردند. هرقدر شیخ بیشتر حرف میزد احمد کلافه تر میشد. در نهایت ناگهان احمد فکری به سرش زد و گفت حاج آقا ما رو غریبه فرض میکنید. چرا اینجوری فکر میکنی؟ اول اینکه نمیگویی چه برنامه‌ای برای آبادان دارید. دوم اینکه هر کسی را جذب میکنید و مرا در شناسایی افراد در جریان نمیگذارید. شیخ هادی لبخندی زد و گفت در آبادان فیلم پرفروش گوزنها قرار است نمایش داده شود و چند نفر میخواهند سینما را به آتش بکشند و داغ رسوایی آن را به پیشانی شاه میکوبیم، ولی تلاش میکنیم کسی کشته نشود. احمد نفسش بند آمد و گلویش خشک شد. خودش را جمع جور کرد و گفت من هم در این مأموریت باید باشم. نه نمی شود. همه افراد ما اهالی آبادان هستند. تو بروی ممکن است گیر بیفتی یا مأموریت به خطر بیفتد. ضمن اینکه مأموریت دیگری برای تو در نظر دارم. راستش تو محله جمشید را خوب میشناسی، درسته؟ تو و یکی دیگه از برادرها که او هم اهل قلعه است باید با هم بروید یکی از کسانی که خانه فساد در جمشید دارد و بهایی است را بگیرید و بیارید اینجا مجازاتش کنید. راجع به کی حرف میزنی؟ و کی باید بریم؟ راجع به زنی به نام خاله اختر، معروف به اختر چارلی حرف میزنم. تمام جزئیات و مدارک را برادر حسین به من داده و گفته او بهایی و دشمن آیت الله خمینی است. نفس احمد بند آمد. از یک طرف اختر چارلی زنی که مانند مادر به او محبت کرده بود در خطر بود و از طرف دیگر آبادان شهر عشقش در شرایط بدی قرار می گرفت. دیگر حرفی زده نشد و احمد به فکر فرو رفت و با خود اندیشید کار درست چیست؟ ناگهان یادش آمد آسیه عاشق سینماست و احتمال دارد که برای دیدن فیلم برود.
چند روز صبر کرد. در اواخر مرداد ماه همان سال تحملش تمام شد و لوازمش را گذاشت و از باغ به سمت تهران راه افتاد. اول به خانه اختر رفت و چند دقیقه‌ای کنار او نشست و پرسید آیا نامه‌ای دارد یا نه. زن گفت بله، دیروز نامه برایت آمده. دستخط آسیه را شناخت. در نامه گفته بود چند روز دیگر به تهران می آید و احتمالاً از آنجا راهی آمریکا می شوند و خواسته بود که احمد خودش را آماده کرده و خواستگاری نماید و بعد هم اگر رفتند به آمریکا راهی پیدا کند و بیاید. تصمیم گرفت تا آمدن خانواده سرهنگ محمدی در تهران صبر کند و مواظب اختر باشد که آسیبی به او نرسد. انتظار چند هفته طول کشید اما خبری از آسیه نشد. در آن مدت احمد مدام مأموریت ربودن اختر را به تعویق می‌انداخت و اجازه نمی‌داد اقدامی علیه او بشود. آسیه هر روز راجع به مسافرت به تهران سؤال می‌پرسید و پدر می‌گفت هنوز دستوری نرسیده. چون کشور ملتهب است باید بیشتر صبر کنند. سرهنگ محمدی ناراحت و دلخور به آسیه گفت این سرزمین می‌تواند بهترین باشد اما متاسفانه دیکتاتوری شاه آن را به گرفتاری می‌کشاند. وقتی نامه‌نگاری با احمد بیشتر شد آسیه نگران بود اگر به آمریکا بروند تکلیف عشقش چه می شود و وقتی دغدغه‌اش را با پدر مطرح نمود پدر گفت اگر احمد مناسب باشد نامزد می کنند و احمد هم می تواند به آمریکا برود. همین امیدواری شادی وصف ناپذیری برای آسیه داشت. در همان ایام حسین قوچ نزد شیخ هادی رفت و گفت حاج آقا شما مسئول و صاحب اختیار هستید اما عملیات دستگیری اختر چارلی با کارشکنی برادر احمد فخار روبرو شده و پیش نمیره. اگه اجازه بدید من خودم به تنهایی این کار رو انجام بدم. بله، ظاهراً برادر احمد میلی به انجام این کار ندارن. ضمن این که شنیدم ایشون با اختر آشنایی هم دارن. موافقم یک شب احمد را در باغ نگه می‌داریم که شما بروید و اختر را بگیرید و بیاورید و همینجا از آن زن بدکاره جلوی چشم برادر احمد اعتراف بگیریم تا او هم متوجه حساسیت دستورات اسلام بشود. احمد پول زیادی از لبنان به همراه خود آورد و آن را نزد اختر به امانت گذاشت تا تکلیف زندگیش روشن شود. مدام با اختر راجع به آسیه و مسافرت به آمریکا حرف می‌زد. آن شب بعد از گفتگوی طولانی احمد از اختر خداحافظی کرد و راهی باغ محل تجمع انقلابیون شد. وقتی احمد به باغ رسید هادی او را به حرف گرفت و حسین و چند نفر دیگر با ماشین پیکان راهی جمشید شدند. احمد کمی با هادی حرف زد و به اتاقک وسط باغ رفت و دراز کشید تا بخوابد. نزدیکی های صبح زود که با سر و صدا و جیغ و داد از خواب بیدار شد و خوابالود از جا برخاست و از اتاقک بیرون آمد تا ببیند چه اتفاقی افتاده و جیغ و داد و صدای زنانه از کجا می آید. آرام و خوابالود تا وسط باغ رسید و دید زنی را به درخت بستند و حسین قوچ به شدت او را با تازیانه‌ای بلند می‌کوبد. احمد گیج و بنگ جلو رفت و از هادی پرسید چه خبر است؟ مگر در انقلاب اسلامی که قرار است انجام دهیم قرار است زنها را شلاق بزنند؟ برادر احمد شما در مورد عملیات دستگیری اختر چارلی تعلل کردید. حکم حدود الهی نباید معطل بماند. این زن باید حد بخورد. شما هم باید به عنوان مسلمان کمک کنید. این زن را که میزنید اختر است؟ بله. احمد دیگر نفهمید چه شده. خشمگین به حسین حمله ور شد و در چشم به هم زدنی شلاق را از او گرفت و زن را از درخت باز کرد و جثه نحیف بیجان او را در آغوش گرفت و چادری که روی صورتش را پوشانده بود را باز کرد و صورت خونین و دندانهای شکسته و بینی به شدت له شده او را دید.
احمد اختر را از زمین بلند کرد و به سمت ماشین وسط باغ دوید و او را روی صندلی عقب ماشین گذاشت و به سمت هادی دوید و یقش رو گرفت که ناگهان لوله سرد اسلحه کمری یکی از دوستان احمد را روی سر خود احساس کرد. هادی را رها کرد، به سمت ماشین دوید تا اختر را به بیمارستان ببرد. در آن میان کسی جرأت نکرد با احمد درگیر شود، حتی افراد مسلح هم اقدامی نکردند. احمد که در لبنان رانندگی هم یاد گرفته بود، سوار ماشین شد و خودش اختر را به بیمارستان منتقل نمود. وقتی رسید زن نیمه جان شده و به زحمت نفس می‌کشید. بدن نحیف اختر را داخل اتاق احیا بردند و اکسیژن وصل شد. تلاش پزشکان بی نتیجه ماند و اختر چند قطره اشک از گوشه چشمش چکید و دستان احمد را در دست گرفت و به زحمت او را پسرم خطاب داد و جانش از تنش خارج شد. احمد در بیمارستان می دوید و گریه کنان می گفت مادرم مرد و من بی غیرت نتوانستم برایش کاری بکنم. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com سینما رکس. آسیه در روزنامه دید فیلم پرفروش آن روزها قرار است در آبادان پخش شود. بعد از ظهر 28 مرداد 57 خانواده محمدی به اصرار آسیه برای دیدن فیلم جدید ایرانی به سینما رکس آبادان راهی شدند. در سینما رکس در آبادان نشسته و منتظر شروع فیلم بودند که سرهنگ شروع به حرف زدن نمود. از اینجا میریم تهران، من به همراه رئیس رکن دوم ارتش میرم پیش شاه و نقشه گنج رو به محمد رضا شاه توضیح میدم. پدر ژست خاص خودش رو گرفت و ادامه داد محکم و مؤدب سرخم میکنم و میگویم برنامه‌ای که پیشنهاد دارم کل خاورمیانه رو دگرگون میکنه. گنج بزرگی برای مردم عزیز ایران در خاک کشور وجود داره. راستی دخترم دستنویس من رو پنهان کردی؟ جاش امنه؟ دختر جواب داد بله. هنوز فیلم شروع نشده بود که بوی دود و صدای ترق ترق سوختن چوب‌های تزئینی داخل سینما توجه همه را جلب کرد. آرام آرام نگرانی به حاضرین در داخل سالن حاکم شد. سرهنگ از جا برخاست و به سالن انتظار رفت. بوی دود در سالن پیچید. موسی با نگرانی به آسیه گفت چقدر پرچونگی میکنی؟ یه ذره آروم باش ببینم چی شده، حواس منو پرت نکن. سرهنگ دید 3 نفر در حال پخش کردن بنزین و آتش زدن سالن هستند. جلو رفت تا ممانعت کند که متوجه شد یکی از آنها مقابل درب سالن پخش فیلم بنزین ریخته و آتش روشن می کند. دوید و فریاد کشان گفت ملعون داخل سالن سینما زن و بچه هست، چرا این کار رو می کنی؟ مشت سرهنگ آتش افروز را نقش زمین کرد و سریع به داخل بازگشت. خودش را به سالن پخش فیلم رساند. فریاد او و تعداد دیگری از حاضرین وحشت زیادی را ایجاد کرده بود. همه می‌خواستند فرار کنند. سرهنگ در مسیر برعکس سیلاب مردم حرکت کرد تا خانواده‌اش را نجات دهد. دود و آتش همه جا را گرفته بود، اما مرد قدرتمند ارتش به خانواده‌اش رسید و آنها را به بیرون هدایت کرد. در لحظه موسی و آسیه افتادند و جمعیت از روی بدن 2 نفر رد شدند. پدر هر جور بود فرزندانش را از زیر دست و پای فراریان از آتش بیرون کشید. پسرش نمیتوانست راه برود و دخترش هم مات و مبهوت به آتش خیره شده بود. به هر جان کندنی که بود از میان دود و آتش گذشت.
پنجره‌ای که ارتفاع 2 متری از زمین داشت را شکست، دخترش را بر سر دست بلند کرد و از پنجره بیرون انداخت. دختر افتاد و چند قدم دور شد و از هوش رفت. بعد پسرش را بلند کرد. او هم علیرغم پای شکستش از پنجره بیرون انداخته شد. دود همه فضا را پر کرده بود. با خود گفت فکر کنم گنج ایرانیان در آتش جهل و قدرت طلبی سوخت. ابراهیم با این حال تمام توانش را جمع کرد تا بلند شود، اما دود بیشتری استنشاق کرد و توانش نکشید. از دود خفه شد. سرهنگ پیاده ابراهیم محمدی در آتش سینما رکس کشته شد. بعد از مرگ پدر آسیه خود را مقصر میپنداشت، در خود فرو میرفت. گمان میکرد اگر اصرار نکرده بودم که بریم سینما بابام زنده میموند. حال روحی آسیه چنان به هم ریخت که از حرف زدن با دیگران نفرت پیدا کرد. پاهای موسی زیر بار و فشار و پرت شدن دوباره شکست و آسیه از وحشت حتی نمیتوانست فریاد بکشد. دختر و پسر را به بیمارستان بردند. در عرض چند ثانیه رویاها و شادیهای آسیه و موسی تبدیل به کابوس شد. پدرشان در سینما ماند و بعداً جزو کشته شدگان معرفی شد. و پای موسی دوباره شکست و آسیه هم چنان در خود فرو رفت که دیگر حتی نمیتوانست درست سخن بگوید. روزنامه هایی که گاهی ضد شاه هم می نوشتند شروع به ایجاد شائبه نموده و ساواک را عامل آتش زدن سینما معرفی کردند. موجی از خشم و نفرت علیه دستگاه حاکم برپا شد. روزنامه ها نوشتند فیلم گوزنها فیلم قیام مردم بیچاره علیه ظالمان است. برای همین ساواک سینما را آتش زد تا کسی این فیلم را نبیند. احمد بعد از مرگ اختر در بیمارستان دستگیر و اتهام قتل به او زدند. در اداره آگاهی بازجویی شد و بخشی از پرونده هم در کلانتری جمشید مورد بررسی قرار گرفت. سروان شاهسوان تحقیقات مفصلی انجام داد و اهالی گفتند اختر توسط حسین قوچ دزدیده شده و مورد شکنجه قرار گرفته. با تحقیقات سروان شاهسوان همه چیز تقریباً روشن گردید. احمد از بازداشتگاه آزاد گردید. در مدت بازداشت او هم نام حسین قوچ را گفته بود، ولی در مورد شیخ هادی چیزی نگفت، چون میدانست در این صورت پای ساواک به قضیه باز شده و در این صورت موضوع لبنان و شروع مبارزه مسلحانه افشا خواهد شد. در مدت بازداشت ارتباطش با هادی قطع بود، ولی پیغام فرستاد حرفی راجع به او و سایر انقلابیون نخواهد زد. در روز آزادی از بازداشتگاه احمد از تلویزیون همه چیز را دید و در لحظه کوتاه موسی و آسیه هم در قاب تصویر دیده شدند و نام سرهنگ ابراهیم محمدی هم در بین کشته ها خوانده شد. وقتی خبر را دید سریع لباسهایش را تحویل گرفت، پوشید و خودش را به مسجد رساند و دید شیخ در حال شیرینی پخش کردن است. شاد می‌خندد و به هر کس که میرسد خندان میگوید روز شادی است چون شاه رسوا شد. احمد وقتی به شیخ هادی رسید میخواست با مشت صورت شیخ را در هم بکوبد، ولی خودداری کرد. طلبکار و عصبانی به شیخ نگاه کرد. هادی خشم احمد را دید و گفت برای استقرار اسلام هر کاری جایز است. ما برای مردم و دین اسلام و خدا و قرآن این کار را کردیم. راستی چرا نام رزمندگان اسلام را به آگاهی گفتی؟ چرا نگفتی خودت آن زن بدکاره را از بین بردی؟ این چه دینی است که دروغ و آدمکشی را نهی می کند، اما هر وقت لازم بداند خودش آدم می کشد و دروغ می گوید؟ شما آخوندها پررو، قدرت طلب و ثروت اندوز هستید و اساساً هر کس کار نکند و پول درآورد پررو و وقیح می شود. حسین قوچ اختر را بیگناه کشت و تو هم در این آدم کشی ها دست داری.
تو در کشتن مردم بیگناهی که در سینما رکس کشته شدند سهیم هستی. مواظب حرف زدنت باش وگرنه پشیمون میشی و اگر پایت را از گلیمت دراز کنی شبی دوستی چاقویی را تا دسته در قلبت فرو میکند. بعد از اینکه حرف شیخ تمام شد بی‌اعتنا از کنار احمد رد شد و در حال رفتن بلند بلند گفت قرضی رو که گرفتی بردار و بیار. احمد مستعسل و درمانده و زیر فشار روانی و احساس گناه با اینکه شب شده بود شروع کرد در خیابانها قدم زدن و فکر کردن. بالاخره تصمیم گرفت برود آبادان و خودش از آسیه و موسی مراقبت نماید. صبح فردای آن روز راهی آبادان شد. وقتی رسید در شهر شیون و عزاداری برپا بود. صدای سنج و دمام همه جا به گوش می رسید و زنان کل می کشیدند و بر سر و سینه می کوفتند. بیمارستان ها پر بودند و از در و دیوار غم می بارید. بیمارستان محل بستری خواهر و برادر را پیدا کرد. در مقابل بیمارستان عزاداران اشک می ریختند. خودش را به سالن شلوغ و پرتردد رساند. آسیه مات و مبهوت به دیوار روبرو خیره شده بود و هر قدر پرستاران و حاضرین تلاش می کردند تا حرفی بزند نمی توانست و خیره مانده بود. احمد پا داخل اتاق گذاشت و اشک ریزان و دردمند رو به پرستارها کرد و گفت بگذارید من حرف بزنم. نگاه آسیه به سمت صدا برگشت و چهره بی تفاوت و صورت رنگ پریده‌اش لحظه‌ای کوتاه با گریه عجین شد. اشک امانش نداد. احمد جلو رفت و بی ملاحظه آسیه را برای اولین بار در آغوش کشید. دختر رنگ پریده و وحشت زده چند مشت به سینه احمد کوبید و با بغض و گریه گفت کجا بودی؟ چرا الان اومدی؟ گریه امان حاضرین را برید و همه اشک می ریختند. بار غم بزرگی در آنجا وجود داشت. دقیقه‌ای بعد آرام بخشی به آسیه تزریق شد و به خوابی عمیق فرو رفت. چند روز احمد در آبادان ماند تا موعد ترخیص موسی و آسیه رسید. پرستاری بی امان و حضور چشمگیر احمد دلگرمی بزرگی شد تا آسیه زودتر بهبود یابد. موسی اما نمی توانست با پای خود راه برود و پایش تا لگن در گچ بود. احمد ماشینی در بست گرفت و خواهر و برادر عزادار و زخمی را به تهران برد. تمام توانش را جمع کرد. 6 ماه تمام به پرستاری از آن 2 نفر مشغول شد و بعد از اینکه گچ پای موسی را باز کردند و پسر جوان به زحمت شروع به راه رفتن نمود، آسیه هم بهتر شده و کمتر گریه می کرد. در تمام مدتی که احمد از آن 2 مراقبت می نمود روابط تیره و تاری با شیخ هادی داشت و به واسطه این اختلاف حسین قوچ هر روز بیشتر و بیشتر نزد انقلابیون صاحب اختیار و قدرت می شد. بگیرید، بیارید، بکشید. احمد در تمام مدتی که درگیر آسیه و موسی بود گاهی با دوستان انقلابی هم رفت و آمد میکرد. انقلاب پیروز شده و شاه از کشور خارج شده بود. احمد میدانست انقلابیون برای گرفتن کلانتری ها برنامه دارند. به خانه سروانشاه سون رفت تا به او هشدار دهد مراقب باشد و مقابل انقلابیون نایستد. به شاپور گفت این جماعت کینه‌توز و انتقامگیر هستند. در ضمن تو مانند برادر من هستی. روی حمایت من حساب کن. سروان دستی بر شانه احمد زد و گفت ممنونم، من هم تابع قانون و مردم هستم. میمانم و مقابل جماعت میایستم. در همان زمان تلویزیون در حال نشان دادن خمینی بود. آیت الله کنار صادق قطبزاده نشسته و در پاسخ به خبرنگاری که سوال پرسید از این که به ایران بازگشتید چه حسی دارید، بیان داشت از ورود به کشور هیچ احساسی ندارم.
سروان شاهسوان کنار احمد و زیبا همسرش نشسته بود و تماشا می‌کردند. با شنیدن سخن خمینی با دست محکم روی پای خودش زد و گفت دیدی؟ اینها دست پرورده کمونیست ها و دشمن ایران هستند. ای داد نسل های بعدی تلف خواهند شد. احمد سرش را به زیر انداخت و نخواست حرفی بزند که شاپور رنجیده شود. از جا برخاست و از زیبا و شاپور خداحافظی کرد و به سمت خانه خودش راه افتاد. میدانست که آسیه منتظر اوست. شاپور شاهسوان با احمد تا دم در خانه رفت. همانجا گفت احمد جان، تو هم برادر منی، اما انتظار نداشته باش بی تفاوت باشم. میدونم خمینی رو دوست داری، ولی عبایی که این شیخ دوخته برای تن خودش هم گشاد است. او کاری کرد که زندگی برای نسل بعد شکل جهنم پیدا کند. باور کن قبلا هم این حرفها رو زدم اما بیفایده بود. بعد هم برایش تعریف کرد و گفت در یکی از روزهای پرتنش انقلاب مأمورین آخوند ترک زبان و قد کوتاهی را گرفتند و به بازداشتگاه کلانتری تحویل دادند. خودم رفتم تا از شخص دستگیر شده بازجویی کنم. گفتم خودت رو معرفی کن و بنویس چرا هرج و مرج طلب هستی. بنده محمد تقی جعفری هستم. هرج و مرج طلب نیستم. فلسفه خواندم و ایران و اسلام را دوست دارم و معتقدم ایرانی ها باعث شکوفایی اسلام شدند و این دین را توسعه داده است. شما آخوندها که معتقدید دین اسلام از همان شروع کار کامل بوده و توسعه دین یا با کمک ایرانی ها برای شکوفایی دین که با کمال دین تضاد دارد. نه خیر، دین اسلام با امامان و مبلغان دینی تکمیل و تمام ابعاد آن روشن شد و دین نیاز به توضیح و تفسیر دارد و توضیح و تفسیر دین در گذر زمان و در جغرافیای انسانی معنی پیدا می کند. ایران را دوست دارم چون کشور من است. شما فلسفه خواندید. من هم از علاقه‌مندان به فلسفه و عاشق ادبیات و نویسندگی هستم. فرهنگ ایرانی را ستایش می کنم، اما بدانید این حرکت شما موجب انقلاب می شود و بعد باعث ویرانی کشور خواهد شد. شاه گوش شنوا ندارد، وگرنه خمینی او را نصیحت کرد و گفت بیا خودت اصلاحات انجام بده. خمینی هم دنبال قدرت نیست. قدرت و سیاست تعهد بردار نیست. همین خمینی عارف مسلک شما هم دستش به قدرت برسد خونخوارتر از شاه می شود. این را باید صبر کنیم تا معلوم شود. آزموده را آزمودن خطاست. همه جای دنیا روحانی صاحب قدرت که شد خونریزی و جنایت کرده، اما انگار گوش شنوایی وجود ندارد. ناچاریم تحمل کنیم. آزادت می کنم. امیدوارم همقطارانت را نصیحت کنی، چون دین به خطر می افتد اگر با قدرت آمیخته شود. مأموری را صدا زدم و گفتم حاج آقا آزاد است. ایشان فرهیخته و با فرهنگ است. هرج و مرج طلب نیست. شیخ با لهجه شیرین ترکی تشکر کرد و با من دست داد و گفت ما آخوندها دنبال قدرت نیستیم و به دین متعهدیم. نگران نباش. و بعد کلانتری را ترک کرد و در لحظه آخر به من گفت افتخار می کنم دوستی مانند شما شجاع و ایران دوست و فهیم داشته باشم. بعد از رفتن احمد شاپور تمام شب را بیدار ماند. خواب به چشمش نمی آمد. تا صبح به پنجره خیره ماند. فردا صبح شاهسوان در محل کار حاضر شد و شنید سلسله مراتب شهربانی با انتشار بیانیه از پیروزی انقلاب به رهبری آیت الله خمینی حمایت کرده و شهربانی خود را سرباز ایشان نامیده است و از تشکیل کمیته های انقلاب اسلامی نیز حمایت کرده و گفتند در روزهای سخت پیش رو نیاز به حمایت آحاد مردم است.
شاهسوند از این اتفاقات خوشنود نبود، اما نمیتوانست مخالفت کند. ناچار در محل کار بود که از بیرون ساختمان صدای فحاشی و داد و فریاد شنید. خودش را به بیرون رساند و دید فیروز چشم آبی برادر زنش در حال فحاشی است و به شاه و دربار فحش می‌دهد. فیروز از مستی نمی‌توانست روی پا بماند. دست او را گرفت و با خود به داخل شهربانی آورد و سر و کله‌اش را شست. گفت بنشین تا حالت خوب بشه. دوباره صدای داد و بیداد شنید. بیرون رفت و دید تعداد زیادی از مردم می‌دوند و با انگشت ماه را نشان می‌دهند و می‌گویند عکس امام خمینی در ماه افتاده است. شاپور با شنیدن لفظ امام و موضوعی که به آن اشاره می‌کردند با حالتی از گریه و تأسف به داخل شهربانی بازگشت و کنار فیروز نشست و گفت 100 سال عقب افتادیم. این جماعت امام درست کرده و میپرستند، هرچند مستی، ولی درک کن دیگه ایرانی آباد و آزاد نخواهیم داشت. چند روز بعد در میان شلوغی و درگیری های انقلاب، حسین قوچ که فرمانده کمیته منطقه شده بود همراه چند پاسدار دیگر به محله جمشید یورش بردند و آنجا را به آتش کشیدند. فریاد می‌کشیدند جمشید نماد فساد و تباهی است. سروان شاهسوند تلاش کرد مانع درگیری و کشته شدن کسی شود، اما پرسنل شهربانی نتوانستند مانع انقلابیون مسلح تندرو شوند. حسین او را هل داد و گفت مردی که چند سال اینجا پاتوق معتاد و فاحشه هاست، چرا هیچ کاری برای اونا انجام ندادی؟ حسین قوچ ریش گذاشته و موهای پشت سرش را که شبیه یال اسب بود کوتاه کرده و ژسه در دست فرماندهی گروهی را به عهده داشت. حسین قوچ تلاش می‌کرد با لهجه جنوبی حرف بزند و چشم از شاپور برگرداند و وانمود کرد که او را نمی‌شناسد. در میان درگیری شاپور سعی می‌کرد تیراندازی نشود، اما موفق نشد. حسین قوچ به خانه‌ای که مادرش آنجا مشغول به کار بود یورش برد، فریاد می‌کشید بگیرید، بیارید، بکشید. 3 زن را از اتاق به حیاط آوردند. مادر حسین قوچ هم در میان آنها بود. روسپیان را با چشمان بسته مقابل حوض کشاندند و حسین قوچ از پشت سر به همه آنها شلیک کرد و بیرحمانه مادرش و 2 زن دیگر را کشت. شاپور تحمل نکرد و به فرمانده کمیته انقلاب اسلامی حمله ور شد و مشت محکمی به صورتش کشیده و حسین را زد و گفت پدرت معلوم نیست کی بوده، حرامزاده، مادرت که این زن بدبخت بود. به دستور حسین شاپور دستگیر شد و به بازداشتگاه کلانتری جمشید محل کار خودش برده شد. مسئولین کمیته انقلاب اسلامی به همراه شیخ صادق خلخالی می‌خواستند سروان شاپور شاهسوند را اعدام نمایند که رئیس شهربانی منسوب خمینی به همراه محمد تقی جعفری 2 نفری شبانه به بازداشتگاه رفتند، پادر میانی نمودند و شاپور آزاد شد، اما از شهربانی اخراجش کردند. در آن روزها چند سال از ازدواج شاپور و زیبا می‌گذشت و شاپور تازه با زیبا شروع به زندگی کرده بودند که بیکار و خانه نشین شد. بلا تکلیف ماند از اینکه اخراج شده، غصه‌دار و غمگین در خانه قدم می‌زد. با این حال تحولات کشور را دنبال می‌کرد. تعدادی از دوستانش از کشور گریختند، اما او نمیخواست فرار کند. برای خرج خانه ناچار شروع کرد در کارخانه‌ای در اطراف تهران به کار کردن. شبها خسته به خانه می آمد و از سختی کار چیزی به زنش نمی گفت. یک شب زیبا خبر داد که باردار است. وای چه روزگار سختی برای بچه ما خواهد بود. متاسفم که موجب به دنیا آمدن موجودی بیگناه و بیپناه شدم. امیدوارم این تندروی و حماقت‌ها به عقلانیت تبدیل شود. درود بر شما.
رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com مصادره کردیم، همه چیز مال امام است. روابط شیخ هادی و احمد کمی بهتر شده و احمد هم وارد کمیته انقلاب اسلامی گردید. آسیه کم کم حالش بهتر می شد، ولی افسردگی و داغ پدر رنگ شادی را از زندگیش پاک کرده بود. موسی اما زودتر با این موضوع کنار آمد و روزها آرام آرام راه می رفت و چند قدمی بر می داشت. غم و ناراحتی آسیه اجازه نمیداد که احمد زیاد با او حرف بزند و نزدیکش شود، تا اینکه یک روز دل به دریا زد و به شیخ هادی گفت میخواهد با آسیه عقد کند. خیلی عالی میشه، اگه موافق باشی خونه ایم از آپارتمان‌های مصادره‌ای عمال شاه برات جور میکنم، بروید اونجا فعلا زندگی کنید، از اتاق اجاره‌ای خودت بهتره. خانه در یاخچی آباده، همونجا هم کمیته انقلاب اسلامی درست میکنیم، شما هم فرمانده کمیته میشوی. فقط مطمئن هستی خونه مصادره‌ای مال آدم بدبختی نیست؟ نمیخوام مدیون بشم. نه، شما آماده باش تا عقد کنید، جا به جا بشید تا برید خونه جدید. ما مصادره کردیم، همه چیز مال ولی فقیه هست، مال امام است، شما نگران نباشید. احمد به بازار رفت، انگشتر و چادر سفید و لباس و شیرینی خرید و کلی هم طلا و وسایل گرفت و به سمت خانه خودش بازگشت. ابتدا وسایلی که خریده بود را گذاشت پایین پله و دست خالی رفت بالا و سلام داد و نشست. آسیه از جا برخاست و رفت تا چای بریزد و شام بیاورد که احمد گوشه لباس دختر را گرفت و گفت بگو موسی هم بیاید اینجا، موضوع مهمی است که میخوام بگم. موسی روی پله بیرون اتاق نشسته و فکر میکرد. آسیه برادرش را صدا زد و پسر جوان لنگ لنگان وارد اتاق شد و سلام داد. آسیه خانم، یه نفر میخواد از شما خواستگاری کنه، اجازه میدید بیاد؟ آقا موسی شما چی میگید؟ خواهر و برادر متعجب و نگران به هم نگاه کردند. در مدتی که آنها بیمار بودند، احمد از خواهر و برادر نگهداری کرد و هیچ وقت حرف بد یا حرکت غلطی از او ندیدند. ضمناً هیچ کس را نداشتند که به او پناه ببرند. عموی بچه ها تنها فامیل محسوب می شد که او هم در ژاندارمری خدمت می کرد و مدتها بود از اسماعیل محمدی خبری نبود. حتی اسماعیل برای مرگ برادر هم نیامد. حالا این حرف احمد آنها را نگران کرد. فکر کردن نکند میخواهد بیرونشان کند و خواستگاری بهانه است. هر جور صلاح میدونید، الان شما بزرگتر ما هستید، ولی خواهر من حالش خوب نیست، مریض شده. حالا اجازه بدید بیاد، شاید خوشتون اومد. خونه هم میگیره، شغلش هم اینه که پاسدار شده. پسر بدی نیست. آسیه خانم شما رو دوست داره، قول داده تمام تلاشش رو بکنه تا خوشبخت بشید. بعد از ماجرای مرگ پدر و اومدن به خونه احمد دیگه احمد ابراز عشق نمی کرد و تلاش داشت رفتاری توأم با وقار و متانت داشته باشه. در میان اتاق چادر کشیده بود و پشت چادر می خوابید. آسیه گمان می کرد احمد دیگر دوستش ندارد. با این حال احمد را که چهرهش هم تغییرات زیادی کرده بود با تمام وجود می پرستید. اما دل و دماغ حرف زدن نداشت و اگر دلگرمی وجود احمد نبود علاقه به نفس کشیدن هم نداشت. اصرار احمد یخ سکوت آسیه را شکست و دختر به سخن آمد و گفت قصدی برای ازدواج ندارم. ظرف همین چند روز
عمویمان اسماعیل محمدی را پیدا می کنیم و از اینجا می رویم که مزاحم شما نباشیم. خواستگار شما این بنده خدا پایین منتظره، اجازه بدید بیاد شما ببینید، شاید خوشتون اومد. بدون اینکه منتظر واکنش خواهر و برادر شود از جا بلند شد و به سمت راه پله رفت. آسیه مضطرب و نگران از جا بلند شد و چادر سر کرد و نمیدانست کجا برود و چه کند. چند دقیقه بعد صدای یا الله یا الله شنیده شد و احمد با صدای بلند میگفت صاحبخونه اجازه میدی؟ و با دست پر وارد اتاق شد و نشست. هر سه به هم نگاه کردند و آسیه منتظر مهمان سرپا ایستاده و نگران نگاه میکرد. کسی نیست، من هستم، فقط گفتم اگر موافق باشید از شما خواستگاری کنم. خنده از پیشانی تا چشمهای آسیه شروع شد، در نهایت تا دهانش پخش گردید و دختر از ته دل بلند بلند قهقه زد و نگاهی به موسی برادرش و احمد انداخت و بی هیچ ملاحظه‌ای گفت بله با شما جناب آقای احمد فخار ازدواج میکنم و تصمیم داشتم اگر تا آخر هفته خواستگاری نکنی من از تو خواستگاری کنم. و بعد دوباره خندید. این تنها خنده بعد از 6 ماه اخیر محسوب می شد و ادامه داد شغلتان پاسداری است. گفتی خانه هم داری. خانه کجاست؟ کی عقد می کنی؟ احمد انگشتر و طلاها و لباس را داد و آسیه روسری سیاه را برداشت و روسری مناسب و رنگی سر کرد و مدام خندید و شیرینی خوردند و احمد شیرینی ها را در چند بشقاب چید و به همسایه ها پخش کردند. فردا صبح نزد شیخ هادی رفته و با معرفی او نزد شیخی دفتردار رفته و عقد نمودند. موسی اما هیچ کدام از اتفاقات پیش آمده را دوست نداشت. ناراحت بود از اینکه آسیه و احمد می‌خندیدند و رنج می‌کشید. چند روز بعد احمد کلید خانه را با مقداری وسایل اولیه زندگی گرفت و اساس خودش را هم به خانه جدید برد و چید و بعد آسیه و موسی را به خانه جدید برد. وسایل را مرتب نمودند. بلافاصله زندگی شروع شد. شیخ هادی همراه 3 نفر به خانه آمد و گفت موسی هم به مدرسه برود. آسیه در خانه به امور خانه برسد. ترتیب همه کارها داده شده. زندگی در سایه انقلاب نوپای اسلامی شروع شد. همه خوشحال بودند و از اینکه توانسته بودند انقلاب کنند و به قول گوینده آن روزهای رادیو ایران را زیر یوغ استعمار خارج کنند امیدوار بودند. مردی با کاسه. احمد صبحهای زود از خانه خارج می شد و دست موسی را هم می گرفت و تا دم در مجتمع می رفتن و بعد هم تا ابتدای نازی‌آباد پیاده می رفت و در مسجد دور میدان بازار دوم نازی‌آباد در کمیته مشغول به کار می شد. موسی در نزدیکی حوزه علمیه‌ای که محل تجمع روحانیون طرفدار حکومت بود مشغول دست فروشی گردید و هر قدر آسیه و احمد اصرار کردند که به مدرسه برود پسر جوان زیر بار نرفت و با مخالفتش می‌خواست زن و شوهر را ناراحت کند. مرد جوان لیف و کیسه حمام می فروخت. آنها را از بازار می آورد و روبروی مدرسه علمیه روی زمین می نشست و بساطش را پهن می نمود و منتظر مشتری می ماند. به زحمت راه می رفت و پاهایش درد می کردند. بعضی ها از سر دلسوزی از موسی خریدی داشتند و این ترحم حس خوبی به موسی می داد. زندگی عاشقانه برای آسیه و احمد ادامه داشت و احمد از خاطرات گذشته و روزگاری که قبل از ازدواج داشت تعریف می کرد. در یکی از خاطرات برای آسیه گفت راستی برات تعریف کردم که وقتی جزام داشتم و تبریز نگهداری می شدم دوستی داشتم که دست و پا نداشت و کمرش هم کج و خم شده بود. اهالی او رو استاد صدا می زدن.
فروغ فرخزاد که اونجا فیلم میساخت تلاش زیادی نمود تا استاد رو ببینه، اما مرد حاضر نشد تا با گروه فیلم برداری صحبت کنه. استاد با تنها کسی که همکلام میشد من بودم. کمکش میکردم و گاهی براش غذا میبردم. یه شب استاد گریه میکرد و غمگین رو به من کرد و گفت من امشب میمیرم از بودن خسته شدم، اما قبل از اون میخوام چیزی برات بگم، شاید به درد زندگی تو بخوره. من استاد دانشگاه در رشته فلسفه بودم. پدرم روحانی بالا مقام در تبریز و قم بود. مرجع تقلید شد و من رو که بسیار زیبا و باهوش بودم با خود به همه جا می برد. فلسفه رو از پدر یاد گرفتم، بعد هم در دانشگاه تکمیلش کردم. توی همون جوانی دچار وسواس شدم و نمیتونستم درست غذا بخورم. ضعیف شده بودم. لاغر و نحیف شده و حالم از غذا به هم میخورد. یه بار که توی دانشگاه از بین داوطلب‌ها تشکیل سپاه دانش میدادن، من هم رفتم در اردوی سپاه دانش. مسابقه آشپزی گذاشتن و من رو مجبور کردن غذاها رو بشچم تا خوشمزه ترین رو مشخص کنم. واقعا نمیتونستم بخورم، ولی دانشجوها اصرار کردن. ناچار اولین غذا رو یه قاشق خوردم. به به چه غذایی! تمیز، خوشبو و خوشمزه، انگار طعام بهشتی باشد. بی‌اعتنا غذا رو برداشتم و تا ته خوردم. گفتم این برنده است. حالم خوب شد، لذت بردم. قرار شد جایزه آشپز رو هم خودم بدم. دختری از دانشجوهای خودم بود. به این ترتیب با اون فرشته آسمانی آشنا شدیم. عشق تمام وجودم را پر کرد. غذاهای او را با خیال راحت و حظ تمام می‌خوردم. دیوانه‌وار دوستش داشتم. موضوع را با پدرم در میان گذاشتم. او هم خوشحال شد و از من خواست تا اگر دختر را دوست دارم خواستگاریش کنم. با تمام وجود عاشق شده بودم. وقتی عشقم را به دختر گفتم او هم استقبال کرد و گفت من بیشتر تو را دوست دارم و اگر تو نمی گفتی حتما من عشق خودم رو به تو می گفتم. و اضافه کرد پدر ندارد و مادرش هم در شوروی زندگی می کند. با همکاری پدرم ازدواج کردیم و به تهران رفتیم. در زمان بودن با او دختر احساس خوشبختی و شادی می کردیم. در دانشگاه تهران مشغول به کار شدم. 2 سال بدون دغدغه زندگی می کردیم و تنها مشکل من وسواسم بود. تا اینکه پیامی از پدرم دریافت کردم که حتما و به فوریت به خانه برگردم یا او به تهران می آید. همسرم به اصرار و بدون اینکه دلیل مخالفتش را بگوید حاضر نشد با من بیاید به تبریز. برگشتم و پدر عصبانی در بعد ورود اجازه نداد وارد شوم. مجبورم کرد لباسهایم را عوض کنم، دوش بگیرم، شهادتین بگویم، بعد وارد شده و بنشینم. پدرم گفت پدر و مادر همسرت از خدا برگشته و کافر شده اند. آنها را نجس می دانست. او ادامه داد پدر همسرم را مسلمانان کشته اند و مادر همسرم هم به شوروی گریخته و کمونیست شده. نتیجه گرفت همسرم حلال زاده نیست و باید طلاقش بدهم وگرنه مرا عاق می کند و دیگر اجازه ندارم به تبریز بروم و رفت و آمدی با آنها داشته باشم. ترسیدم با اینکه فلسفه خوانده بودم و تمام حرفهای پدر مرجع تقلیدم پشیزی ارزش نداشت، اما شجاعت مخالفت نداشتم. خودم را ارزان فروختم و به حرف او گوش دادم و دیگر به تهران برنگشتم. پیغام دادم قصد جدایی دارم و به پدر و مادرش هم بد و بیراه گفتم. مدتی بعد وسواسم تشدید شد. دیگر هیچ نمیخوردم. در نتیجه سوء تغذیه گرفتم و مبتلا به جذام شدم. همسرم به تبریز بازگشت اما اجازه ندادند مرا ببیند. وقتی دست و پایم از کار افتاد مرا به اینجا آوردند. چه می توانستم انجام دهم؟ به اینجا که رسید حق
زد زیر گریه و گفت اون وقت من به عشق پشت کردم. استاد همان شب از دنیا رفت و با احترام اهالی جذامخانه در گوشه‌ای از محله دفن شد. به وصیت خودش روی سنگ قبرش با خط خوش نوشتند دانستن کافی نیست، شجاعت آزاد زندگی کردن را هم باید داشته باشید. داستان احمد که تمام شد، آسیه نزدیک شد و دستی بر گونه احمد کشید و ریش مردانه‌اش را بوسید. به شوخی گفت من فقط با تو فرار می کنم، هیچ وقت هم ترکت نمی کنم. آن شب موسی در خانه نبود. زن و شوهر مستانه و مملو از عشق وسط پذیرایی لخت شدند، در هم فرو رفتند و لذتی وصف نشدنی بردند. زیر نور لامپ بالای سرشان آرامش گرفتند و در آغوش هم خوابیدند. احمد خواب دید پسری لاغرندام با سبیل کلفت و موهای بلند جوگندمی که از پشت سر آنها را بسته بود، کاسه ای آب در دست دارد و بالای کویری خشک و بی آب و علف ایستاده و زمین را آبیاری می کند. آب کاسه تمام نمی شد و ذره ذره آب در جان کویر فرو می رفت و سرسبزی همه جا را می گرفت. ناگهان شیخی که می گفت امام است با شمشیر به جوان حمله ور شد. می خواست جوان را بزند. مردم تشنه و فقیر وقتی حمله امام را دیدند با سنگ به شیخ حمله ور شدند و می گفتند زمانی که ما تشنه و گرسنه بودیم کجا بودی؟ امام اما کاسه را شکست و مردم دیدند کاسه آب شکست. شیخ فریاد می کشید اسلام تکلیف همه چیز را مشخص کرده، ما دشمن زیادی داریم، اول اجازه بدید تکلیف دشمنان را یکسره کنیم، بعد اگر خدا بخواهد جای خشک و بی آب و علف باشد نباید در کار خدا دخالت نمود و باید شکر خدا را گفت. مرد جوان در جواب فریاد می کشید من فرستاده هستم و آب را برایتان آورده ام. آب اسلام را هم زنده می کند. امام گفت اسلام همه چیز است و مرد جوان گفت من فرستاده هستم. از زنی پاک به دنیا آمده ام. به شما می گویم اسلام در نظر مردم می میرد وقتی مسلمانان تبدیل به جنایتکار و دزد و قاتل شوند. راه نجات آب و آگاهی است. امام شمشیر را بر گردن فرستاده زد. مردم گمان کردند فرستاده مرده است، اما شمشیر گردن فرستاده را نبرید. مردی از دور شمشیر امام را شکست. بعد چند مأمور اسلحه در دست به امام کمک کردند. ناگهان امام به کنار زنی که شبیه احمد بود آمد و با او هم بستر شد و در میان خون و خاک و تشنگی و گناه تعدادی لات و چاقوکش به مردم حمله ور شدند و چندین نفر از جمله مردی با سینه ستبر و چشم و ابروی بسیار زیبا برخاستند و به مردم کمک کردند. کویر سبز شد. نفسهای احمد در خواب بند آمده بود. خسخس کنان از جا بلند شد و دستی به سر و صورت خودش کشید و به فکر فرو رفت. وقتی با من حرف میزنی سرت پایین باشه. کارها و اقدامات انقلابیون به سرعت پیش میرفت. مردی قد کوتاه با لهجه ترکی غلیظ که عینک گرد و عمامه‌ای کج بر سر میگذاشت مسئول دادگاه انقلاب شد. روزنامه ها نوشتند امین امام خمینی حجت الاسلام حاج صادق خلخالی رئیس دادگاه انقلاب شده. شاپور خسته و کلافه از کارخانه بازگشت و زیبا را در آغوش گرفت و گفت هنرمندان و بهایی ها و تمام مسئولین زمان شاه و نظامیان رد بالا حتی مأمورین دونپایه که در جریان انقلاب مخالفتی با انقلاب داشتند دستگیر می شوند. محاکمات انقلابی شروع شده. بسیاری به اعدام محکوم شدند.
اموالشان توقیف می شود. تعداد زیادی هم از کشور فراری شدند. کشتار و انتقام شروع شد. عامه مردم از این کشتار و دستگیری خوشحال هستند و گمان می بردند رنج 2500 ساله پادشاهی تمام شده و حکومت مذهبی و اسلامی نجات بخش تمام بشریت است. شاپور شاهسوند ادامه داد: آمریکا که به انقلابیون کمک‌های اطلاعاتی و سیاسی می‌کرد و انتظار داشت بعد از ورود خمینی به کشور و خروج شاه از ایران روابط بهتری با آخوندها داشته باشد، هنوز دست از تلاش بر نداشته و توقع دارد ضررهای مالی که از گرانی نفت در همین سالها دیده است با جمهوری اسلامی جبران شود. حرفهای شاپور تمام شد. صورت زیبا را بوسید و گفت: شرمنده شما هستم. زیبا اما احساس عجیبی داشت و دردی خفیف که هر لحظه بیشتر میشد سراسر وجودش را فرا می گرفت، تا اینکه همان شب شیما شاهسوند به دنیا آمد. شاپور بالای سر زنش با دست گلی بزرگ حاضر شد و گفت: دنیای غمگین و تار شاپور را روشن و امیدوار کردی. اولین دستورات انقلابی صادر شد. حجاب اجباری زنان خواسته امام بود. در یک سخنرانی معروف که بعداً بخش‌هایی از آن حذف شد، خمینی گفت: اینها که از اسلام این را می‌خواهند که کار به کارشان نداشته باشد غلط می‌کنند. اینها دنبال این هستند، و به آلت خودش اشاره نمود. تعدادی از زنان در اعتراض به حجاب اجباری به خیابان آمدند و شعار دادند: نه روسری، نه توسری، برابری، برادری. پاسداران از هر طرف سرازیر شدند و اولین درگیری بعد از انقلاب بین نیروهای انقلاب و منتقدین به رفتار و تصمیم مسئولین انقلاب صورت گرفت. احمد به عنوان پاسدار در آن درگیری حضور داشت. زنهای معترض را به باد کتک گرفتند و تعدادی را هم بازداشت نمودند. چشم زنهای بازداشت شده را بستند و به مسجدی منتقل کردند. احمد مسئول مراقبت از زنان بازداشتی شد و به او گفتند یکی یکی زنان را به داخل اتاق حاج آقا بفرستد تا تعیین تکلیف شوند. لیستی دستنویس به احمد دادند و گفتند از روی لیست اسامی زنان را بخواند. تا نفر 20 صدا زد و رفتند داخل. نام نفر 20 تن احمد را لرزاند. چشم زن 20 را باز نکرد و همونطور چشم بسته فرستاد نزد قاضی. داخل اتاق از کار خودش پشیمان شد. دیر شده بود. نفر 20 اکرم بانو مینایی، پزشک و راننده‌ای بود که با احمد تصادف کرده بود. اکرم بانو را ناجی خود می‌دانست و با تلاش او چشمان و فک احمد جراحی شد و به زندگی برگشت. احمد احساس می‌کرد دینی به این زن دارد، ولی با خود گفت حکم اسلام است و باید به خواست خدا و رسول و جانشینان او تسلیم بود. حجاب حکم اسلام است. حالا هر کس که می‌خواهد باشد، باید مجازات شود. احساس دوگانه‌ای در درونش پیدا شد. از طرفی خود را مدیون اکرم بانو می‌دانست و از طرف دیگر حکم اسلام را نمی‌شود تعطیل نمود. اکرم بانو وارد اتاق شد و چشم بند را برداشت و شیخ جوانی پشت میز کوچک فلزی نشسته بود و با تأکید گفت: چرا روسری ندارید و علیه حکم خدا خروج نموده اید؟ اکرم بانو قد راست کرد و گفت: من بهایی هستم و حکم اسلام حکم دین من نیست. حاج سعید اندیشمند، قاضی رسیدگی کننده، با خشم گفت: این کشور کشور امام زمان است. همه باید از حکم اسلام تبعیت کنند. الان هم شما را محکوم می کنم به 30 ضرب شلاق تا دفعه بعد این گونه عمل نکنید.
زن بهایی را 2 نفر پاسدار از اتاق بیرون بردند و نفر بعد راحله خواهر اکرم را آوردند. او هم همین حرفها را زد و او هم به شلاق محکوم شد. بیرون اتاق و در صحن مسجد کنار محراب میزی گذاشتند و اکرم بانو و راحله را به میز بستند و قرار شد پاسداری آن 2 نفر را شلاق بزند. به احمد گفتند شلاق بزن. پاسدار احمد فخار در خود ندید که بتواند ناجی خود را شلاق بزند. دستش به شلاق نرفت. اکرم بانو اشک میریخت و فریاد میکشید من و خواهرم پزشک و ماما هستیم. درست نیست این کار را میکنید. چشمان هر 2 نفر بسته بود. احمد نتوانست این صحنه را ببیند. شلاق را روی زمین گذاشت و از مسجد بیرون رفت. شیخ جوان قاضی و مجری حکم شد. شلاق را برداشت و با تمام قدرت پشت 2 زن را نواخت. بعد از اجرای حکم هر 2 زن گریه کنان رها شدند و در حالی که درد می‌کشیدند به سمت خانه خود رفتند. بقیه دستگیر شدگان اما با تعهد آزاد شدند. بعد از اینکه فعالیت احمد در مسجد زیاد و در کمیته‌های انقلابی محل شناخته شد، دیگر کمتر به خانه می آمد و دائم در مسجد بود و یا امور مربوط به کمیته را بر عهده داشت. موسی همچنان در مقابل مدرسه فیضیه تهران دست فروشی می کرد و از دور نظارگر رفت و آمد طلاب انقلابی به حوزه علمیه بود. یک روز تعطیل نزدیک عید احمد برادر زنش را به بیمارستانی در نزدیکی میدان ژاله برد و در آنجا پزشکی پاهای موسی را معاینه نمود و گفت با جراحی ساده‌ای میتواند راه رفتن خوب را به موسی هدیه بدهد. احمد هزینه جراحی را تأمین کرد و موسی در بیمارستان بستری و جراحی شد و 1 هفته بستری ماند. احمد هر روز نزد موسی می رفت و در تمام مدت به غربت و تنهایی خودش فکر می کرد که چطور رها شد و چه عذابی را تحمل نمود. در خانه هم هر شب با آسیه خلوتی داشت و با هم می خوابیدند. آسیه حرف می زد، می خندید، کار می کرد و حتی بیرون می رفت و خرید می کرد. حضور و وجود احمد دلگرمی و نشاط زیادی به دختر داده بود. در 12 فروردین سال 1358 رأیگیری برای استقرار جمهوری اسلامی صورت گرفت و 98% مردم در انتخابات شرکت کرده و به جمهوری اسلامی رأی دادند. شاپور غمگین و ناراحت ناظر اتفاقات جاری بود. در رأیگیری شرکت نکرد و به زیبا گفت تو آزادی، اما من به جنایت رأی نمی دهم. جمهوری اسلامی نمی تواند مسیر درستی داشته باشد. دیکتاتور تاج به سر و کراواتی رفت، دیکتاتور عمامه به سر و عباپوش آمد. شاپور در زمان دلتنگی‌هایش پیش احمد می‌رفت و در توافق نانوشته بین 2 دوست وجود داشت که هیچ کدام حرف از سیاست نزنند. بعد از ترخیص موسی از بیمارستان 2 ماه تمام طول کشید تا بتواند خوب راه برود و پانسمان و گچ پایش را باز کند و موسی دوباره برگشت سر کار. تلاش احمد برای فرستادن موسی به مدرسه دوباره بی نتیجه ماند و موسی گفت نمیتواند درس بخواند. همچنان دست فروشی میکرد تا اینکه متوجه پسری همسن سال خودش شد. پسر در حال پخش کردن روزنامه بود. موسی دید که پسر روزنامه را مخفیانه و در خفا پخش میکند. او هم موسی را دید و به کنارش آمد و گفت میای با من کار کنی؟ موسی مردد و دست پاچه سری تکان داد. پسر اما هوشیار به موسی گفت بمون همینجا تا برگردم. رفت و چند دقیقه بعد موقع برگشت تعداد زیادی نشریه با خود آورد. هر دو روبروی هم ایستادند.
پسر گفت من شریعتی هستم، تو من رو به این نام میشناسی و هر روز میایی همینجا روبروی حوزه علمیه و با هم میریم جلوی دانشگاه و نشریه مجاهد رو پخش میکنیم، اما به کسی چیزی نگو. موسی سری تکان داد و با شریعتی همراه شد و با هم جلوی در دانشگاه تهران شروع به پخش روزنامه نمودند و بعد از اتمام روزنامه کنار خیابان نشستند. شریعتی که از موسی بزرگتر بود گفت سواد داری؟ موسی گفت کمی سواد دارم و میتونم بخونم. نگاه موسی به خیابان میخکوب شد. دختر و پسرهای جوان شاد و خندان کنار هم در حال خواندن نشریه های مختلف و بحث در مورد مسائل روز بود. موسی نمیفهمید آنها از چه چیزی سخن میگویند. خوشحالی جوانان او را ناراحت میکرد. بی دلیل خشمگین شد و دلخور به خانه بازگشت. تلاش میکرد مجلات بیشتری را توزیع کند. از اینکه دوستی پیدا کرده و فعالیتی مفید انجام میدهد خوشحال بود. با شریعتی چندین روز کار کرد. هر روز این نشریات را با پسر روزنامه فروش پخش میکردند. صحبت از مجاهدین خلق و برابری و برادری و اسامی مانند استالین را میشنید. در روزهای پر التهاب ابتدایی انقلاب فعالیت موسی و شریعتی افزایش یافت. موسی وابستگی و دلبستگی عجیبی به شریعتی پیدا کرده بود. در روزی آفتابی دو نوجوان در حال تبادل روزنامه مجاهد بودند که چند نفر در خودرو پاترول کمیته دو پسر نوجوان را دیدند از ماشین پیاده شده و آنها را صدا کردند. و شیخی در ماشین نشسته و با خشم نگاه می‌کرد. او هم بعد از همراهانش پیاده شد و به کنار دو پسر آمد. روزنامه ها را از زیر پیراهن شریعتی بیرون کشیدند و به شیخ نشان دادند. شیخ عصبانی تر شد. عینک دست فلزی با شیشه های گردش را بالا داد و با دست عمامه‌اش را کج‌تر کرد. لهجه داشت، اسلحه در دست گرفته چنان مصمم نگاه می‌کرد که لرز بر تن بیننده می‌افتاد. از موسی پرسید چه غلطی می‌کنی؟ چند کلاس سواد داری؟ خونتون کجاست؟ موسی با لهجه ترکی و ترسیده گفت روزنامه می‌فروشم، سواد ندارم، اردبیلی هستم، از خلخال و روستای کویو. شیخ گفت نام پدرت چیست؟ موسی گفت نام پدرم ابراهیم بود و در آبادان در سینما رکس کشته شد. شیخ با عصبانیت توأم با تعجب گفت پدر تو ارتشی بود؟ بله. شیخ مشت محکمی به صورت موسی کوبید و پرتش کرد به کناری و گفت قربان خلخالی رو میشناسی؟ بله، او شوهر عمه من است. شیخ این بار لگدی به موسی زد و گفت تو فعلا اینجا باش تا تکلیف این یکی رو روشن کنم. شیخ جلوتر رفت. تقریباً همقد نوجوان دیگر بود. شریعتی گستاخ و شجاع چشم در چشم شیخ دوخت. شیخ گفت من خلخالی رئیس دادگاه انقلاب هستم. مرا میشناسی پسر جوان؟ پسر جوان با صلابت گفت بله، تو سمبل ارتجاع هستی. کلام پسر تمام نشده بود که خلخالی اسلحه‌ای را از پاسدار همراهش گرفت و به سمت شکم نوجوان نشانه رفت و شلیک کرد. تیر از پشت کمر پسرک بیرون زد و در دیوار گلی مقابل فرو رفت. پسر جوان در خون غلتید و گوشه‌ای روی زمین افتاد. نگاهی توأم با تعجب و ترس به شیخ انداخت و نگاهش در صورت خونالود و رنگ پریده موسی باقی ماند و در جا جان داد. موسی از ترس خودش را خیس کرد. شیخ به همراهانش دستور داد تا موسی را سوار ماشین کنند. پیکر خونالود شریعتی کنار خیابان ماند و موسی را با شلوار خیس پشت پاترول انداختند. چشمانش را بستند. موسی می لرزید و نفسش بند آمده بود.
خیسی شلوارش به سردی میزد و لرز و سرما را بیشتر احساس میکرد. چیزی نمانده بود که از ترس بمیرد که پاترول ایستاد. پاسداری یقه جوان را گرفت، از پشت ماشین پایین کشید. ضمناً مواظب بود لباس موسی به او تماس نداشته باشد. پاسدار به دوستش گفت این پفیوز شاشید همه جا رو نجس کرد. وقتی چشم او را باز کردن خود را مقابل حوزه علمیه حقانی یافت. خلخالی دستور داد تا موسی را در حوزه به عنوان طلبه ثبت نام کنند و آنجا بماند. بعد از کارهای اولیه و ثبت نام، موسی وحشت زده خودش را به خانه رساند. اضطراب و تشویش دیدن مرگ دوستش بر تمام وجودش اثر گذاشت. بعد از جنایت‌هایی که شوهر عمه‌اش با او و خواهرش مرتکب شده بود، این قتل و آدمکشی برادر آسیه را نابود کرد. پسر جوان خود را به اتاق رساند، افتاد و خوابید. کابوس دید که در تاریکی فرو می رود. در خواب دید چیزی روی سرش می گذارند که جلوی چشمهایش را می گیرد. از خواب برخاست. انتظار می کشید تا احمد بیاید. شوهر خواهرش تکیهگاهش شده بود. دیر وقت بود که احمد به خانه رسید. برادر زنش ماجرا را تعریف کرد. خدا رحم کرد، شریعتی و دوستاش از منافقین هستن. امام ازشون متنفره. دیگه سراغ اونا نرو و به نظرم برو حوزه علمیه شروع کن به درس طلبگی خوندن. بگو همشهری آقای خلخالی رئیس دادگاه انقلاب هستی. تو رو میشناسه و خودش تو رو به مدرسه آورده. فردای آن روز احمد برادر زنش را به محل معرفی شده بود. موسی جلوی در حوزه علمیه حقانی ایستاد و کمی دست کرد. پشیمان شد، خواست برگردد. یاد کابوس دیشب افتاد. نمیخواست داخل مدرسه بشود. دوست داشت پلیس یا پزشک شود. از لباس روحانیت وحشت داشت و به نظرش این لباسی نبود که میخواست. چند قدم عقب رفت، خواست بدود و به سرعت دور شود. احمد نگاهش میکرد و میخواست خود پسر تصمیم بگیرد که ناگهان شیخی مچ دست موسی را گرفت و گفت خرابکار، برای چی اینجا سوسو میکنی؟ موسی به التماس گفت آمدم برای درس خواندن. موسی داخل حوزه کشیده شد. احمد گمان کرد شیخ برادر زنش را میشناسد و مکالمه آنها را نشنید. دخالت نکرد و منتظر ماند تا ببیند چه میشود. شیخ که انگار دزد یا جاسوس گرفته باشد، پسرک را به گوشه خلوت برد و او را گشت. در حال تفتیش موسی مدام به اندام جنسی پسر از پشت و جلو دست می‌کشید و این کار را جوری انجام می‌داد که موسی متوجه منظور او بشود. چند دقیقه بعد موسی وحشت زده و دستمالی شده جلوی اتاق ثبت نام در کنار متجاوز ایستاد. شیخ دیگری از موسی راجع به پدر و مادر و میزان تحصیلاتش سوال پرسید و موسی گفت آشنا و فامیل آقای صادق خلخالی رئیس دادگاه انقلاب هستم. خودش مرا به اینجا آورده. شیخ متجاوز با شنیدن نام خلخالی رنگ از رخش پرید و سریع حیات مدرسه را ترک نمود. مسئول ثبت نام لبخندی زد و گفت آهان، یادم آمد، به من گفتند شیخ صادق خلخالی کسی رو آورده تا طلبه بشه. پس تو هستی؟ اتاقی به عنوان حجره در صحن مسجد به موسی و پسری همسن سال او دادند و قرار شد این دو نفر در آنجا بمانند و با هم درس بخوانند. احمد چند دست لباس و وسایل مختصری برای برادر زنش خرید و در مدرسه به او داد. بعد از رفتن موسی زن و شوهر تنها بودند. وقت بیشتری کنار هم داشتند. آسیه از پدر و مادرش تعریف می‌کرد و خاطراتش را می‌گفت. در میان حرفهایش گفت پدرم دست نویسی از نقشه گنج به من داد تا مخفی کنم.
باور نمی کنی بابا سرهنگ من جای گنجی رو بلد بوده و اونو داده تا مخفی کنم. من به سختی اون رو خوندم که نوشته شده بود سند خوشبختی و نجات تمام مردم ایران. این سند گنجی بزرگ است که تمام ایرانیان را نجات خواهد داد. کسی گنج را پیدا می کند که لیاقت داشته باشد. اهالی روستای ما می دانستند که ابراهیم محمدی که در ارتش خدمت می کند نقشه گنجی دارد. پدرم به اهالی گفته بود من میتونم تمام مردم ایران رو خوشبخت کنم. بابا سرهنگ میگفت نامه‌ای به شاه نوشتم، به او گفتم که نقشه گنجی رو کشیدم، اگه اجازه بدید خودم حضوری خدمت برسم و توضیح بدهم این گنج کجاست و چطوری اون رو برای ایرانیان برداشت کنیم. شاه هم به وزیر دستور داده تا اون رو به حضور بپذیرد. آسیه عزیزم، ای کاش میشد نقشه رو ما میدیدیم و میتونستیم گنج رو در بیاریم و به نفع انقلاب و اسلام و ایران خرج کنیم. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. با تیر از پشت زدمش. بعد از انقلاب عموی آسیه و موسی از چاه بهار به اردبیل منتقل شد. اسماعیل محمدی در ژاندارمری خدمت میکرد. مردی دقیق، تیزبین و قدرتمند محسوب میشد. به اردبیل که برگشت به کویو رفت و متوجه شد که بر سر برادرش و فرزندان برادرش چه آمده. برایش تعریف کردند قربان خلخالی در گرفتاری برادرزاده هایش مقصر بوده و آنها را اذیت کرده. اسماعیل ناراحت و دلشکسته از اینکه این همه سال به فکر خودش بوده و تلاشی نکرده تا از برادرش ابراهیم و خواهرش عفت خبر بگیرد خودش را سرزنش میکرد. ابراهیم پیش از مرگ برای برادرش نامه‌ای نوشت و توضیح داد خوب نیست و برادر از هم قهر کنند، اما اسماعیل پاسخ نداد. بعد از انقلاب اسماعیل را در لیست پاکسازی قرار دادند. میخواستند اخراجش کنند. او هم از همه جا رانده منتظر تصمیم ژاندارمری درخواست داد تا زمان تعیین تکلیفش به شهر خودشان برگردد. دستور رسید موقتاً در کویو بماند تا نتیجه اعلام شود. برای همین در آنجا میگشت و با اهالی صحبت میکرد. خود را مقابل خانه برادرش یافت. داشت به خانه نگاه میکرد که دید قربان دزدانه وارد خانه برادر میشود. مرد کچل را گرفت و شروع کرد به کتک زدن. قربان را به قدری زد که خسته شد. قربان را خونین رها کرد تا برود. بعد از آن شیخ صادق خلخالی رئیس دادگاه انقلاب برای سرکشی به شهر خودشان آمده بود که قربان خلخالی پسر عموی شیخ جرأت کرد و نزد فامیلش آمد و با همکاری چند نفر از روستاییان که جو انقلاب آنها را گرفته بود مرد ژاندارم را به عنوان عامل شاه و سرکوبگر انقلابیون معرفی کردند. پاسداران به پاسگاه ژاندارمری ریختند و می‌خواستند اسماعیل را دستگیر کنند که شجاعانه ایستادگی نمود. زد و خورد و تیراندازی تا صبح طول کشید. پاسداران حریف ژاندارم مخفی شده در پایگاه نمی‌شدند. قربان خلخالی هم سلاح برداشته و آرام از پشت ژاندارمری حرکت کرد تا اسماعیل را نشانه بگیرد. پاسداری فریاد زد قربان کچل شلیک کن. مرد روستایی که ریش هم گذاشته بود و پنهانی در خفا از در پشت پاسگاه وارد شده بود برادر زن خودش را با شلیک از پشت
از پای درآورد. به این ترتیب قربان خلخالی عزیز کرده شیخ صادق خلخالی شد. بعد از کشته شدن سرگرد ژاندارمری اسماعیل محمدی، جلسه‌ای در مسجد شهرستان کویو برگزار شد و موضوع گنج را به صادق خلخالی رئیس دادگاه انقلاب اطلاع دادند و رئیس دادگاه انقلاب طی حکمی به قربان خلخالی مأموریت داد مسئول دادگاه انقلاب کویو بشود تا نقشه گنج را پیدا کند. خانه ابراهیم محمدی محل زندگی قربان خلخالی گردید. دنبال نقشه گنج گشتند اما یافت نشد. قربان از موقعیت پیش آمده کمال استفاده را می برد. از هر کس که نفرت داشت می کشت، دستگیر می کرد یا مال آنها را ضبط و توقیف می کرد. هرچه در شهرستان کویو بود را مال خود می پنداشت و حق خود می دانست. در همان ایام قائله کردستان و اقدامات احزاب کموله و دموکرات در کردستان شدت گرفت. به احمد گفتند باید همراه سایر نیروها به کردستان برود و برای سرکوب ضد انقلاب فعالیت نماید. احمد به همراه تعدادی از نیروهای ارتش به کردستان رفتند و با فرماندهی دکتر که از زمان لبنان همدیگر را می شناختند توانستند بر اوضاع مسلط شوند. تابستان همان سال جنگ و گریز با احزاب کرد شدت یافت و همراه با کشتاری سنگین و اعدامهای بدون دادگاه جنگ به نفع دولت مرکزی به اتمام رسید. البته مسئولیت کشتارها بر عهده صادق خلخالی گذاشته شد. دولت موقت به سرعت شکل گرفت و امور مربوط به کشور در حال انجام بود. خبر رسید سفارت آمریکا توسط دانشجویان خط امام تصرف شده. خمینی از این کار حمایت کرد. احمد و دوستانش برای حمایت و پشتیبانی از دانشجویان اطراف سفارتخانه حاضر شدند. کشمکش ها بعد از تصرف سفارت آمریکا بالا گرفت و آمریکا از طبس با بالگرد و هواپیما به سمت ایران حمله ور شد. قبل از حمله به طبس شوروی فرودگاه طبس را نابود کرده بود. سفارت شوروی در تهران طی گزارشی اعلام نمود قبل انقلاب از فرودگاه طبس به مجاهدین افغان توسط آمریکا سلاح ارسال می شد. شوروی به کار شاه و آمریکا اعتراض کرد اما نتیجه‌ای در بر نداشت تا اینکه در اثنای انقلاب شوروی فرودگاه طبس را در هم کوبیده و کسی هم مطلع نشد. وقتی آمریکا می‌خواست از طریق فرودگاه طبس وارد شود، فرود بالگردها و هواپیماها امکان پذیر نشد. در نتیجه ناوگان هوایی آمریکا بیخبر از نبود فرودگاه سقوط کرده و در آتش سوختند و شکست خوردند. خمینی در تلویزیون حاضر شد و گفت به خواست خدا شنهای کویر طبس آمریکا را شکست دادند و بار دیگر داستان ابابیل تکرار شد. مردم باورشان شد که خمینی نظر کرده خداوند است و از حمایت خدا و رسولش برخوردار می باشد. احمد بعد از شکست آمریکا در طبس بیشتر به خدمتش اعتقاد پیدا کرد و خودش را وقف کار و اهداف جمهوری اسلامی نمود. موسی در حوزه علمیه درس می‌خواند و یادگیری و آموزش به سختی پیش می‌رفت. حالا تبدیل به جوانی بلندقد شده و صدایش دورگه شده بود. پرز نازکی از مو هم دور لب و صورتش در آمده و قیافه مردانه‌ای پیدا می‌کرد. گاهی می آمد و به احمد و خواهرش آسیه سر می‌زد. در شهریور سال 1359 بود که رادیو خبر حمله ارتش عراق به ایران را پخش کرد. ارتش صدام می‌خواست تا تهران پیشروی نماید. عراق دلیل حمله خود را اقدامات جمهوری اسلامی در مرز با خود و تجهیز مخالفین عراق عنوان نمود.
مواضع رئیس جمهور وقت موجب درگیری داخل نظام شد. سازمان مجاهدین هم بیشتر مقهور نظام گردید و درگیری‌های خیابانی بیشتر شد. احمد و دوستانش هم در کشف خانه‌های تیمی و از بین بردن آنها و دستگیری اعضای سازمان مجاهدین فعالیت می‌کردند و درگیری‌های مستمری داشتند. تعداد زیادی از اعضای سازمان مجاهدین دستگیر و زندانی شدند. احمد مأمور بدرقه اعضای سازمان به زندان اوین شد. در یکی از روزهای انتقال زندانیان 8 دختر و 4 پسر جوان را دستگیر و با دستور قاضی به زندان فرستادند. احمد همراه چند نفر دیگر به آنها دستبند زده و چشمانشان را بستند و با مینیبوس به سمت زندان اوین راهی شدند. در راه قرار شد اسامی و مشخصات دستگیر شدگان را بنویسند. احمد برگه‌ای برداشت و شروع کرد به نوشتن مشخصات حاضرین. به اولین دختر که رسید قاطع و بلند گفت: خودت رو معرفی کن و آدرس محل سکونت، شغل و تحصیلاتت رو بگو. دختری زیبا که دسته‌ای از تار موهایش از زیر روسری پیدا بود، سرش را به سوی صدا برگردان و با نفرت و خشم گفت: چشمم رو باز کن. پاسدار مراقب اعتنایی نکرد و گفت: جواب بده. دختر با نفرت بیشتری گفت: فریبا فخار، فرزند غلامرضا، ساکن شهر میرزا در استان سمنان هستم. دیپلمه و خانه‌دار و بیگناه هستم. اشتباهی مرا آوردند. احمد میخکوب شد. دهانش باز ماند. 2 بار با دقت نام و مشخصات دختر را پیش خود تکرار کرد. با خود گفت: آیا فریبا خواهر بزرگم است؟ یعنی از اعضای سازمان مجاهدین شده و دستگیرش کردند؟ یادش آمد پدرش فریبا را خیلی دوست داشت. فریبا فقط 1 سال از احمد بزرگتر بود، اما عشق پدر به این دختر از همه بچه‌ها بیشتر بود. همه از ماشین پیاده شدند. چشمبند روی چشم زندانیان باقی ماند. با همان وضعیت همه را به خط نمودند. همکاران احمد داخل حیاط زندان جمع شدند و مشغول صحبت در مورد اتفاقات جاری کشور بودند و زمزمه می‌کردند که احتمال جنگ و درگیری گسترده‌تر با ارتش عراق وجود دارد. احمد دور شد و به سمت مینیبوس زندان بازگشت. راننده هم با دیگران مشغول گفتگو بودند و مخفیانه سیگار می‌کشیدند. لحظه ای ماشین و محوطه خالی از پاسدار شد. احمد خواهرش را به داخل مینیبوس برگرداند و دهانش را بست و او را زیر صندلی عقب انداخت و فریبا که چشمان و دستها و دهانش را بسته بودند مقاومتی نکرد و تسلیم نیرویی که او را هدایت می‌کرد شد. همه زندانیان را تحویل زندان اوین دادند و پاسداران دوباره به مقر بازگشتند. در انتهای خط همکاران احمد و راننده پیاده شدند و دوباره محوطه مقر کمیته خالی شد. احمد خواهرش را از زیر صندلی بیرون کشید و همونطور چشم بسته با خود به سمت دیگر پایگاه کمیته برد. به راحتی از در اصلی خارج شد، جلوی ماشینی را گرفت، خودش جلو نشست و فریبا که چشمها و دستهایش بسته بودند با هدایت احمد بلا تکلیف و گیج عقب تاکسی نشست. احمد خواهرش را تا جلوی در شهرک محل سکونتشان با خود برد. راننده بدون توجه به وضعیت سلاح پاسدار و زن زندانی سیگار می‌کشید و از گرانی سیب زمینی حرف می‌زد. فریبا احساس کرد شخصی که سخن میگوید پاسدار نیست. جلوی شهرک از ماشین که پیاده شدن احمد چشمان و دستان خواهرش را باز کرد و خشک و محکم گفت: دنبالم بیا فریبا. بی مقاومت به دنبال پاسدار جوان و خوش قیافه راه افتاد. فهمیده بود که جریان فرق کرده و دیگر خبری از زندانی و زندانبان نیست.
محوطه مسکونی خیال فریبا را راحت کرد. دیگر حتم داشت از بند جسته است. به خانه رسیدند. احمد در را باز کرد و گفت داخل شو. فریبا با خود فکر کرد این پاسدار مرا به اینجا آورده تا به من تجاوز کند. خنده ملیحی کرد و خواست عشوه بیاید. نیم نگاهی هم به لباس و سلاح پاسدار انداخت. با خود فکر کرد این جوان احمق را خلع سلاح می کنم. موهایم را می زنم و با لباس و سلاحش فرار می کنم. سپس خندید. احمد دوباره تأکید کرد که فریبا داخل شود. رشته افکار زن از هم گسیخت. آسیه در خانه صدای شوهرش را شنید و گمان نمود مهمان دارند. خودش را به ورودی رساند. هر دو زن با دیدن هم یکه خوردند. فریبا زن زیبا و جوانی را دید. فهمید احتمالاً در مورد پاسدار ناشناس اشتباه کرده است. آسیه هم با تعجب به زن زیبای بیرون در که نگاهی گستاخ و اعتماد به نفسی بی‌نظیر داشت خیره شد. هر کدام از خود سؤال می‌پرسید که دیگری کیست و چرا اینجاست. آسیه نگران و دلواپس حسی عجیب به فریبا داشت. حریف خود را مسلط، مکار و دلفریب یافت. ایستاد، مات نگاهش کرد. فریبا هم زن مقابل را زیبا، ساده و مهربان یافت. حالا هر دو بلا تکلیف و بدون تمرکز منتظر بقیه قضایا ایستاده و تماشا می کردن. احمد متوجه تعلل هر دو زن شد. دست فریبا را با تحکم و حرص کشید و به داخل خانه هل داد و رو به زنش گفت این زن نادان خواهر من فریباست. آسیه آرام گرفت و فریبا بیشتر تعجب کرد. با خود گفت یعنی چی؟ این دیگر کیست؟ ذهن دقیق و نکته سنج فریبا احمد را به یاد آورد. با دقت به پاسدار جوان نگاه کرد. با خودش انگار سیبی بودند که از وسط جدا شده باشند. کمی فکر کرد. او که جزام داشت و پدرم گفت مرده. غیر از احمد هم سایر برادرهایم در سمنان یا شهرمیرزاد هستند. دقیق‌تر به صورت احمد نگاه کرد. انگار در آینه نگاه می‌کرد و گفت تو احمد برادر کوچکم هستی؟ بله، احمد فخار هستم. 1 سال تو از من بزرگتر هستی و بچه مورد علاقه بابا. هر چقدر تو را دوست داشت از من نفرت داشت. حالا چرا منافق شدی؟ عزیزم، داداش کوچولو، بعد از اینکه بابا گفت تو مردی خون گریه می کردم و چند ماه مریض شدم. در تهران گم شدم و پدر رهایم نمود. من گناهکار نبودم، جزام گرفته بودم. مرض قابل درمان بود. 15 سال بدبختی کشیدم. فریبا جلو رفت و دست در گردن برادر انداخت و روی برادر را بوسید. برای لحظاتی فراموش کردند که در 2 جبهه مخالف هم می جنگیدند و دشمن بودند و حالا هم زندانی و زندانبان هستند. احمد رو به خواهرش نمود و گفت چرا منافق شدی؟ فریبا از فرماندهان رده میانی سازمان مجاهدین محسوب می شد. در مدرسه همیشه شاگرد ممتاز بود. در دانشگاه تهران روانشناسی خوانده بود. همزمان دوره‌های بازیگری تئاتر را گذراند و انعطاف پذیری فوق‌العاده‌ای در او وجود داشت. مورد اعتماد بسیاری از اعضای سازمان مجاهدین هم قرار گرفت. فریبا می‌دانست احتمال اعدامش بود و حالا معجزه شده و از مرگ نجات پیدا کرده. پس نمی‌خواست جایی را که ایستاده بود از دست بدهد. محلی امن نزد برادری که گم شده بود و خبر از گذشته ندارد. فریبا را نمی‌شناسد، بنابراین فوری قیافه مظلوم به خود گرفت و گفت بابا غیر از خودش هیچ کس را دوست ندارد. مرا به زور شوهر داد و شوهرم از اعضای سازمان مجاهدین شد. من نمیخواستم به سازمان بروم. شوهرم را در سمنان لو دادم اما پاسداران باور نکردند و خودم را هم گرفتند. احمد دوست داشت حرفهای خواهرش را باور کند. خیالش راحت شد و پرسید
آیا توبه میکنی که دیگر دنبال این تشکیلات نباشی؟ فریبا گفت اصلا توبه کرده بودم و دیگر رابطه ای نداشتم. من میخواستم طلاق بگیرم که چنین اتفاقی افتاد. بعدها در خاطرات تعدادی از اعضای سازمان مجاهدین ذکر شد در واقع شوهر فریبا که از خانواده‌های ثروتمند سمنان بود میخواست قطع همکاری کند. فریبا تهدیدش کرد و وقتی تصمیم شوهر را جدی یافت با هماهنگی سازمان شوهر خود را لو داد. خانواده متنفذ شوهر از جریان مطلع شدند. مدارک وابستگی فریبا را به سپاه سمنان دادند که زن هم دستگیر شد. نگاه فریبا شباهت عجیبی به مادر آسیه داشت. برای همین همسر احمد عشقی عمیق و اعتمادی بیدلیل به زن تازه وارد پیدا نمود. آسیه دوست داشت برادرش موسی هم فریبا خواهر احمد را میدید و شباهت نگاه او را به مادر خودشان متوجه میشد. آسیه برای درست کردن چای به آشپزخانه رفت. احمد از خواهرش در مورد پدر و مادر و سایر اعضای خانواده پرسید. فریبا با خیال راحت گفت خودت برو، میبینی اوضاع بر وفق مراده. بابا زن میگیره، مادر دیوونه شده، مجید برادر بزرگمون دق کرد و مرد. آره، خانواده به خوبی کنار هم زجر میکشن. فریبا لحظه‌ای در خود فرو رفت و گفت راستی شناسنامه داری؟ بله، همون موقع که رهام کردن پدر شناسنامه‌مو داد و رفت. چطور مگه؟ اضطراب وجود فریبا رو فرا گرفت و گفت دیر یا زود متوجه نبودن من میشن. شک میکنن که تو منو آزاد کرده باشی. آخه اگه تحقیق کنن متوجه میشن که فامیلی ما مشابه همه. خیلی بد میشی برات. احمد به فکر فرو رفت و گفت اگه فهمیدن انکار میکنن. تازه اونجا خیلی ها از پاسدارها و زندانیان بودن. هیچ کس متوجه نشد. ضمناً اسم تو رو توی لیست داخل ماشین ننوشتم. پس میگم اصلا ندیدمت. نگران نباش. آسیه در خیال خودش بود در آشپزخانه چای دم میکرد و خوشحال از حضور خواهر شوهرش انتظار میکشید موسی هم بیاید. قرار بود آن روز سری به خانه خواهرش بزند. موسی گاهی به خانه می آمد و از خاطرات و مطالب حوزه برای آسیه و احمد تعریف می کرد. چای را خورده بودند و احمد در مورد وضعیت خانواده‌اش می پرسید که در زدند. آسیه خوشحال و سراسیمه در خانه را باز کرد و برادرش داخل شد. موسی به محض ورود چشمش به فریبا افتاد. زنی بدون روسری که راحت کنار احمد نشسته و نگاه می کرد. چشم در چشم فریبا دوخت. شیخ جوان نگاه و چشمان مادر خود را دید. شباهتی باور نکردنی بین فریبا و مادر موسی و آسیه وجود داشت. ناخودآگاه دل مرد جوان لرزید و وجودش پر از عشق شد. بوی خوش و رنگ شاد زندگی در نظرش جلوه‌گری نمود. آسیه هم لبخندی زد و متوجه بهت و حیرت برادرش شد. جوان شرمگین و خجل سلام داد و سر به زیر به اتاق خواب رفت. چند لحظه به تپش قلب خود گوش داد. نوای دلنشین عشق فضا را پر کرد. آسیه نزد برادر رفت و در چشمان موسی نگاه کرد. شیخ جوان به خواهرش پشت نمود و وانمود کرد که میخواهد لباس عوض کند. آسیه از اتاق خارج شد و کنار زن نشست. احساسی شیرین داشت. گمان میکرد مادرش دوباره زنده شده. حضور فریبا برای احمد هم خوشایند بود، چرا که بالاخره عضوی از خانواده‌اش را میدید. همه از وجود فریبا شاد شدند. فردا صبح در مورد فرار یکی از زنان اعضای سازمان مجاهدین بحث و گفتگو شد. کسی به احمد شک نداشت. تصمیم گرفتند به محل زندگی فریبا فخار در سمنان بروند و از خانواده‌اش در مورد او پرسجو کنند.
احمد هم برای مأموریت انتخاب شد و به همراه 3 نفر دیگر راهی شهرمیرزاد در شمال سمنان شدند. وقتی از میدان سمنان که در ابتدای شهر سمنان قرار داشت عبور می‌کردند، دل احمد لرزید. یادش آمد چطور از آنجا رد شدند. موقع عبور مسیر را غبارآلود و تار دیده بود. می‌خواستند با مادر به تهران بروند تا چشمان کمسو و رو به کوریش را درمان نمایند. از خیابان‌های شهر گذشتند. در مسیر سنگسر و شهرمیزاد همه چیز را به خوبی به یاد آورد. هنوز گوسفندانی را برای چرا آورده بودند و دامداری رونقی داشت. بوی گوسفندان و صدای بعبع آنها و چشماندازی تا افق کبیری با چوپانی فارغ از هر قید و بندی حس خوبی داشت. بالاخره خودرو سپاه درست مقابل در خانه فخارها ترمز کرد و ایستاد و 4 پاسدار اسلحه به دست و با لباس سپاه پیاده شدند. اهالی و همسایه ها نزدیک خانه جمع شدند. هیچ کس از حاضرین احمد را به یاد نمی آورد. پدر که پیر شده و تحریش گذاشته بود به در خانه آمد. پاسداران را دید و چاپلوسانه خود را به سمت دست مسئول گروه اعزامی پرت کرد تا دستش را ببوسد. پاسدار با جدیت دستش را عقب کشید. احمد به یاد آورد پدرش بارها می‌خواسته دست هژبر را نیز ببوسد. مسئول گروه با تحکم گفت فریبا فخار کجاست؟ غلامرضا فخار پدر احمد و فریبا با لکنت گفت حاج آقا، من مسئول بسیج شهرمیرزاد هستم. نمیدونستم دامادمون وارد تشکیلات منافقین شده. بعد از اطلاع از خیانتکار بودنش با فریبا به ستاد سپاه رفتیم و ترتیب دستگیریش رو دادیم. اما متاسفانه فریبا هم دستگیر شد و گفتند مدارکی علیه او هم وجود دارد از اینکه دخترم منافق باشد شرمنده هستند. حالا هم توسط سپاه دستگیر شد و به تهران بردنش. دیگه خبر ندارم. اعدامش کنید. اگر مخالف اسلام و جمهوری اسلامی است او را اعدام کنید. دل احمد شکست. یاد خودش افتاد و کاری که پدرش با او کرده بود را به یاد آورد. با خود گفت چطور این مرد به فکر فرزندانش نیست؟ مسئول حاضر راضی نشد و فخار را به کنار زد و گفت خانه را بگردید. همه داخل خانه شدند. احمد در گوشه حیاط بزرگ اتاق دور افتاده را در خاطر داشت. مادرش را دید که آنجا دور از کانون زندگی مردانه پدرش نشسته و نگاه خیره و بی‌تمرکزی دارد. کاسه آب و لقمه نانی مقابل پیرزن روی زمین افتاده بود. تحمل نکرد و پدر را خطاب قرار داد و گفت این خانم کیه؟ چرا اینجاست؟ زن اولم بود. دیوونه شده. اجازه دادم همونجا بمونه. مبادا توی خیابون مزاحم کسی بشه. احمد نمیخواست هویتش معلوم شه، اما عصبانی شد. چاره ای نبود. باید سکوت میکرد. یکی از پاسداران پرسید مگه چند تا زن داری؟ مطیع دستور اسلام هستم و 4 زن گرفتم و دارم کمک میکنم تا فساد پخش نشود. هر 4 پاسدار به مرد خیره شدند. خانه را گشتند. فریبا یا نشانه از فراری نبود. صاحب خانه مجددا نزد فرمانده آمد و گفت حاج آقا، اگه دختر من این طرف ها پیدا شه حتما تحویلش میدن. تحقیق و جستجو شد. کسی بعد از دستگیری فریبا از او خبری نداشت. پاسداران به سمت تهران بازگشتند. گزارشی تهیه و بعد از آن اما دیگر تحقیقی صورت نگرفت و موضوع مسکوت ماند. احمد متوجه شد جان خواهرش در امان است. آسیه اما در مورد فراری بودن خواهر شوهرش بیخبر ماند. احمد وضعیت پدر و مادرش را برای فریبا تعریف کرد و زن سری تکان داد و گفت بله، پدر 4 زن گرفت و مادر از دوری تو و بی‌وفایی پدر و فلاکت مجید برادر بزرگمان
دیوانه شد. مگه چه بلایی سر مجید اومده؟ اون عاشق مریم دختر خاله شد. پدر با لجبازی مریم را برای او نگرفت. مادر به خواستگاری رفت. مریم پدر نداشت. بابا میخواست او را برای خودش بگیرد. 1 ساعت زودتر مریم را به دفترخانه بردن. در محضر بابا و آخوند محضردار دختر بدبخت را برای پدرمان عقد کردند. پدر از حیا و بیزبانی مجید و بیکسی خاله بهره برد و دختر جوان را برای خودش عقد کرد. مریم که خوشگلترین دختر سمنان بود، شب عروسی وقتی دید پدر او را به عقد خودش درآورده و به حجله آمده تا شب زفاف داشته باشد، شبانه به کوههای شهر میرزاد فرار کرد. دختر بدبخت فکر کرده بود با مجید ازدواج می کند که پدر را در اتاق حجله دید و وقتی به او گفتند داماد حاج غلامرضا فخار است، شبانه فرار کرد و به کوه رفت. همانجا مار نیشش زد و دختر معصوم خشک و کبود شده بود وقتی پیدایش کردند. شناسنامه اش را در دست گرفته بود. من اول او را پیدا کردم، سجلش رو برداشتم و نامه‌ای در دست داشت. نوشته بود خدا از شما نمیگذره. بعد از آن مجید دیوانه شد. دعانویس و دکتر هیچ کدام نتوانستند حالش را خوب کنند. در خیابان میخوابید و آشغال میخورد و کسی را نمیشناخت. یک روز چند نوجوان جمع شدند و رفتند در خرابه‌ای که مجید در آنجا زندگی میکرد. آوازی با شعر مریم چرا رفتی را خواندند. مجید آواز را شنید. عاشق بیچاره همان شب دق کرد و مرد. مادر با شنیدن خبر پسر بزرگش به این حال روز افتاد که دیدی. قصه عشق پسرخاله و دخترخاله در کویر پیچید. فریبا ادامه داد از پدر پرسیدم چطور به خودت اجازه دادی این همه بدی کنی؟ جواب داد پیامبر اکرم زینب زن پسرخوانده‌اش را برای خود گرفت. پسرش طلاق زن را داد تا پیامبر او را عقد نماید. من هم از مریم دختر خالت خوشم آمد. برادرت باید صبوری میکرد چون من پدر شما هستم. احمد هاج و واج به فریبا نگاه کرد. باور نمیکرد. موسی آن شب 1 بار از اتاق بیرون آمد و کمی نشست. صدای قلب خود را میشنید. خنده های فریبا فریبنده و دلنشین بودند. نگاهش تا مغز استخوان شیخ جوان فرو میرفت. وقتی ادای پدرش را در می آورد و با صدای کلفت حرف میزد، تمام بند تن شیخ می لرزید. فردای آن روز مرد جوان تمرکز نداشت. تمام حواسش پیش فریبا بود. عاشق شده و نمی توانست فراموش کند. با یکی از همکلاسی هایش که چند سال از خودش بزرگتر بود موضوع عشق را مطرح نمود و قضیه تفاوت سنی را هم گفت. شیخ نگاهی به موسی انداخت و گفت در اسلام عشق نداریم و ازدواج برای آرامش زن و شوهر است. باید بچه به دنیا بیاورند. تفاوت سنی هم مشکلی نداره چون پیامبر خدیجه را گرفت. خدیجه هم بسیار بزرگتر از پیامبر بود. شیخ آرام گرفت. میخواست فریبا را مال خود کند. فکری در سر داشت. باید از خواهرش بخواهد تا فریبا را خواستگاری نماید. موسی چند روزی در مدرسه ماند و خودش را آماده میکرد تا موضوع را به خواهرش بگوید. در همین زمان بود که درگیری سازمان و مجاهدین با حاکمیت شدت پیدا کرد و اعضای سازمان شروع به ترور مردم و مسئولین نمودند و در مقابل مدرسه حقانی هم 2 تن از اعضای بلندپایه مدرسه با چاقو و اسلحه مورد حمله قرار گرفتند. قرار شد ملاها دوره نظامی ببینند. شیخ جوان ناچار در مدرسه ماند تا دوره نظامی را طی کند. یک روز فریبا از خانه رفت و تا 2 روز ناپدید شد. احمد همه جا را گشت اما خبری از خواهرش نبود. میخواست به سمنان برود که شرایط کاری اجازه نداد. بعد از 2 روز فریبا بازگشت
چهره و پوشش کاملا تغییر کرده بود. نزد برادر نشست و تعریف نمود. شناسنامه دختر خاله مریم پیش من است. بعد از این من مریم هستم. خواستم خیالت راحت شود. عکس خودم را دادم، روی شناسنامه مریم زدن. فریبا از طریق سایر اعضا و اخبار رسانه ها مطلع گردید بسیاری از دوستانش را اعدام نمودند و اگر او هم در زندان بود حتما کشته میشد. فریبا از ته دل برادرش را دوست داشت، هرچند احساس میکرد آسیه لیاقت برادرش را ندارد و به زن برادرش حسادت میکرد و گاهی هم دستش میانداخت. یک روز دست نوازشی به مسخرگی بر سر آسیه کشید و به او پختن آبگوش را یاد داد. آسیه حسادت و نگاه تحقیرآمیز فریبا را ندید، گمان کرد محبت است. اعتماد کرد و کنار فریبا نشست و برایش تعریف کرد که چطور پدرش به آمریکا رفت و مادرش مرد و خواهر و برادر زیر شکنجه به آزار قربان خلخالی بودند و به تهران فرار کردند و گم شدند و احمد چگونه او را از شر حسین قوچ نجات داد و بعد هم با هم به آبادان رفتند و پدرش آنجا کشته شد. تعریف کرد که چه بر سرش آمده. با گریه گفت تلخترین و دردناکترین روزهای زندگیم چگونه گذشت. آسیه دست آخر برای خواهر شوهرش بیان کرد یک روز پدرم مرا صدا کرد و دفترچه ای را نشانم داد و گفت این نقشه گنج است، گنجی بزرگ که تمام ایرانیان را ثروتمند خواهد کرد. شاید افغانها و عراقیها و پاکستانیها را هم ثروتمند کند. فریبا تمام مدت که آسیه حرف میزد گوش میداد. وقتی آسیه از گنج سخن گفت با خودش گفت غم و غصه و ظلم این دختر را دیوانه کرده و چرت و پرت میگوید. شاید هم خیال بافی میکند. سختی کشیده به این حال و روز افتاده. فریبا موضوع گنج را باور نکرد. مردد به زن برادرش نگاه میکرد. در پایان حرف زدن فریبا بی هیچ جوابی در خود فرو رفت. با خود فکر میکرد آیا قید سازمان مجاهدین را بزنم و مانند یک فرد عادی زندگی کنم یا بروم دنبال کار سازمانی و مانند دیگران کشته شوم یا از کشور بروم در جای دیگری سکونت کنم. آسیه هم ساکت شده بود. کمی از بار غمش کاسته شده و خوشبین به خواهر شوهرش چشم دوخت. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com حتما برمیگردم و پدر خوبی میشم. جنگ شدت گرفته و اخبار مشوش داخلی و تجاوز نظامی مدام در روزنامه ها چاپ میشد. آن روز احمد وقت ناهار با عجله به خانه بازگشت. لباسهایش را جمع کرد و دستی به سر و صورتش کشید و به خواهرش گفت حواست به آسیه و موسی باشد، من به جبهه می روم. اعزام شدیم، باید آماده شویم. صدام در حال پیشروی است و امام فرمان داده که هر کس که می تواند به جبهه برود. فریبا هاج و باج به برادر و خبری که او داده بود توجه نمود. یعنی صدام و ارتش عراق در حال پیشروی هستند؟ زن با خود اندیشید دیگر این کشور جای ماندن نیست و جنگ سریع گسترش می‌یابد، پس باید رفت. احمد نشست و تعریف کرد صدام جنوب کشور را گرفته. تا حالا مسئولین می‌خواستند با دشمن مذاکره کنند، اما انگار بنی صدر و مسعود رجوی از کشور فرار کردند و امام خمینی هم گفته بنی صدر دیگر رئیس جمهور نیست.
و هر کس میتواند به جبهه برود و از کشور دفاع کند. اخبار احمد خواهرش را هم ترساند و همچنین مصمم کرد تا از ایران فرار کند. احمد وسایلش را جمع کرد، به کمیته رفت و زمان اعزام را پرسید و بازگشت. گفت فردا صبح راهی جبهه هستیم. فریبا مراقب آسیه باش و آسیه تو هم مراقب خواهرم باش و به موسی بگو بیشتر در خانه باشد. آسیه گریهش گرفت اما هیچ نگفت. طاقت دوری احمد رو نداشت. صبح همه با هم به محل اعزام رفتند. احمد هنگام سوار شدن به اتوبوس نگاهی به زنش انداخت. بازگشت رویش را بوسید. همین که خواست برود آسیه دست احمد را در دست گرفت و آن را روی شکم خود گذاشت و گفت به خاطر ما زود برگرد و سالم بمون. احمد نگاهی به شکم زنش انداخت و با تعجب گفت ما؟ آسیه سرش رو پایین انداخت و گفت بله ما، چون حامله هستم. تکلیف دارم میروم و اگر شهید شدم که هیچ و اگر شهید نشدم برمیگردم و پدری بی‌نظیر خواهم شد. فریبا نگاهی به برادر انداخت و دلشوره گرفت. خواست چیزی بگوید، خودداری نمود و با خود گفت محکم باش. احمد دوره نظامی دیده و کار با سلاح رو خوب یاد گرفته و به خودش مطمئن بود. در محل کار فرماندهی دقیق و شجاع بود. با خود گفت میروم. جنگ زود تمام می شود و بر می گردم و سربلند خواهم بود. اعزام از پادگان اسب دوانی بین تپه های سرخ حصار صورت می گرفت. در پادگان فقط داوطلبان حضور داشتند. جوانانی شجاع و پاک به صف شده با وجود اضطراب و تشویش با نشاط و شادی به سوی جنگ می رفتند. نسیم خنکی در پادگان در حال نوازش موها و ریش زیبای بهترین جوانان آن زمان بود و ابر هم به پاکی این بهترین ها غبطه می‌خورد. باران شروع به باریدن کرد و بر تن جوانان دلاور این مرزبون می‌ریخت تا آب از آلودگی پاک شود. این بار تن پاک جوانان از خود گذشته آب باران را می‌شست. احمد سر بلند کرد و بالای سرش دید کسی در هیبت دیو با ریشی بلند رداپوش نعره می کشد و مبارز می طلبد. در میان نعرهایش می گفت ما را از بهشت راندن تا شما بیایید روی زمین خون بریزید. فخار چشم در چشم او دوخت و گفت تو شیطانی. سپس با دست بر سینه خود زد و زیر لب گفت من و یارانم اینجایم، می آیم، بازنده تو هستی. شیطان دستی بر ریش خود کشید و آتشی به سمت احمد انداخت. فرشتگان ابر را قسم دادند بیشتر ببارد تا مبادا آتش خشم شیطان آسیبی به احمد فخار برساند. صدای شوخی و خنده فضا را پر کرده احمد با افتخار و سربلند ایستاده بود. می خندید. به کودکی که در راه بود فکر می کرد. زمزمه کنان با خود گفت او نام خود را در خواب به من گفت، نامش فرستاده است. همچنین به خود افتخار می کرد برای اولین بار بود که این همه از خودش احساس رضایت داشت. با خود گفت باید بروم و کاری هست که باید انجام دهم. این برای فردا بود. هرچند دل کندن از آسیه که از جانش هم عزیزتر بود به سختی انجام شد. نمیدانست چرا آمده. با خود گفت نکند برای امام و رضایت او آمدم. کمی فکر کرد دید نه، حرف امام دلیل حضورش در جبهه نیست. فکر کرد شاید برای وطن، اسلام و خداست که اینجا هستم. اما نه، اینها هم نبود. چیز مهمتری است که آمدم. چیزی که شیطان را وادار به دخالت نموده است. شیطان آمده تا نگذارد به هدفم برسم، پس مهم است. مسئول پادگان دستور داد صف تشکیل شد و احمد مسئول گروه 100 نفری شد.
همه امور مربوط به گروه بر عهده‌اش قرار گرفت. او هم 2 نفر را به عنوان منشی گروهان و 1 نفر را به عنوان جانشین خودش انتخاب کرد. جانشین جوانی بسیار متین به نظر می رسید. در لحظه اولی که احمد او را دید، علاقه قلبی نسبت به او پیدا کرد. از او پرسید نامش چیست؟ جوان گفت آرش هستم. آرش قد بلند، رشید، با ریشی سیاه، چشمانی درشت و ابروهای به هم پیوسته و نگاهی نافذ، مطیع و شجاع به نظر می رسید. احمد این چشم و ابرو را جایی دیده بود. کجا یادش نمی آمد. دقایقی فکر کرد یادش نیامد. با خود گفت او را دیدم اما نمیدانم کجا. آرش آشناست، شاید هم در خواب دیده باشم. جوان را به عنوان جانشین خودش انتخاب کرد و گروهان را به خط نمود و گفت می رویم جنگ علیه دشمن بیرحم، می رویم تا خاکمان را از لوث وجود خصم پاک کنیم. اینجا همه با هم برادر و یکسان هستیم. هدف مقدس است. اگر بنده مسئولیتی دارم، بدانید شما هم حقی بر گردن من دارید و حق دارید تا من جان و آبروی شما را حفظ کنم. در بزرگ پادگان در حال بسته شدن بود که مردی سراسیمه و نفس زنان خود را داخل محوطه انداخت و رفت در گروه 100 نفری در میان صف ایستاد. فرمانده پادگان و سایر مسئولین نگاهی به هم انداختند و از عجله فرد تازه وارد خندهشان گرفت. هیچ کس به روی خود نیاورد. تازه وارد چشم گرداند و ناگهان احمد را دید. از صفی که ایستاده بود جدا شد و در گروه تحت فرماندهی احمد قرار گرفت. احمد متوجه تازه وارد نشد. بعد از سخنان احمد جانشین گروهان را آزاد داد. افراد لباس و وسایل را تحویل گرفتند. همه لباس رزم بر تن نموده و باران به خودش افتخار می‌کرد که لحظه‌ای کوتاه بوسه بر گونه آنها بزند. به خط شدند و با اتوبوس به پادگان 2 کوهه دسفول اعزام گردیدند. مسیری طولانی و خسته کننده. گروهان همراه با نوحه‌خوانی و سرود و ترانه مسیر را سپری نمود. شوخی و خنده فضا را پر کرد. همه قاطع و خوش اخلاق کارها را انجام می‌دادند و به فرمانده گزارش می‌شد. در اتوبوس احمد دستور داد گروهان اسامی و مشخصات و آدرس دقیق خود را بنویسند و بعد از اتمام احمد به دقت اسامی را خواند و تلاش نمود همه را به خاطر بسپارد. در میان اسامی نام شاپور شاهسوند را دید. خوشحال شد. دوست و برادرش آمده بود. اعتماد به نفسش افزایش پیدا کرد. از شیشه مقابل اتوبوس به آسمان خیره شد تا اگر شیطان را دوباره ببیند فخر شاپور را بفروشد، بگوید ملعون دیگه حریف من نیستی. در گروهان شیخی هم مسئول عقیدتی و فرهنگی شد. شیخ به احمد گفت در مورد شخصی به نام شاپور شاهسوند سفارش شده که مراقبش باشیم. او از عوامل زمان شاه بوده و در دستگیری و شکنجه تعدادی از علما دست داشته است. اجازه ورود به پادگان نداشت. در آخرین لحظه خودش را انداخت داخل پادگان و مسئولین اختلاف داشتند که بیرونش کنند یا بماند که ماندگار شد. گفتند او نباید در گروهان جایگاهی داشته باشد. احمد به شیخ نگاه کرد و گفت حاج آقا ما همه رزمنده هستیم و برای نبرد با دشمن آماده ایم. لطفاً دفعه آخر باشد به من امر و نهی می کنید. باید و نباید می گویید. اختیار این افراد با من است. شما مسئول فرهنگی و عقیدتی هستی. در حدود خودت حرف بزن. شیخ ساکت شد. احمد نگاه از شاپور می دزدید و سعی می کرد در فرصت مناسب با او هم کلام شود. در میانه راه اتوبوس توقفی کوتاه نمود تا رزمندگان نفسی تازه کنند.
اهالی خونگرم و مهربان شهر خرم‌آباد به گرمی از احمد و یارانش استقبال کردند. رستوران به نام خرمی در بیرون شهر خرم‌آباد به تمام رزمندگان غذای با کیفیت داد. هنگام غذا خوردن احمد به بهانه از جا برخاست و کنار شاپور شاهسوند نشست و گفت صندلی که نشسته بودم خوب نبود. با دقت دو مرد به یکدیگر نگاه کردند و شاپور چشم برگرداند و احمد از سفیدی موهای کنار شقیقه ها و چروک صورت شاهسوند متوجه شد روزگار سختی را می‌گذراند. دو دوست قدیمی نیم ساعت با هم صحبت کردند و احمد از زیبا و شیما پرسید و خبر عقد و ازدواج خود را به شاپور داد. شاهسوند مستقیم در چشمان احمد خیره شد و گفت اولین بار که دیدمت بیدلیل اعتماد کردم، دل سپردم. نگو اون موقع باید دل می سپردم تا اینکه امروز سر بسپرم. رفیق، اومدم تنها نباشی. این جنگ ما نیست، جنگ دو آدم از خود راضی و دیکتاتور است. قرار شده من و تو اینجا کارهای بزرگتری کنیم. احمد گفت آره، من هم به همین فکر می‌کردم، به این که اینجاییم تا برای نسل بعد از خودمون کاری کنیم. در پایان فرمانده راضی و لبخند زنان از کنار شاپور برخاست و راهی شدند تا خصم متجاوز را سرکوب نمایند. دشمن تا خرمشهر آمده بود و دشت آزادگان هم در تیررأس بعثی‌ها قرار داشت. رزمندگان با شجاعت می جنگیدند و علی‌رغم کارشکنی پشت جبهه که از عدم تأمین سلاح گرفته تا دسیسه چینی پشت جبهه حمایت نیروهای مردمی را داشتند. رزمندگان مانع پیشرفت ارتش صدام در خاک کشور شده بودند. بسیج و سپاه و ارتش و سایر نیروهای مردمی جانانه می جنگیدند و افسانه مقاومت ایرانی را می آفریدند. گردان اعزامی از تهران شامل چند گروهان از همین بسیجی ها و پاسداران شجاع بود. فردای رسیدن اتوبوس ها از تهران به دزفول، گردان دیگری هم از کرمانشاه رسید. مردانی با سیبیل های بزرگ، گردن و بازوان کلفت که بعضی از آنها قمه به کمر بسته بودند و عده‌ای هم با تفنگ برنو قدیمی و شلوارهای کردی گشاد آمده بودند. این گردان را جوانمردان نام نهادند. فرماندهان این افراد را پهلوان صدا می‌زدند. غالب آنها درویش بودند، می‌خواستند از ایران دفاع کنند. از گردان جوانمردان حدود 100 نفر به گروهان احمد فرستاده شد. احمد گمان میکرد با آدمهای بی‌نظم و خودسر باید همراهی کند. نگران بود. فرمانده به جانشین گفت گروهان به خط تا با هم آشنا شده و وظایف مشخص شود. جانشین گروهان را به خط نمود. جوانمردان سریع یک گروه ساختند، منظم و مطیع به خط شدند. گروهان بسیج هم کنار آنها در یک صف ایستادند. احمد مقابل گروهان آمد. میخواست صحبت کند که دید دکتر در حال عبور از آنجاست. بلافاصله با صدای حاکی از خواهش خطاب به او گفت آقای دکتر، چند دقیقه برای گروهان ما صحبت کنید. مرد با هیبت و شجاعی که در لبنان مسئول آموزش احمد بود مقابل گروهان ایستاد، سلام داد. تعظیمی در مقابل آنها نمود و گفت کوچکتر از آن هستم که در مقابل شما بزرگان سخن بگویم، اما دستور دادند اطاعت می کنم. ادامه داد آدم خوب در زندگی و لحظه های کشدار زندگی شناخته می شود، نه در جنگ و نه در سفر. هیچ جا خوبی معنا ندارد. خوب بودن در سختی روزمره معنا پیدا می کند. در لحظه بیماری کودکی که تو را بابا صدا می کند، در لحظه بیپولی و در زمان عقب افتادن کرایه خانه، آن موقع خوب بودن و خوب ماندن هنر است، وگرنه اینجا که همه خوب هستند.
وقتی آمریکا درس می‌خواندم فیلمی از سینمای ژاپن دیدم به نام 7 سامورایی ساخته آکیرا کوروساوا. دیالوگی داشت و صحنه‌ای که مرا تحت تأثیر قرار داد. پسر کوچکی پدرش را ترسو خطاب قرار داد چون کشاورز بوده. سامورایی جنگجو به بچه نهیب میزند و میگوید پدر تو از من شجاعتر است چون توانسته مسئولیت زندگی، زمین، زن و بچه ها را بر عهده بگیرد و حالا هم بدون تخصص در جنگ شرکت می کند و از هر چیزی که دارد دفاع می کند. پس او شجاعتر از من است و من نتوانستم زندگی داشته باشم. دوستان عزیز، شما از خانه و کنار زن و بچه و پدر و مادر به جبهه آمده اید. به نظرم شما بهترین و شجاعترین انسانهای زمان هستید. جنگ تمام خواهد شد و به خانه برمیگردیم. سعی کنید در خانه و زندگیتان هم مانند اینجا مجاهد و خوب بمانید. به همین مقدار بسنده می کنم و شما را به خدای متعال می سپارم. شب هنگام خمینی سخنرانی کرد و گفت جنگ تا رفع فتنه از عالم و ادامه داد ما بر حق هستیم چون برای اسلام می جنگیم. اسلام تکلیف همه چیز را روشن نموده. آرش نگاهی به احمد انداخت و گفت حرف دکتر با حرف امام تناقض دارد. امام میگوید تا قیامت باید بجنگیم. مردی با لهجه کردی گفت فرمانده اجازه دارم حرف بزنم؟ احمد با سر تأیید نمود. جوانمرد کرمانشاهی ادامه داد ما از گروهان جوانمردان و متشکل از کردها، لرها و لکهای ایران هستیم. اعزام شده ایم. قرار بود ژاندارمری مدیریت گروهان ما را بر عهده داشته باشد که نشد. بی ادعا و بی چشم داشت برای دفاع از کشور آمده ایم. معتقدیم عراقی ها هم مسلمان هستند، پس هیچ کدام نمی توانیم مدعی اسلام باشیم. اسلام صاحب دارد. امام خمینی هم نمی تواند خودش بنشیند و مردم را تا همیشه در جنگ نگه دارد. بالاخره مردم خسته می شوند. دکتر درست می گوید. او تحصیل کرده و آگاه است. احمد سری تکان داد و گفت فعلا در جبهه هستیم. وظیفه دفاع از کشور است. فردا صبح خبر شهادت دکتر پادگان دو کوهه را در غم و ماتم فرو برد. گردانهای حاضر در پادگان عزاداری نمودند. حاج داوود فرمانده پادگان از احمد خواست در وصف دکتر صحبت کند. احمد بالای سکوی صبحگاه وسط میدان رفت و بلندگو را گرفت و گفت در پاکی و شجاعت و درایت آن شهید مطالب زیادی بیان شده است. من نمیتوانم راجع به ایشان بیش از اینها بگویم و به خاطره ای بسنده می کنم و آرزو دارم روحش شاد و یادش گرامی بماند. در لبنان شب هنگام شورای فرماندهان پادگان جلسه ای تشکیل دادند. صحبت از هدف انقلاب شد. همه می گفتند شاه باید برود و حکومت مردمی تشکیل شود. تعدادی از اعضا تعجب کردند. گفتند مگر مطمئن هستید که پیروز می شوید؟ چند نفر از رده‌های فرماندهی که در بینشان مستشاران آمریکایی هم حضور داشتند گفتند آمریکا قول داده شاه را سرنگون کند. دکتر ناراحت شدند و گفتند هدف از انقلاب قطع وابستگی است. حالا اگر آمریکا یا شوروی بخواهد دخالت کند که دوباره مدیون میشویم. و به این ترتیب دکتر جواب مستشاران آمریکایی را دادند. بعد از مراسم عزاداری و سخنرانی عده‌ای دیگر در پادگان همان شب جلسه‌ای تشکیل دادند. احمد هم در جلسه حضور داشت. حاج داوود فرمانده پادگان بعد از تلاوت قرآن شروع کننده بود. از دوستان و برادران عده‌ای به برادر احمد فخار گله داشتند که چرا موضوع انقلاب را جوری مطرح کردند که شایبه ربط آن به جبهه دشمن ایجاد شود
و خدای نکرده امام را وامدار آمریکا معرفی کردند. توضیح بنده این است که برادر احمد خاطره ای را تعریف کردن و نیاز به حجمه نیست. بنابراین لطفاً دیگر راجع به برادر احمد فخار نمیخواهم کسی بدگویی کند، مخصوصاً کسانی که هیچ کار مثبتی برای جبهه انجام نمیدهند و به زنان بیگناه کنار حوض آب شلیک میکنند خفه شوند، وگرنه هر چی دیدن از چشم خود دیدند. در ادامه باید عرض کنم طرحی مطرح شده تا جبهه ها تقویت شوند و کار دشمن را یکسره کنیم. در حال حاضر تپه‌ای در دشت میشان نزدیک سوسنگرد در اشغال دشمن است که موقعیت بسیار حساسی دارد و قرار است این تپه یکی از محورهای اصلی آزادسازی خرمشهر باشد. برادران، می‌دانید فعلا امکان حمله گسترده و نبرد بزرگ را نداریم. بنابراین گروهی چابک و از خود گذشته را می‌خواهیم تا فقط با سلاح سبک به این تپه حمله کنند و آنجا را پاکسازی نمایند تا نیروها سریع در موقعیت پاکسازی شده مستقر شوند و بعد از حفظ این موقعیت برنامه ریزی کنیم برای آزادسازی خرمشهر. این تپه توسط یک گروهان از تکاوران و بهترین نیروهای عراقی محافظت می شود، چون فاصله زیادی با پادگانهای اصلی و نیروهای عراقی دارند. برای همین بهترین نیروهای خود را برای محافظت آنجا گذاشتند. یعنی گروهان تکاور را برای نگهداری آنجا قرار دادند. از طرفی راضی نیستم برادران شهید شوند، چون تجهیزات کافی برای حمله نداریم. بنابراین تذکر می دهم نبرد با این گروهان بسیار سخت و با اهمیت است. اگر گروهان اعزامی ما پیروز شود، مقدمه پیروزی های بعدی و آزادسازی خرمشهر است. و اگر خدای نکرده شکست بخورد، آزادسازی خرمشهر سالها زمان خواهد بود و روحیه مردم ایران هم تضعیف خواهد شد و این شکست کشور را نابود خواهد نمود و این پیروزی اسلام و ایران است. بنابراین حساسیت این عملیات را درک کنید. تمام اسلام و تمام ایران و تمام تاریخ به این عملیات بستگی دارد. برادران از تهران گفتند گروهی تعلیم دیده و ورزیده برای این کار بیاورند، اما زمان نداریم. عده‌ای هم گفتند تعداد زیادی حمله کنند و تلفات اصلاً مهم نیست. آزادی خاک اهمیت دارد که بنده مخالفت کردم، چرا که ما وظیفه داریم از ایران و ایرانی دفاع کنیم. شهادت اجر اخروی دارد، اما وظیفه ما حفظ وطن است. برادران در تهران گفتند اگر بتوانیم عملیات را انجام دهیم، دل امام و امت را شاد خواهیم کرد. 2 پیشنهاد داریم: یا گروهانی مسئولیت عملیات را به عهده بگیرد یا از بین نیروها گروهی تشکیل بدهیم تا عملیات را انجام دهند. نگاه فرمانده روی صورت تک تک فرماندهان چرخید. احمد یاد روزهای جذامی و دربدری خودش افتاد و در دل گفت من هیچ نبودم. به خاطر این کشور زن و بچه، خانه و زندگی دارم. مدیونم و باید دینم را ادا کنم. خواست حرفی بزند اما چیزی در وجودش مانع کلامش شد. کمی تأمل نمود. صدا از هیچ کس در نمی آمد. فرمانده ناامید شد که احمد سر بلند کرد و گفت حاج داوود، قصد ندارم خود صدایی کنم، اما اگر اجازه بدهید با نیروهایم مشورت کنم. اگر پذیرفتند ما داوطلب می شویم و تا پای جان هم می ایستیم و اگر هر تعدادشان حاضر شد من فرمانده یا حتی اولین داوطلب این کار هستم. فرمانده گردان با شعف بلند گفت صلوات بفرستید و مورد قبول قرار گرفت. همه به یگان خود رفتند.
فرمانده به احمد گفت لطفاً اصول حفاظتی را رعایت کنید. اول راجع به محل مأموریت تا روز اعزام چیزی نگویید و دوم زمان اعزام را هم اعلام نکنید و سوم اسامی داوطلبین را هم به خود بنده بدهید. احمد مطیع سرش را پایین انداخت و حرفی نزد. فرمانده پیشانی او را بوسید و گفت به شما افتخار می کنم. مطمئن باشید تمام قد از کار شما و حرفهایی که زدید حمایت می کنم. سپس اجازه خروج احمد را داد. فردا صبح احمد با اجازه حاج داوود نیروهایش را به عقب و تا پل دختر انتقال و آنجا اسکان داد. بعد از ظهر تمام گروهان را جمع کرد و شروع به صحبت نمود. برادران، ما اینجاییم تا از کیان ایران محافظت نماییم. اینجاییم تا کشور را از شر دشمن پاک کنیم. مأموریتی سخت و سرنوشت ساز به ما داده شده است و چون از این مأموریت زنده بر نمی گردیم شما را به پشت جبهه منتقل نمودم تا از هر کدام که نمی خواهید به پادگان پل دختر بروید و آنجا بمانید تا زمان مناسب و هر کس که با من است یا ایران بگوید و کنار من بایستد. شیخ عقیدتی گروهان خواست اعتراض کند که چرا باید یا ایران بگویند که احمد اعتنا نکرد و به آرامی گفت حاجی این جوانان پهلوان منش هستند. اجازه بده اسلام در قلبشان بماند وگرنه من به اسلام و امام مدیونم. و خطاب به رزمندگان ادامه داد شما سیاوش پاک و سهراب خصم ستیز و آرش ناجی ایران هستی. جوانان بسیجی و جوانمردان گروهان به هیجان آمدند. همه پشت سر احمد به خط شدند و احمد گریه کنان به آرش نگاهی انداخت و آرام گفت برای بعد از ظهر اتوبوس بیاید تا به دو کوهه برگردیم. شیخ گروهان اما به آرامی از کنار احمد دور شد و خودش را به مسئولین پادگان پل دختر معرفی کرد تا بماند و به جانشین احمد گفت جبهه نیاز به علمای اسلام دارد. شما بروید من شما را پشتیبانی می کنم. آرش خنده‌ای کرد و گفت حاج آقا موال در جبهه با پای راست می روند یا پای چپ؟ ریشخند جانشین احمد برای شیخ گران تمام شد اما حرفی نزد و به تنهایی و سریع خودش را به پادگان پل دختر و پشت جبهه رساند. بعد از ظهر گروهان 200 نفره شامل 2 گروه جوانمردان و بسیجیان به سمت جنوب غرب راهی شدند تا با هماهنگی فرمانده برای مأموریت دشت میشان آماده شوند. چند روز آموزش تخصصی و توجیه فرمانده و نیروها زمان برد. برای شروع عملیات مقدماتی باید صورت می گرفت. در روز 4 احمد به خانه همسایه خودشان در تهران زنگ زد و خواهش کرد آسیه را صدا کنند تا با او حرف بزند. چند دقیقه طول کشید. آسیه آمد. فرمانده وقتی صدای آسیه را شنید غمی بزرگ و توأم با دلتنگی در کلام زنش وجود داشت. احمد غم آسیه را درک می‌کرد. می‌دانست کودکی با کودک دیگر در تهران رها شده است. می‌دانست آسیه به سختی می‌تواند بدون او بماند. از اینکه در جبهه بود و عملیاتی چنین سخت را بر عهده گرفته بود پشیمان شد. با خود فکر کرد حتما برمیگردم و مرگ یا شهادت پایان کار نیست. سلام احمد آقا، چطوری؟ نگران ما نباش، از مسجد برامون خوراک کمک میکنن. همسایه ها هم هوای ما رو دارن. موسی هم شهریه میگیره و خرجی میده. فریبا خانم هم هست و میره سر کار و برای خونه خرج میکنه. راستی قرار شد برم بیمارستان و معاینم کنن تا بفهمن که بچم سالمه یا نه. گفتن شما رزمنده هستید، باید مراقب خانواده‌تون باشین. آسیه حرف میزد و احمد اشک میریخت.
یاد روزهایی که با آسیه نامه نگاری می‌کردن افتاد. در طی مدتی که پدر آسیه کشته شد و بعد در زندگی مشترک آسیه تغییر کرد، آرامتر و کم حرفتر شد. وابسته تر شد. موسی هم تغییر کرد. یک بار هم خود آسیه به احمد گفت به خاطر وجود شما حال من خوب شد، وگرنه درد بیپدری و بیمادری سخت است. موسی چطور است؟ به مدرسه می رود؟ درس می خواند؟ بله. شما کی میایی؟ ما منتظر شما هستیم. تماس قطع شد و احمد انگار از دنیای دیگری آمده باشد به سمت یگان خودشان راه افتاد و کنار خاکریز نشسته بود و فکر میکرد که اگر شهید شود چه بر سر زن و بچه‌اش میآید. در دفتر فرماندهی دلشوره و اضطرابی حاکم بود. برای همین فرمانده احمد را صدا زد و او در چادر فرمانده حاضر شد. نشستند و حاج داوود گفت احمد جان، در تهران بحثی پیش آمده که عده‌ای معتقدند تعداد کشته ها مهم نیست و حاضرند در پای انقلاب شهید شوند. برای همین قرار است اگر عملیات شما به نتیجه نرسد همه پادگان را برای آزادسازی تپه بفرستند. من معتقدم تلقی فدا کردن مردم برای جنگ اشتباه است و استراتژی کشته سازی تا جایی جوابگو است. بنابراین خواهش میکنم تمام همت خودتان را به کار ببندید تا جان 10,000 نفر نجات پیدا کند. امشب با اتوبوس تا دزفول شما را میبرند. از دزفول تا تپه مورد هدف باید پیاده بروید. حرکتتان در هنگام شب است و روز قبل از طلوع آفتاب در پایین تپه مستقر میشوید و باید با حداقل تیراندازی تپه را فتح کنید. سر و صدا و استفاده از سلاح‌های سنگین و نیمه سنگین امکان افزایش نیرو را در پی دارد و دشمن را وادار به گسترش و افزایش نیرو در منطقه می‌نماید. بعد از استقرار شما در تپه، نیروی توپخانه با مختصاتی که می‌دهید تمام اطراف تپه را می‌کوبد تا امکان بازگشت نیروهای دشمن فراهم نشود. حواستان به مختصات باشد. دقت کنید گرای اشتباه ندهید وگرنه نیروهای خودی در دام می‌افتند. بعضی‌ها در اطراف تپه خصوصاً موقعیت ساعت 9 و به سمت عراق متواری می‌شوند. حتی المقدور آنها را تعقیب نکنید و فتح تپه را که خبر دادید توپخانه موقعیت‌های گرا داده شده توسط شما را در هم می‌کوبد. 4 ساعت بعد از فتح باید موقعیت خودتان را به ساعت 6 تپه تغییر دهید تا از رگبار کاتیوشا و توپخانه دشمن در امان بمانید. 12 ساعت بعد از فتح نیروی کمکی به شما کمک می کند. زخمی ها و شهدا را منتقل می کنند. دقت کنید امکان هیچ کاری برای شما تا فتح تپه وجود ندارد. خدا به همراهتان باشد و برایتان دعا می کنم. شجاعت و ایمان شما ستودنی و بی‌نظیر است. ایران و ایرانی به وجودتان افتخار می کند. اگر شهید شدید که راه پیامبر و امامان را رفته اید و اگر بازگشتید افتخار این مرز و بوم خواهید بود. درود بر شما. رمان بابا آب خواست. نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com چکاچک شمشیر شیطان. تا شب مراسم مذهبی، نامه نوشتن، وصیت نامه نوشتن، حمام و غسل گرفتن طول کشید
و شب هنگام اتوبوس‌ها چراغ خاموش و بی صدا نیروها را سوار کردند و 200 نفر از بهترین جوانان کشور به سمت محل مأموریت راهی شدند و در تاریکی شب و در بیرون شهر سوسنگرد پیاده شدند و تجهیزات همراه گروه شامل دوربین دید در شب، اسلحه سبک، کلاش و ژسه، سرنیزه، نان خشک، آب و چند تا پتو، باند و کمی تجهیزات پزشکی بود. گروه 200 نفره با توکل به خداوند در مسیر شهادت در حرکت بودند. جوانمردان همگی شلوارهای گشاد کردی به پا داشته و لباسهای مخصوص پوشیده و دستار تمیز به سر بسته بودند. قمه به کمر و سلاح روی شانه داشتند. بسیجی ها هم کتانی و شلوار و لباس رزمندگان را پوشیده و سر سلاحهایشان سرنیزه بسته بودند و سربند یا زهرا یا حسین و بعضی هم سربند بدون نوشته سرخ یا به رنگ پرچم ایران بسته بودند. فرش زیر پای رزمندگان بالهای فرشتگان خداوند بود. احمد از بالای سرش صداهای عجیبی میشنید، مانند چکاچک صدای شمشیر و شکستن استخوان فضا را پر کرده بود. روح تمام شجاعان تاریخ شاهد حرکت این گروه بودند، مردانی به وسعت دریا و پایداری کوه در حرکت بودند. فرمانده گروه سرش را دوباره به آسمان بلند کرد و دید پیکره عظیم الجثه و بدهیبتی شمشیر به دست در آسمان معلق ایستاده و فرشتگان جاویدان هم در مقابلش صف کشیدند. فرشتگانی که بال و پرشان به اندازه جانشان ارزش داشت. احمد متعجب دقیق شد و دید شیطان از جهنم آمده، لبخند زنان ناظر حرکت گروه است. موجودی زشت، عظیم و شمشیر در دست آمده تا بال و پر فرشتگان را در هم بشکند. احمد دور و برش را نگاه کرد، دید همه اعضای گروهش شاهد حضور شیطان هستند و عجیبتر این که ترسی در دل هیچ کس نبود و با شجاعت قدم پیش می‌گذاردند. شاگرد شیطان تعظیم کنان گفت: شما خداوند تاریخی هستید، اما خون همین شجاعان ایرانی 40 سال بعد کف خیابانهای ایران برای دفاع از کشور دوباره فرو می‌ریزد. فایده این کشتار چیست؟ ما دنبال فایده نیستیم. ما مثل آدم‌ها برای فردا یا تحت تأثیر دیروز نیستیم. ما زمان نداریم، مکان نداریم. خداوند بزرگ ما را مأموریت دادن تا بد باشیم. خداوند بزرگ ما را مأمور کرده اند، به ما چه که چی می شود. ما نمی توانیم بر خداوند تأثیر بگذاریم. اما این موجودات فانی از زمان به وجود آمدنشان بر خدا تأثیر گذاشته و خدا خداتر شده است. احمد سرش را پایین انداخت و گفت: لعنت بر شیطان رانده شده. توهم میبینم، نکنه ترسیدم. باشه، عیبی نداره. خداوند حافظ ماست، همون خدایی که با ما بزرگتر شده. هرچی اون بخواد همون میشه. احمد در مقابل و جانشینش در انتهای گروه حرکت میکردند. همگی آماده بودند و صدای نفسهای دوستان و همقطاران خود را میشنیدند. ترس و شجاعت آمیخته در هم آنها را پیش می برد. چیزی قوی‌تر از ترس از مرگ راهنماییشان بود. نمایش شیطان نتوانست مانع حرکت گروه شود و تکان دادن شمشیر و گفتگوی مخوف شیطان و شاگردش هم بی تأثیر بود و حرکت ادامه داشت. نزدیک محل عملیات احمد گروه را نگه داشت و آرام گفت: اگر عزت و شرف معنا داشته باشه، با شما معنا پیدا میکنه. ترس در وجودمان رخنه کرده، اما لرزان و ترسان پیش می رویم که پا پس کشیدن و عقب رفتن میراث ما نیست.
همه میدونیم هر لحظه و هر جا ممکن است تیری قلبمان را از هم پاره کند، اما این جوانان به چیزی بیشتر از زندگی دنیوی باور دارند و درد و مرگ را به سخره میگیرند. بچه‌های ما هم اگه لازم باشه جا پای ما میگذارن و مثل ما با خصم میجنگن. ما رفیقیم تا پای جان، یا حق بریم. بعد از صحبت کوتاه احمد، گروه جوانمردان و بسیجیان در موقعیت ساعت 3 تپه مستقر شدند. احمد پیشتر گفته بود که به گروه‌های 50 نفری تقسیم شده و از 3 موقعیت 2 و 45 دقیقه و 3 و 15 دقیقه حرکت کنند. دسته 4 تپه را دور زده و در موقعیت ساعت 6 تپه مستقر شوند و زودتر بالا رفته و بدون سلاح نگهبانان را از بین ببرند و 17 دقیقه بعد گروه 150 نفری از تپه بالا بیاید. برآورد زمانی بالا رفتن از تپه 15 دقیقه با قدم‌های تند بود. بنابراین گروه اول 2 دقیقه زودتر و در موقعیت 6 حرکت میکرد و درگیر میشد. اگر موفق شود مسیر پاکسازی شده و اگر موفق نشود بقیه با تلفات کمتری به بالای تپه میرسیدند. احمد میخواست با گروه آخر حرکت کند. در لحظه آخر پشیمان شد و خودش با 50 نفر از بهترین نیروهایش همراه گردید. شاپور شاهسوند هم کنار احمد جا گرفت و در دل تاریک شب به احمد گفت: هر دوی ما شهید خواهیم شد، اما بعد از ما ایران آباد و آزاد نخواهد بود. مردم را با حربه دین فریب دادن. میدونی اگر اینجا هستم برای اینه که اگه میموندم از قصه دقمرگ میشدم. کشور در محاق بدبختی فرو رفته، بنابراین شهادت در راه وطن رو ترجیح میدم. ضمن این که فعلا به خاکمون تجاوز شده، آیندگان متجاوزان مذهبی را با ابزار زمان خودشون شکست خواهند داد. انسان در لحظه مرگ توان روحی و فکری زیادی پیدا می کند. می دانم از ما نسل توانمندانی به جا خواهد ماند. احمد یکه خورد. احساس کرد شاپور درست می گوید. میخواست بپرسد چرا شاپور به عنوان بسیجی آمده که شاهسوند زودتر جواب داد. یاد خوابی که اولین بار پس از همبستری با آسیه دیده بود افتاد. به تاریکی خیره شد و در دل تاریکی مردی با هیبت و چالاک را دید. لباس ارتشی به تن داشت، با صلابت و افتخار به مرد لاغرندام قد بلندی که در خواب احمد به عنوان فرستاده معرفی شده بود نامه ای را می‌داد. احمد بیشتر دقت کرد. صحنه واقعی به نظر می رسید. با دست محل اتفاق را به شاپور نشان داد. شاپور هم محو تماشای جایی در دل تاریکی بود. شیما دختر کوچک خودش را تماشا می کرد. دخترش کنار زنی شجاع رشد می کرد. شیما تنها با دلی پاک قد می کشید. احمد دوباره به تاریکی چشم دوخت و دید سرهنگ ابراهیم محمدی پدر آسیه، همان مرد با صلابت، نامه ای در دست به فرستاده نزدیک می شود و نوشته را می دهد. ناگهان طوفانی برپا شد و شیطان فرستاده را به زندان انداخت. احمد دید جوانان زیادی در زندان زجر میکشند و درد دارند. پس تمام توانش را جمع کرد. میخواست بگوید شما رسالت سختی دارید، قوی باشید. در همان حین رو به دوستش نمود و بهت شاپور را دید. سر به عقب برگرداند و دید همه 50 نفر اعضای گروهش مبهوت در رویا به دل تاریکی چشم دوختند و انگار با کسی یا کسانی نجوا می کنند. به خودش آمد. همه آنچه که دیده بود محو شد و تاریکی، سکوت و ترس حاکم شد. کارد سرنیزه را در دست گرفت، چابک و تیزپا و با دقت شروع به بالا رفتن از تپه نمود. توانش چند برابر شد. حالا می‌دانست بعد از مرگش چه خواهد شد.
شاپور هم مانند او پشت سر فرمانده حرکت کرد. گروه هم در حالی که صدای قلب‌هایشان به گوش می رسید در نهایت دقت و چالاکی شروع به صعود نمودند. همه فهمیدند شجاعت و پاکی را برای آیندگان به ارث خواهند گذاشت. در اولین سنگر که پشت خاکریزی مشهود بود، احمد همه را متوقف نمود و دستور زمینگیری داد. خودش و شاپور آرام از خاکریز پایین رفتند و داخل سنگر با 3 تکاور بعثی داخل سنگر درگیر شدند و در چشم به هم زدنی 2 نفر را با کارد زدند. نفر سوم اما امان نداد و با احمد درگیر شد. در حال زد و خورد بودند که جوانمردی به نام توفیق سینه‌خیز خودش را به سنگر رساند و داخل سنگر به کمک فرمانده‌اش تکاور را از کار انداخت. بقیه گروه هم سینه‌خیز و پنهان از نورهای نورافکنهای این طرف تپه خود را به نزدیکی مقر فرماندهی بالای تپه رساندند و 5 نفر در پشت چادرها منتظر دستور احمد ماندند. زمان حرکت 3 گروه مستقر در پایین تپه به سمت بالا بود. احمد منتظر ماند ببیند که از داخل چادرها صدایی می آید یا نگهبانی هست یا نه، اما هیچ کس را ندید. چادرها خالی بودند. آرش با 150 نفر پایین تپه به بالا رسیده و گروه خودشان را می دیدن، اما هیچ عراقی نبود. همه به هم رسیدند و یکدیگر را در آغوش کشیدند. نگهبان ایرانی در تمام اطراف تپه مستقر شد و قرار شد تحقیق نمایند تا بفهمند عراقی ها کجا هستند و بعد به ستاد خبر داده و موقعیت را برای توپخانه تخلیه کنند. 6 نفر دیگر در موقعیت ساعت 9 تپه به آرامی سرازیر شدند تا رد عراقی ها را بزنند. پایین تپه متوجه شدند بیش از 1000 بعثی در حال بازی و شادی هستند. این از برآورد آنها بیشتر بود. احمد گفت خوبه، تپه رو در اختیار داریم. سلاح‌های نیمه سنگین عراقی ها هم در اختیار ماست. بچه ها دوشکا و RPG ها رو بالا دست بعثی ها آماده نگه داری. سریع به یگان توپخانه اطلاع بدید تا موقعیت ساعت 9 رو بکوبه. ما هم با شروع شلیک توپها سریع به موقعیت ساعت 6 و 12 و 3 می رویم. توفیق جلو آمد و گفت فرمانده اگر توپخانه اشتباه بزنه تپه رو از دست میدیم. اجازه بده همینجا با سلاح‌های خودشان آتیش کنیم و از بیسیم خودشان پیام بدیم. ایرانی ها در موقعیت ساعت 9 هستند. به این ترتیب بعثی ها گرفتار توپخانه خودشان میشن و ما در تپه مستقر هستیم. احمد به گروهش نگاه کرد. تعدادی از نیروها نظر توفیق را پسندیدند و قرار شد خود توفیق که به زبان عراقی تسلط داشت پیام بیسیم را بدهد، اما رمز بیسیم را بلد نبودند. بالاخره یکی از بسیجی ها توانست بیسیم را فعال نماید و توفیق پیام داد و 10 دقیقه بعد باران آتش پایین تپه را در هم کوبید. عراقی ها که غافلگیر شده بودند به بالای تپه فراری شدند که این بار دوشکا و رگبار سنگین از بالا آنها را در هم کوبید. حمام خون راه افتاد. کشتاری سهمگین اتفاق افتاد. چند نفر فرار کردند و مابقی کشته شدند و تعدادی هم زخمی پایین تپه افتادند. احمد با بیسیم گزارش داد. قرار شد نیروهای خودی برای حفظ تپه راهی شوند. به این ترتیب چندین کیلومتر از خاک کشور بدون تلفات و هزینه آزاد شد. بعد از آن اتفاق شاپور پوزخند تلخی زد و به احمد گفت ظاهراً پیروز شدیم. برادران خود را کشتیم. سپس در چشمان احمد نگاه کرد و گفت فیلم برادرکشی رو دیدی؟ ایرج قادری ساخته. اونجا 2 آدم کینه‌ای بچه هاشون انداختن به جون هم.
از اون 2 آدم سیاه دل، یکی توی زندون و اون یکی توی اتاق تاریک خودشو حبس کرده. 2 پیرمرد که وجودشون پر از بدی شده باعث میشن تا یکی از بچه‌ها بمیرن تا پدرهای عقده‌ای دل پرکینه‌شون آروم بگیره. دوست خوبم، دیگه فرصت دیدن نداری، اما سام، حسام، غلام و رضا همدیگر رو میکشن. امام شما هم به همون سیاه دلیه، خودش رو توی پستو قایم کرده. احمد سر بلند کرد تا چیزی بگوید که دید شیطان قهقهه میزند و شاد است. فرمانده سراغ شاپور رفت و محل حضور شیطان را نشان داد. شاپور سری تکان داد و گفت شیطان خوشحال است. احمد میدانست دیگر چاره‌ای نیست و باید مأموریت را به اتمام برساند. پس برآورد کرد به محض اطلاع ارتش عراق از این پاتک، تپه زیر آتش قرار می‌گیرد. بنابراین نیروها را به همراه سلاح‌های بجامانده از محل دور کرد. حدس احمد درست بود. 1 ساعت بعد از آن توپخانه عراق تمام اطراف تپه را گلوله باران نمود. نیروی زمینی عراق هم برای بازپسگیری اعزام شدند. حدود 1000 نیرو برای پس گرفتن تپه راهی شدند. به محض اینکه صدای گلوله‌های توپ بند آمد، احمد نیروهایش را به بالای تپه برد تا موقعیت بالادستی را از دست ندهند. آتش از هر 2 طرف شروع شد. فاصله نیروهای خودی تا تپه کمتر بود، اما اعزام نیرو با تأخیر انجام شد. وسیله نقلیه نبود و احمد هم گفت صبر کنید تا ما درگیر شویم. اگر موفق به حفظ شدیم نیروی پیاده برای استقرار بیاید، اگر نشدیم نیروها به خطر نیفتند. نیروهای پیاده عراقی از راه رسیدند و نبردی بین نیروهای بالای تپه و پایین شروع شد و آتش متقابل و سنگین 2 طرف زمین و آسمان را تبدیل به روز کرده بود. توپخانه 2 طرف هم شلیک بی امان می کرد. به این ترتیب فرمانده در 2 کوه با خود گفت می‌خواستیم درگیر نشویم، اما نشد. چاره ای نیست. باید صبر کنیم تا ببینیم چه می شود. فعلا دست بالا را داریم. چند ساعت نبرد بی امان ادامه داشت. نور روز بر پهنه دشت میتابید. هوای اطراف بوی باروت میداد. طلوع خونین آفتاب همراه شد با سوزش گلوله بر تن 2 طرف درگیر. حاضرین میدیدند که انگار از بالای سرشان فرشته ها هم به خاک میافتند. گاهی صداهای وحشتناکتر از صدای صفیر گلوله به گوش می رسید. نیروهای عراقی به سمت بالای تپه در حرکت بودند. به عراقی ها خبر رسید نیروی پشتیبان نمی تواند به آنها برسد و باید هر جور هست تپه را پس بگیرند. گلوله هر 2 طرف در حال اتمام بود. هیچ کدام هم حاضر به عقب نشینی یا توقف جنگ نبودند. به احمد گزارش دادند گلوله ها در حال اتمام است و از 200 نفر اعزام شده 80 نفر شهید و زخمی شدند و مرکز هم نیرو اعزام کرده، اما تا 3 ساعت آینده نخواهند رسید. حدود 400 نفر هم از عراقی ها در حال بالا آمدن از تپه بودند. آنها هم گلوله نداشتند و شلیک به ندرت انجام می شد و بالاخره به بالای تپه رسیدند. احمد از سنگر بیرون آمد و 2 گروه با هر چیزی که در دست داشتند با یکدیگر حمله ور شدند. نبردی خونین با قمه و خنجر و چوب و سنگ و گاهی تکتیرهای باقی مانده در گرفت. زد و خورد تا 1 ساعت ادامه پیدا کرد. هر 2 طرف خونین و زخمی شدند. تعداد زیادی کشته روی زمین افتاده بود. احمد عقب نشینی کرد. عراقی ها هم خسته شده بودند. چند متری فاصله گرفتند. حالا 50 نفر از گروهان احمد باقی مانده بود. بیسیم زدند و گفتند یا نیرو بیاید یا توپخانه تمام اطراف تپه را بزند. آرش که زخمی و خونین بود و قمه‌ای در دست داشت به فرمانده گفت اینجوری خودکشی میکنیم.
احمد در پاسخ نگاهی به افراد باقی مانده انداخت و گفت حاضرم بمیرم اما عقب نشینی نمی کنیم. آرش و احمد و شاپور پشت به پشت هم داده بودند و می جنگیدند. هر کدام قمه‌ای در دست داشتند و در نبردی تن به تن تلاش داشتند پیروز شوند. در میانه نبرد ناگهان دوشکای غنیمت گرفته شده که پشت سر احمد و نیروهایش بود با شلیک دقیق عراقی‌های خسته و کمرمق را هدف قرار داد. توفیق علی‌رغم خونریزی و درد زیادی که داشت توانست سلاحی که گیر کرده بود را دوباره مسلح کرده و شلیک کند. عراقی‌های بیفشنگ ناچار عقب نشینی نمودند. بعد از عقب نشینی عراقی‌ها معلوم شد فقط 10 نفر از رزمندگان ایرانی باقی مانده است. بقیه شهید و زخمی شده بودند. تعدادی از بعثی‌ها هنوز با نیروهای ایرانی درگیر بودند. امکان نداشت توفیق شلیک کند و نیروهای خودی آسیب نبینند. ناچار فراری‌ها را هدف قرار داد. در میان درگیری باقی مانده احمد شکمش دریده شد و گوشه‌ای افتاده بود. خون، درد و خاک وجودش را گرفته بود. بو و مزه خاک دهان و بینی احمد را پر کرده بود. فرمانده خونریزی داشت، توانش تمام شده بود. نمی توانست برخیزد. احمد در میان درد و خون به رو خیره شد. سلول زندانی را دید که در آن جوانی در هم شکسته و نالان را که درد تمام وجودش را گرفته اما نمیخواست دردش دیده شود. جوان روبرو هم که احمد او را میشناخت و به اندازه جانش دوستش داشت فرمانده زخمی را نگاه کرد. جوان لحظه ای اما چشم بست و روی برگردان. کمی بعد دو مرد به هم خیره شدند. احمد خواست بگوید تو رسالتی داری که باید تمامش کنی، قوی باش، اما نتوانست. انگار دهانش را گرفتند. دوباره تلاش کرد، گفت می جنگم تا آزاد و انسان باشی. خواست بگوید تو هم باید بجنگی، اما دوباره جلوی دهانش بسته شد. شاپور بالای سر فرماندهش ایستاده و از فرق سرش خون جلوی چشمش میریخت و خوب نمیدید. دست دراز کرد تا فرمانده را از جا بلند کند، اما هیچ کدام توان نداشتند. شاپور گفت فرمانده پاشو، رفیق چرا میخوای تنهامون بذاری؟ پاشو، دشمن شکست خورده. اما پاسخی از احمد دریافت نشد. شاپور به سمت احمد نگاه کرد، خیره شد. دستی تکان داد و انگار متوجه چیزی شده باشد به نقطه دیگری چشم دوخت. ناگهان خیلی مبهم فریاد کشید، نام شیما را صدا زد. شاپور چیزی دید که دردش چند برابر شد. تا آن لحظه چنان زار نزده بود و گریه نکرده بود. بعد از دیدن صحنه‌ای که دردش را 100 چندان نمود، شیون کنان به احمد گفت به نام ایران، به نام آزادی اینجا شهید می شویم. مرگی پر افتخار که آرزویش را داشتم. فرمانده اول من می روم، تو بگو مراقب خانواده‌ام باشند. آنها را به دست آدم امانتداری بسپار. تو فرصت سفارش رو داری. بدرود، هرچند تو هم میایی. افسر عراقی در حال احتضار که مرگی دردناکی را داشت به گوشه ای از محل جنگ خیره شده بود. دید زن و فرزند کوچکش با بمب شیمیایی در حلبچه عراق کشته می شوند. اشک ریخت و از ته دل ناله کرد و حین جان کندن آخرین گلوله تفنگش را شلیک کرد. قبل از خروج گلوله شاپور رو به فضای مبهمی چشم دوخته بود و اشک میریخت و شیما شیما صدا میکرد و میگفت دخترم به تو افتخار میکنم. شاپور صدای ساز فوق‌العاده‌ای هم میشنید. شاهسوند ناله کنان گفت کاش دووم بیاره و نشکنه. گلوله سرگردان قلب شاپور شاهسوند را درید و انگار کوه افتاده باشد زمین بر خود لرزید و شیطان قهقهه‌ای 100 چندان مستانه زد.
احمد گریه کنان آرش را صدا زد و گفت حالا فرمانده تو هستی. مقاومت کن تا کمتر از 1 ساعت دیگر نیروهای خودی میرسند و پیروز میشویم. این نامه را به دست زنم برسان و زن و فرزند شاپور شاهسوند را پیدا کن و امانتدار باش. احمد نگاهی به پیکر شاپور شاهسوند انداخت و گفت این مردی از جنس انسانیت و شجاعت و خوبی است. روی خاک افتاده، خاک به خود افتخار می کند که الماسی بی‌نظیر در دل خود خواهد داشت. آخرین نفس احمد با شروع درد زایمان آسیه در تهران همراه شد. آسیه از اینکه دردش 3 ماه زودتر شروع شده ترسید. ناله کنان احساس کرد یکی رفت و یکی آمد. انگار فهمید احمد در جبهه شهید شده. برای همین فرزندش 6 ماهه در تهران به دنیا آمد. توفیق با قدرت دوشکا را به کار انداخت و آرش تمام توانش را به کار بسته بود تا سلاح دوباره گیر نکند. 2 رزمنده، یکی جوانمرد و دیگری نیروی داوطلب تپه را حفظ کردند. کلید در خانه را باز نمی کند. تپه که مقدمه آزادسازی خرمشهر بود به قیمت شهادت تمام گروه بازپس گرفته شد. شجاعت و از خودگذشتگی گردان احمد فخار و درایت آرش و توفیق منجر به حفظ آن شد. پیکر پاک شهید احمد فخار و شهید شاپور شاهسوند و سایر شهدا با افتخار به تهران بازگردانده شد. فرمانده پادگان خودش به تهران آمد و مراسم بزرگداشت مفصلی برای تمام شهدای عملیات دشت میشان برگزار نمودند. شیخ مسئول عقیدتی هرچه تلاش کرد عکس شاپور شاهسوند را از کنار سایر عکس‌ها بردارند موفق نشد. می گفت این شخص شهید نیست و ساواکی بوده. حسین قوچ هم چند بار خواست عکس شاهسوند را که در حاشیه‌اش نوشته بودند شهید بزرگوار، شجاع و پاک از میان عکس‌ها بردارد، اما مسئولین مانع کار حسین شدند. حسین قوچ که نام خانوادگیش را به ولایی تغییر داده بود با زیبا خواهرخوانده خودش هم حرف نزد و تسلیت نگفت. حاج داوود فرمانده پادگان سلاحش را مسلح کرد و گرفت به سمت شیخ عقیدتی پادگان و حسین ولایی و گفت فرقی برایم ندارد. گمان می کنم در جبهه هستم و شما را که به شهدا بی حرمتی می کنید را می کشم. با وساطت فرماندهان سپاه حسین و شیخ از کنار عکس شهدا دور شدند. خبر شهادت احمد برای آسیه دردناک بود اما غیر منتظره نبود. وقتی شنید احمد شهید شده روی زمین نشست و بلند بلند لالایی خواند و احمد را مانند کودکی که در خواب باشد صدا میزد و توصیف میکرد. بدن آسیه درد داشت. کودکش در آغوش زنان همسایه بیتابی میکرد و خودش منگ و گیج و خسته فقط لالایی میخواند و نام احمد را صدا میزد. در تمام مدت عزاداری فقط کنار زیبا نشسته و با او آرام میگرفت. هر 2 زن مانند خواهری که همه کس و کارشان مرده باشد یکدیگر را در آغوش کشیده و گریه میکردند. در میان زجه و مویه زنی با چادر و چهره‌ای جدی که تلاش میکرد نامحرم صورتش را نبیند و صدایش را نشنود کنار آسیه آمد و با تحکم گفت شهید عزاداری نمیخواهد خواهرم، صدایت را بلند نکن، اجنبی و غریبه اینجاست و شنیدن صدای شما معصیت است. زیبا و آسیه یکه خوردند. در میان اندوه بزرگ پیش آمده حالا بدهکار شده و معصیتکار هم نامیده شده بودند. ناچار بی صدا هم باید بشوند، پس سکوت کردند. بعد از مراسم شب هنگام زیبا به خانه که رسید کلیدش در ورودی خانه را باز نکرد. هر قدر تلاش نمود قفل باز نشد.
دیر وقت بود. خسته و کلافه در حالی که شیما تب داشت ماشین گرفت و از ونک تا یاخچی آباد رفت. جای غیر از خانه آسیه را نداشت. وقتی رسید در زد. آسیه در خانه با کودک چند روزهش تنها بود. فریبا رفته بود و چند روزی میشد خبری از او نبود. آسیه اضطراب داشت. از دیدن زیبا آرام گرفت. زیبا و دختر کوچکش شیما وارد خانه شدند. بی هیچ حرفی نشستند و زیبا بهترین ترانه تمام زندگیش را خواند. دو زن تا صبح به یاد همسرانشان به تلخی اشک ریختند. چند روز بعد موسی با شنیدن خبر شهادت دامادشان به فکر فرو رفت. مدتی بود به خانه خواهر نمی رفت. شنیده بود فریبا نیست. او هم رغبتی برای دیدن آسیه و پسرش نداشت. صبح هنگام فریبا هراسان و ترسیده به خانه برادر بازگشت و در زد. آسیه در را باز کرد و به محض باز شدن فریبا آسیه را تکیده و مچاله شده دید. زن گریه کنان گفت: دیدی آبجی چه خاکی به سرم شد؟ دیدی احمدم شهید شد؟ فریبا یخ کرد. برادری که مدت کمی از دیدنش می‌گذشت حالا نیست. ساختگی و از سر ناچاری خودش را به گریه زد و داخل خانه شد و دید زن و دختر کوچکی در پذیرایی خوابیده اند. با صدای در و گریه آسیه زیبا از خواب بیدار شد و سر جایش نشست. چند ساعتی بیشتر نبود که خوابیده بودند تا طلوع آفتاب گریه کرده بودند. تمام جانشان درد میکرد. فریبا بی توجه به زیبا و شیما نیم نگاهی به آسیه انداخت و گفت: حالا مهمان داری، بگذار چای دم کنم، بعد وقت برای عزاداری هست. فریبا در آشپزخانه به فکر فرو رفت و چای گذاشت و بدون اینکه سخنی به زبان بیاورد غرق افکار خود شد. فکری که ذهن فریبا را درگیر کرده بود پیغام سازمان مجاهدین بود که خواسته بودند به عراق برود و در آنجا به سایر همقطارانش کمک کند و با رزمندگان ایرانی بجنگد. او میخواست به اروپا برود و از آنجا فعالیت نماید. نظرش را گفته و قرار شد که موضوع بررسی بشود و خبر بدهند. در ضمن تهدید شد اگر دستورات و تصمیمات را قبول نکند یا کشته می شود یا مجدداً دستگیر خواهد شد. برای همین نمیخواست از خانه برادرش بیرون برود چون جایش را شناخته بودند. اگر تصمیم به رفتن سمت عراق میشد و اجازه رفتن به اروپا را به دست نمی آورد، آن وقت مرگ و دستگیری یک معنا داشت. بهترین کار این بود که زودتر فرار کند. آسیه و فرزند برادرش هم اهمیتی نداشتند. نیاز داشت چند روزی جایی داشته باشد تا نتیجه تصمیم رده بالای سازمان اعلام شود. با خود فکر کرد این زن تازه وارد و دخترش زیبا و شیما جا را برایم تنگ کردند. پس از همان روز اول بنای بی‌اعتنایی و بداخلاقی را با آنها گذاشت. چند روز طول کشید تا زیبا به خودش بیاید. با دلخوری از رفتارهای فریبا به خانه پدر رفت و به کمک برادرش فیروز چشم آبی خانه‌ای در جوادیه گرفتند و بعد هم معلوم شد حسین قوچ کلید در خانه را عوض کرده و قصد دارد خانه را تبدیل به کمیته نماید. به این ترتیب فریبا کنار آسیه ماند و ظاهراً مراقب او و فرزندش گردید. موسی بعد از چند روز می‌خواست ببیند خبری از فریبا هست یا نه که سری به خانه خواهرش زد و متوجه شد فریبا آنجاست. از دیدن فریبا رنج و لذت توأم می‌برد و از اینکه فریبا آنجاست خوشحال بود و همزمان رنج می‌برد. پیش از این با هم اتاقیش مشورت کرده گفته بود: نمی‌توانم خواهرم را فراموش کنم. عاشقش هستم. دوستش به موسی گفت از آن زن خواستگاری کن. وقت ازدواجت شده. موسی به خانه آمد، نتوانست به خواهرش بگوید تا فریبا را خواستگاری کند. تصمیم گرفت خودش دل به دریا بزند.
وقتی عاصی حواسش نبود کنار فریبا رفت و گفت زحمت خواهرم بر عهده شماست، هرچند دین اسلام کمک به بیمار را توصیه نموده و ثواب دارد. فریبا در افکار خودش غرق بود و به حرفهای ملای جوان هم اعتنا نمی کرد. زن با خود فکر می کرد برادری که سالها ندیده است و در لحظه دیدن برادر او جان خواهر را نجات داده است. حالا برادرش مرده و زن احمق که گمان می کند پدرش گنجی پنهان داشته و ملای جوان که نگاه‌های هوس‌آلود دارد با کودکی که تازه به دنیا آمده باقی مانده‌اند. آه، از طرفی مجاهدین قلع و قم شدند و شوهرش اعدام شد. پدرش هم مالی ندارد. شهمیرزاد هم جایی برای ماندن نیست. حتما تحت تعقیب است. در فکر بود که نیم نگاهی به موسی انداخت و با خود گفت این ملا هم دارد دلبری می کند. میخواست بگوید برو به درک که ملا مستقیم در چشمان زن نگاه کرد و گفت میخواستم از شما خواستگاری کنم. راستش شهریه‌ای دارم و میتوانیم خانه‌ای اجاره کنیم و زندگی مشترکمان را شروع کنیم. فریبا خنده‌ای از ته دل کرد و گفت در میان گرفتاری هایم همین یکی کم بود. خواستگار پیدا کردم. برو عمو، هنوز بچه‌ای، عشق را نمیشناسی. موسی صدای شکستن دلش را شنید. غصه‌دار شد. غرورش هم انگار لگدمال شده باشد. میخواست تلاش کند که فریبا از کنارش رد شد و با غرور رفت. موسی از گذشته و وضعیت فریبا خبر نداشت و بعد از اینکه فریبا شناسنامه دختر خاله‌اش را برداشت، موسی آن شناسنامه را دید و گمان میکرد فریبا همسن خودش باشد. وقتی فریبا پیش عاصیه نشست مضطرب شد و گفت نکند این ملای جوان مشکلاتی درست کند. برای همین از زن برادرش پرسید عاصیه جان تو کوچکتری یا برادرت؟ که عاصیه گفت من کوچکترم. راستی در مورد من به برادرت چی گفتی؟ هیچی نگفتم، فقط میدونیم که خواهر احمد هستید. فریبا خانم، احمد شهید شد. ما کسی رو غیر از شما نداریم. تمام زندگیمون رو در استان اردبیل عمه و شوهر عمم از ما گرفته و بیرونمون کردن. خواهش میکنم پیش ما بمونید و برای ما بزرگتری کنید. فریبا برای تصمیم گیری در سازمان مجاهدین روز شماری میکرد. بالاخره دستور رسید. فریبا رئیس دادگاه انقلاب در اردبیل را بزند و بعد از آن اجازه دارد از کشور خارج شود. اعضای سازمان مجاهدین در اردبیل فعال بودند. مسئولین رده بالای استان به دلیل نزدیکی صادق خلخالی به قربان دستور دادند اعضای سازمان قربان را بزنند و کشته شود. قربان با نفوذ خلخالی صاحب اختیاراتی شده و تعدادی از اعضای سازمان را در اردبیل دستگیر و به تهران فرستاده و حکم اعدامشان صادر گردید. 10 نفر از آنها نیز بلافاصله در کویو اعدام شدند. به فریبا گفتند قربان خلخالی را بزند. بعد از طریق رابط شوروی در انزلی به اروپا برود.